یوتیوب هم نگرش داشتن این بچهای بی ادعای بلوچ که دارن خوب کار میکنن، افتخار میکنیم بهشون، ولی بدون اینکه با کیا طرفین علیرضا آقا، با چه طیفی، تا چه حدی ببینم نزدیک بهتون. ببینم مهم میتونه پیداش بکنه بیارتش. مهم جان میتونی این پخش زنده رو پیدا کنی بیاریش. کجا رفته این پخش زنده؟ امروز نیست، من نمیبینمش. چرا این دوست عزیزمون از عربستان ایران چرا نمیاد؟ عبدالرحیم جان کجایی؟ امروز ملیت بلوچ، کرد همه اومدن از سازمان مجاهدین، از انقلابیون بزرگ ایران دفاع کردن. شما کجایید؟ بیا که شما ملیت. بله بفرمایید، دستون بالاست، من دارم دعوت میکنم که تشریف بیارین. بذارن روی عبدالرحیم جان فکر کنم عبدالرحیم جان اومد. عبدالرحیم جان ما در خدمتت. من تا شعری رو که گیلمرد عزیز گفت پیدا بکنم مال رهنورد عزیز رو بخونم که روز انقلابی است، روز فریاد ما همه نیروهای سیاسی اجتماعی ایران هست که از این سازمان رزمنده، سنگری که هنوز حفظ کرده خودشو همچنان، و رهبری که توانسته بیش از 50,000 نفر رو نه در داخل کشور که در خارج کشور هم بسیج بکنه. درود میفرستیم به این رهبری. عبدالرحیم جان بفرما، خواهش میکنم. بله، سلام و درود به همه دوستانی در اتاق هستم. من حالا نزدیک 2 روز دارم دفاع میکنم از سازمان مجاهدین خلق، از همین روزی که حادثه در اشرف براشون افتاده من دفاع کردم. آقای عزیز یاد درود بر تو، درود بر تو عزیزم. زنده باش. این یک نوع انسانی، اول اینا مردم انسانی پناهنده اونجا نشستن، سیاسی هستن، نه اسلحه دارن نه هیچ چیز ندارن، ولی متاسفانه غربی ها و امریکایی ها دنبال مصلحت خودشون هستن. نزدیک 1 سال گذشته اصلا کل مسئولان بزرگ امریکایی نشستن در اشرف در آلبانی. امروز چی شد که ورقه تعویض شده که اونا تروریست شدن و یک نزدیک 10,000 از پلیس آلمان رفتن برای اشرف. بدبختا چه کار کردن؟ هیچ کار هم نکردن، ولی آخوندا و همین پسر شاه و امثالشون اینا گزارش روی مردم بیگناه میکنن که اونا را مظلوم میکنن. حقیقت اینا مظلوم هستن. این یک ظلم روی یک به عنوان یک سازمان سیاسی هست. من حالا نزدیک 4 اتاق از همین حادثه که افتاد من دفاع کردم و دفاع میکنم و ما دنبال بین آزادی هر سازمانی، امروز برای مجاهدین خلق، فردا برای ما عربای اهواز، فردا برای بلوچا، فردا برای ترکا و کل انسانهایی که داخل نامش ایران هست. آخوندا هیچ کسی رحم نمیکنن. آخوندا نه مجاهدین، نه من که عرب، نه بلوچ، نه، اینا اصلا دشمن انسانیت هستن. آخوندا ما باید من گفتم به بعضی از که باشون تماس دارم از مجاهدین خلق، اعضاشون گفتم این فرصت شما و فرصت ملیت ها. باید میشینیم یک جبهه قوی کنیم که غربی ها میدونن که ما قوی هستیم و اینا که ما میخواییم برای ایران آزاد. ما قوییم در همه چیز، احزاب سیاسی اجتماع کردیم و نشستیم. باید من گفتم بهشون این فکر، ما دفاع میکنیم، از همدیگر دفاع میکنیم، چون غربی ها دنبال مصلحت خودشون هستن و آخوندا پول دارن، قدرت دارن، پول میدن. اشرف 2 بار چیز کرده، یعنی ظلم رو شده، یعنی در عراق و در حالا نزدیک حالا 2 روز که اتفاق براشون افتاد. مجاهدین خلق اول سازمانی که آخونده رو شناخت و دشمنی باش کرد.
اولین سازمان سیاسی گفت نه به خمینی منعون. اولین روز اونا را شناخت. حقیقته مجاهدین خلق اعضاشون سیاسی هستن و از سیاست را بلدن. هزارها شهید دادن و نگفتن، نه خیانت کردن از عقیده خودشون و در راه آزادی نزدیک 40 سال، نه 40 سال، 100 سال از زمان رضا پولانی تا خمینی دارن، تا امروز دارن دفاع میکنن و ما نمیترسیم. رو همین سازمان قوی است. چون یادتون هست شما که چند وقت این سازمان در لیست تروریست گذاشتن و دیگه بعضیای آشنایی برای من گفتن این سازمان تمام شد چون این در لیست تروریست اینا کار کردن. از همه جایی که دوستان دارن از لیست تروریست اومدن بیرون. این حادثه حالا امروز که افتاد، نزدیک 2 روز که افتاد برشون، این مشکلی نیست و یاد میگیرن. انسان هر روز از هر مشکلی که میاد براش یاد میگیره و این ما میگیم ضربه‌ای که ما را نمیکشد ما را قوی میکند. با زبان عربی یعنی ضرب اللي ما تموتنی تقوینی، ما اینجوری میگیم. و سازمان مجاهدین قوی هست و نه یک شخص، نه مؤسساتی داره، پول داره، یک قناه یعنی بخش تلویزیونی داره، همه دوستان در امریکا در اروپا داره کار میکنه. یک سازمان سیاسی هست مثل بقیه سازمان های مثل عرب و بلوچ و ترک و این یک سازمان سیاسی و ما براش احترام میذارم. من شخصی هم براشون احترام میذارم، برای مبارزه خودشون، برای تاریخ خودشون. ممنونم از شما، من گوش میکنم. سپاس از شما گرامی. امروز بالاخره آن شد که آن میخواستیم. حقیقتا ما بفرما جناب جلوانی عزیز، بفرما. پخش زنده اومد. مرسی جلوانی عزیز، بفرما. خواهش میکنم ماک در اختیار. با سلام و درود. ببینید من 14 سال دیگه البته کتاب خون بودم همیشه، ولی 14 سالگی وارد سیاست شدم. یعنی 50 ساله که رد کرده راحت و همه جام بودم. تو 4 تا قاره بودم در رابطه با سیاست و زندگی هم کردم تو اقتصاد و تکنولوژی و سیاست. خب اینا یعنی میخوام بگم تو هوا نمیگم، اینا رو به خاطر این میگم. اینها تمام گروه هایی که هستن الان یه مشکل بزرگی که دارن اینه که هر کدوم میخوان بیان خودشون قدرت بگیرن و بقیه باید میخوان تابع خودشون بکنن. این یه مشکلی عمومیه که ما داریم، همه‌شون هم دارن کم و زیاد. ولی اون چیزی که الان به مجاهدین مربوط میشه که اگرم بخوایم بگیم منافقین، من نمیدونم کی منافق نیست. تو علم سیاست کی است که منافق نباشه؟ من که ندیدم. همه تو سیاست که میشه منافقه. یعنی خب چیز دیگه تو نظامی هم همینطوره، تو اقتصاد هم حتی همینطوره. کسی نمیاد اطلاعاتش بده که 100% یه جور دیگه رفتار بکنه. و خودی خمینی هم گفت که من خود کردم. خود یعنی نفاق دیگه، منافق دیگه. بعد اینا میگن منافقین، من اینا رد میکنم، هم از لحاظ دینی هم از لحاظ سیاسی. ولی مسئله اینه که اشکالی که وجود داره اینه که ببینین مسئله، من فکر میکنم اونچه که مربوط به مجاهدین میشه، اینها یک گروه طبیعی هستن. حتی اگه مجاهدینم الان میگه من دیگه نیستم دیگه منحل کنم، اینا یه 2 تا دیگه مثل همین مجاهدین خلق میشه. اینه باید هم دنیا بدونه، هم باید حکومت ایران بدونه و هم به همه ملت. چرا؟ چون یه گروهی طبیعیه. اینها یه گروهیه که با تمام اشکالاتی که دارن، اشتباهی که کردن، هر کاری که کردن که اون بحث جداست،
ولی مسئله اینه که طبیعی ترین گروهن هم اینها و بعد از اونها فدایا خب به خاطر اینکه فرهنگ جامعه ایران اسلامیه، اونا کمونیستن، اونا حالا تو رد بعدی قرار میگیرن، ولی به طور اخص چون مجاهدین هم اسلامی هستن هم ملی هستن، یعنی شعارشون حداقل اینه. خب و اینها اومدن از یک آرمانی دارن دفاع میکنن که چی حکومت هایی یه جای حق زیر پا گذاشتن. خب و این عکس العمل اونهاست. مجاهدین عکس العملی اون ظلم هستن. اومدن چیکار کنن؟ تظلم خواهی کنن. یعنی اینها اینطور نبوده که یا وابسته باشن. کی تظلم خواهی کرد؟ یعنی مجاهدین یعنی اومده که چیز کنه دیگه، اومده اون ظلم رفع کنه دیگه، اومده که چیکار کنه. شما دارید چیکار میکنید؟ این وقتشه. یعنی یک شخص روی یک ساتور روی سرش گذاشتی، شما میگی نه اینو بذار بکشش، این هم ظالمه. اینجوری داری شما چی میگی؟ نه نفهمیدید شما. من میگم اومده رفعی ظلم کنه. شما با این حرفا میزنیم با جمهوری. عبدالرحیم جان یه لحظه. عبدالرحیم جان یک لحظه بس. عزیزادیار دارن نه بله نه اجازه بدید سخنشون نریم. بعد من مایک میدم به تو عبدالرحیم جان من بعد مایک میدم به تو. بفرمایید جلوانی. آقا تظلم خواهی که یعنی بیا رفعی ظلم کنی، مثل که این آقا نفهمیدن لغته. نمیدونم شاید تو عرب یه معنی دیگه میده تظلم خواهی. خب نه متوجه نشدن. عبدالرحیم جان متوجه نشدن. خب بفرمایید. تظلم خواهی یعنی که رفع ظلم کردن. ظلم که دیگه میدونی لغت عادیه دیگه. تظلم خواهی یعنی که چیکار کنی؟ اومده از مظلومین دفاع میکنی. من چیزی ضد مجاهدین نگفتم که اینجا که اصلا من نمیخوام نه ضدشون حرف بزنم نه ازشون دفاع کنم. من دارم از حقیقت دفاع میکنم به طور کلی. مجاهدین یک گروه طبیعی ان، فدایان خلق، که حالا البته یه عده‌شون دیگه مسلح نیستن، یه عده‌شون هستن. اینها گروه های طبیعی ان در واکنش به اون کارهایی که حکومت ها کردن. حکومت ها اومدن چیکار کردن؟ یه حقوقی زیر پا گذاشتن، حقوق ملت ها. اونجا این گروه ها به طور طبیعی به وجود میان و اینها تو تاریخ ایران خواهند موند. خب حزب توده هم همینطور بود. حزب توده هم یه بخشش ملی بود، یه بخشش خب به شورای وضع بود. اونم همینطور. اینا هم تو تاریخ ایران میمونن. جبهه ملی هم همینطور. حتی نگاه میکنی بیرون گروه های اسلامی تند و چیز رادیکال و مسلح دیگه، اونا هم میمونن کم و زیاد شد. چرا؟ چون اینها در واکنش به یه حرکتن. خب درباره چی؟ چون الان نگاه میکنیم میبینی حکومت‌های ایران حقوق مردم زیر پا گذاشتن. من نمیدونم چی فکر میکنم، ولی اون چیزی که در رابطه با مجاهدینه به نظر من فکر میکنم که اینا باید میدونستن که آلبانی این کارو میکنه. چون این کشورها با یکم پول اینها فوری حاضرن که چیکار کنن؟ مسئله رو عوض کنن. میگه نبود دفعه قبل که به مجاهدین حمله کردن چی بود؟ اینا اومدن یه دوتا پروژه دادن به رنو و به این ور اون ور. فرانسه چیکار کرد؟ اینا رو گرفت کتکشون زد و نمیدونم چیکار کردی. بعد نگاه میکنی ببینید دفعه قبل چیزای دیگه هر چی بوده. خب اینا باید یاد بگیرن دیگه. با این میره با 1 میلیون با 2 میلیون با 100 میلیون اینا رو میخره. اینا پول ملته، اینا خرج میکنن برای، چون میدونن که مجاهدین و فدایان نیروهای خیلی چیزی ان، قدری ان. شاید از نظری کمی هم حالا نمیخوان اینا خودشون تبلیغ کنن، چون نباید هم بکنن، چون میدونن که مردم اگه از نظری کمی جمعشون کنن برای مردم خسارت داره. خب ولی از نظری کیفی اینا کیفی ترین گروهان دیگه، هم مجاهدین هم فدایا. من جزو هیچ کدومشون نیستم ولی دارم من واقعیت ها رو میگم. خب من سعی میکنم فقط واقعیت ها رو بگم، نمیخوام اصلا جانب داره هیچ کدومشون بگم یا بگم کدومشون درست میکنه یا نه، ولی میگم مجاهدین و فدایان دو تا گروه طبیعی ترین گروه هایی هستند که حکومت پهلوی و حکومت جمهوری اسلامی اینا رو درست کردن. اونها اینا رو درست کردن. ملاحظه میکنی؟ هم مثل همین که میگه چیه بازرگاه میگه چی،
میگه که شاه بود که انقلاب کرد. خب چیز دیگه تو انقلاب شرکت داشته دیگه. اگه از لحاظی کیفی نگاه کنی همینطور بوده. چرا؟ چون که باید یه کارایی میکرد که انقلاب نشه. اینطوری میتونیم چیز کنیم، اینو تفسیرش بکنیم. ولی مسئله اینه که من فکر میکنم که باید بدونن، مجاهدین باید اینه بدونن که این گروه آلبانی هم اینا اومدن حالا با پول رفتن خریدندش. متوجهین؟ و در یه مسئله دیگر هم باید مجاهدین بدونن، هم فداییاش هم باید بدونن، اینا نمیتونن شعار ضد امپریالیستی بدن و بعدم بیان بگن آمریکا، فکر کنن که آمریکا اینا عاشق ایناست، فرانسه عاشق اینا. غرب چیز دیگه، غرب مسئله اقتصاده، مسئله پوله و الان هم مورد حکومت ایرانی دارن اینا میدوشن. خب اینا میخوان بدوشن، برایشون فرق نمیکنه پهلوی باشد، آخوند باشد، نمیدونم سعودی باشد، هرچی که باشد، اینا پول میخوان. یه واقعیت دیگه، اینا باید بسنجن. اینا نمیدونم چرا میان فکر میکنن که میتونن به اینا اعتماد کنن. نه به سعودی میشه اعتماد کرد، نه به آمریکا، نه به شوروی. هر کسی به خودشه. باید اینا هوا خودشونو داشته باشن، فکر نکنن که اینا میان عاشق اینا و به اینا هر جا باشد اینا رو میفروشندشون. یه واقعیته، باید میدونستن، باید مستقل حرکت بکنن. میرن کشورهای دیگه باید اونجا مواظب باشن، بدونن، منتظر باشن که اینا بیان میریزن اینا رو در به داغونشون میکنن. آلبانی چه تعهدی نداره که هم با پول میتونن بخرندش، هم همین که با یه اشاره غرب، چون الان غرب داره با ایران معامله میکنه. چرا معامله میکنه؟ چون میخوان ایران با شوروی جداش کنن. مثلا یه واقعیتی که الان غرب درباره برای این مسئله قرار گرفته که ایران دیگه 100% میره زیر تو چنگال های شوروی. یعنی اصلا الان هست دیگه. و خود خامنه ای الان اگه بخواد ایران شوروی خلاصی بده نمیتونه دیگه. شوروی بدجوری یخ ایران گرفت و داره فشار میاره و به ایران هم نیاز داره چون تنهاست. و این مسئله خیلی سر دراز داره. ملت ایران هنوز نفهمیده که کجا قرار گرفته. رفت دیگه تو حلقوم شورویه، داره یه قورت میده که یه بدهش پایین. یعنی ما در اون مرحله، ما تو فاجعه قرارمون دادن. البته هم تو شرکت داشتن، اونایی که کمکاری کردن و گذاشتن اینطور بشه، اونایی که به هولش دادن رفت تو اون خاصیتی خود بدکرداری حکومت. تمام اینا موجب شد که ما رفتیم تو حلقوم شوروی. الان یه زور دیگه داره بزنه که بره هضمش بکنه دیگه. ما دیگه مستقل نیستیم. مثلا حالا از اولا مشکل داشتیم، مشکلات داشتیم، مشکل استقلال داشتیم، ولی الان دیگه ما 100% دیگه رفتیم زیر پل شوروی چین. یه کار دیگه نمی‌کنه. ببینید مهمترین چیزی که ماجراجوهای حکومت بود و می‌خواست نمیدونم جهادی کفایی بکنه، بره دنیا رو اسلامی کنه، اینا ازش گرفتن دیگه. کی؟ آمریکا اومد یه ترفند زد، یه مقدار با چین و چنار یه تعهدی کردن، یه برنامه ریختن با عربستان و ایران. دیگه نمیتونه اون کار رو بکنه، تموم شد دیگه. یعنی دیگه رفتیم به طرف غیر ممکن. یعنی هر کاری بخواد بکنه دوباره ماجراجویی بکنه تو نمیدونم تو سوریه اینور اونور، اینها نمیشه دیگه. حالا دیگه با چین طرفه، چون اینا علویششون پیش چین هم گره. تمام زیر ساختارهای ایران چین یا میدونن. نگاه کنیم زیر ساختارهای تلکامیونیکیشنش، اکانومیکش، نمیدونم میلیتریش، تمام اینا رو هم شوروی هم چین دقیق میدونن. البته نمیگم که آمریکا و انگلیس نمیدونن، انگلیس هم میدونه، اونم میده به آمریکا. اسرائیل هم میدونه، اسرائیل هم که همه جا آدم داره. خب یعنی وضعشون خوب نیست، بی خود دارن تقلا میکنن و تمام اینا به خاطر اینه که خودشون از ملت بریدن و رأی مردم بهش خیانت کردن. این حکومت‌هایی که به رأی مردم خیانت میکنن هم باید انتظار هر بدبختیه داشته باشن. آرامش نداره. خامنه ای و شرکایش آرامش ندارن، چون خودشون میدونن هر لحظه امکان داره چیزایی به وجود بیاد که اینا رو به طرفت العین نابودشون کنن. اینها برای ما روشنه. آدم باید بصیرت داشته باشه. اگه که انسان پاک باشه میتونه اینا رو ببینه، تمام این چیزا رو ببینه. اینا ناپاکن، اینا کثیف شدن. انقلابیونی که یادشون که انقلابی هم نبودن، اجازه دادن، ولی انقلابیونی بودن که کثیف شدن.
خامنه ای انقلابی بود که کثیف شد، یعنی خودش به شیطان فروخت، به فساد و به سمبل زور و دیکتاتوری و تمام ارزش های غیر انسانی و غیر مردمی فروخت و اینم سزاوارشونه. حالا یا دیر و زود داره ولی سوخت سوز نداره دیگه. اینا بی خودی ول میکنن، نمیدونم واسه میکنن به مجاهدین و نمیدونم اینا. درستش که این نیروها هستن که میتونن اینا جایگزین بشن راحت، خب خیلی کیفیتشون خیلی بالاست. یعنی مجاهدین کمیت، یعنی اسرائیل کمیت نیست ولی یک کیفیته. خب مثلا نگاه میکنیم این سوئیس، سوئد، اینا کمیت نیستن ولی خیلی پرکیفیتن. مثلا این کشور سوئیس، کشور سوئد، این سوئد مثلا از نظری علمی در دنیا اوله، چیزی هم نیستن 10 میلیون اندا، ولی از لحاظی نظم، دیسیپلین، اینا بعد آلمانان. خب جلوان جان اگر یه جنبندی هم بفرمایید با سخنان شیرینتون. زیادی حرف زدم. مثلا سوئد نه خواهش میکنم. کمیت نی ولی کیفیته. تو 10 میلیونش 9 میلیون تاش انسانش کیفیت دارن. خب مثلا تو ایران 85 میلیون چیه؟ 2 میلیون کیفیتن، 83 میلیون چیه؟ کمیتن. پس کمیت درست مهمه ولی اون چیزی که خیلی مهمه کیفیته که رهبری چیز میکنه و راهکارا رو میده. نه اینا حالا با 4 تا مجاهد و فدایی و چپ و راست و ملی و بزنن در به داغون کنن که البته دنبالش هستن که حالا بعدی مجاهدی میاد سر ملیون، بعد میاد سر جمهورخواه، بعد میاد سر شاهیا ملتفتی و بعد میرن سری نمیدونم مشروطه خواه، یکی هم رو میان جلو. یعنی اول بین اینا تضاد ایجاد بکنن بعد یکی سراغ همه میان. خاطر جمع باشی. یعنی اینطور نیست کم پول. خیلی متشکرم. بله سپاسگزار از گفتار بسیار بسیار منطقی، مستدل و شیرینیتون. بله دوستان، مهران جان درود دارم خدمتتون. الان مایک میدم خدمتتون. ببینید دوستان، ما نیروهای سیاسی زیادی اومدیم در خارج از کشور، احزاب اومدن، سازمان‌های سیاسی اومدن، حاکمیت ملایان با تجربه از حاکمیت استبداد گذشته یک کار کرد. اینجوری تجربه کرد که شاه همه رهبری‌های سیاسی رو نکشت، باقی مانده رو گذاشت و نیروهای سیاسی پس از انقلاب بهمن از خارج از کشور اومدن. ملاها اومدن همه احزاب و سازمان‌های سیاسی رو همه رو از میان برداشت. احزاب سیاسی، مرکزیت‌ها و شاخه‌های در واقع بروی سیاسی همه رو کشت. سازمان مجاهدین از اونجایی که در درون یک ایدئولوژی اسلامی به بار آمده بود و ملاها میگفتن چون با ما شریک بودن در شکستن استبداد شاید با ما همراه باشن، اونها در واقع حیات تجمعی بیشتری پیدا کردن و خودشون رو رشد دادن. هنگامی که فهمیدن سازمان مجاهدین یک سازمان عدالتخواه بود، هنگامی که نیت ملاهای دونپرور حقه‌باز تاریخی رو فهمید که کارشون الخود است، بلا فاصله فهمید و منشورشون امضا نکرد، اساسنامهشون امضا نکرد و باشون در افتاد. همکنون نیست که در خارج از کشور اومده مانند ژنرال دوگل به عنوان یک هیئت فردی نیست، یک نیمه دولت. مجاهدین تشکیلاتی زده که همه بخش‌های اداری یک تشکیلات بزرگ دولتی رو در خودش فراهم آورده و همه سازمان‌های سیاسی با شورای ملی مقاومت که امروز می‌بینید دوستان عزیز همه احزاب و سازمان‌های سیاسی هرگز جمهوری اسلامی ملایان در خواب نمی‌دیدند که روزی فرا برسد که با اون همه تبلیغات، با اون همه مخارج که اون کرده، با اون همه گلالودگی‌های ذهنی فکری که در ساده دلان ملت ایران به وجود آورده، بتواند روزی چنین اتفاقی بیفتد که با آمدن ولیعهد سعودی در فرانسه و با عقد قراردادی با دولت فرانسه و با آمدن وزیر امور خارجه سعودی به ایران و طی یک توطئه بین المللی بتواند اینچنین یهو ناخواسته، میگن عدو شود سبب خیر، اگر که ما خواهیم، جدا ما میخواستیم
آرزوی همه ما این بود که در انقلاب ژینا هنگامی که تانک‌های ملایان در کردستان به گل نشسته و هفته‌های یک روز جمعه مردم بلوچستان هنوز ادامه دارد و 5 حزب جمهوری خواه اینجوری متحد شدن در لندن و منشور تشکل‌های صنفی با آرمان 12گان بیرون آمد، همه منتظر بودیم که کی فرا میرسد آن روزی که بهترین سازمان، متشکلترین سازمان ما که ملایان مانند جن و بسم الله ازش میترسند وارد شود و همه احزاب و سازمانهای سیاسی آغوش خودشونو بری او باز بکنن. آن شد که آن میخواستیم، دشمن با دست خودش آنچنان کرد که امروز همه احزاب و سازمانهای سیاسی به شاباشگویی سازمان مجاهدین در اون اتحاد ملی احزاب جمهوری خواهان که نخستین سازمانی بود که آفرین گفت بر اتحاد مبارزات سیاسی، امروز همه نیروها، احزاب، سازمانهای سیاسی، گروههای متشکل ملیت‌های ایران از کرد و بلوچ و عرب و ترکمن و آذربایجانی، همه همزان، زان به زان و شانه به شانه و دل به دل سازمان مجاهدین در همه جهان، در همه پایتخت‌های اروپایی زنده باد بر مجاهدین سر دادن. این یکی از اون پیروزی‌ها و دستاوردهای بزرگ انقلاب ژینایی که امروز یا فردا دیگر مجاهدین تنها نیستند، دیگر مجاهدین در هیچ جای جهان غریب نیستند، چون در همه اروپا یک خانه دارند. در همه اروپا هر مجاهد امروز 2 خانه دارد، یکی در دل و یکی در فضای مادی خانه. مجاهدین امروز غریب نیستند، مجاهدین امروز از غربت در آمدن. سپاسگزارم. مهران جان بفرمایید، خواهش میکنم. مهران محجوبی عزیز، گیر مجموع میخوای چیز بگی؟ بفرمایید. من خیلی کوتاه میگم. من خب هممون این خبر رو دیروز شنیدیم. الان من در انتظار بودم که اطلاع حزب کمونیست کارگری رو من بخونم. الان خوندم. خیلی خیلی جانانه این کثافت کاری آمریکا، آلبانی، فرانسه، این دولت غربی رو محکوم کردن بدون هیچ نوع الان ابداً موقع این که بگیم که چه خوب هست چه خوب نیست ابدا نیستش. الان جمهوری اسلامی خوب نیست. دولت‌های ارتجاعی غرب که با این حکومت، با خمینی از همون اول دست به دست شدن خوب نیستن. ماها همه خوب هستیم. ماها مردم ایران، ماهایی که انسانیت رو نشونه گرفتیم، ما خوب هستیم. باید بدونه. الان من داشتم دیروز اتفاقا یه بحثی بود در تلویزیون اینترنشنال، کلی اومدن گفتن که مجاهدی فلان کرده اینا، ولی خب آخر سر اینا نمیتونن علیه این کشتار، علیه این تهاجم، نه فقط به مجاهدین بلکه به ایرانیا، به مردم ایران اینا تهاجم کردن. الان هر کسی رو که اینا مورد تهاجم قرار میدن باید ما همه جمع بشیم. صحبت اینه که الان من یک ویدیو دیگه دیدم که آقای رضا پهلوی چیزایی گفته، ابدا بس اینا رو کاملا اینا رو گذاشتشون بغل دست جمهوری اسلامی. این جمهوری اسلامی پوسیده است، در حال افتادن هستش و اگر اینها زیر شونه‌شو نگیرن، از جمله رضا پهلوی، از جمله این دولت‌های غربی آمریکا، بگم آلبانی و فرانسه و اینا، اگه نگیرن این رژیم رفتنیه. مردم اینو خوب میدونن و اینکه کاری که ما الان باید بکنیم این نیستش که اینو نشونه افکار عمومی مردم غرب بدونیم، بلکه مردم غرب بهتر از اون میدونن که چه کارهایی
این دولتاشون کرده، مثلا آمریکا، اینا در آوردن خمینی، در به وجود آوردن طالبان در افغانستان، در اسلام پناهی که اینها از جمله ملکه انگلیس میگفتش که من اذان اسلام گوش میکنم احساس آرامش میکنم. یک خانم ملکه یک کشور انگلیس غربی میاد یه همچی حرفی میزنه. اینها دشمنان مردم ایران هستن، اینها رو نباید یک ذره بهشون پوان داد. اینها خواهشاً مجاهدین هر کاری میکنن بر علیه این رژیمه. ما این که چطوری کارشون رو انجام میدن ما برامون خب مسلمه، مهمه که باید اینها آزادی بیان داشته باشن، آزادی تظاهرات در فرانسه داشته باشن. اینها ممنوع کردن یک اپوزیسیون ایرانی رو در کشور خودشون ممنوع تظاهرات کردن. جمهوری اسلامی یک حکومت تروریست و اینا ممنوع نمیکنن. سفارتشون رو باید تسخیر کرد. الان موقع تهاجم هستش، موقع این که بیایم انتقاد بکنیم از کشورهای غربی، بیایم بشینیم سر این لابیستامون بگیم که چند نفر از این پارلمانیستا بیان از ما دفاع بکنن نیستش. باید سفارت ها رو تسخیر کرد. اگر مجاهدین به حرفای خودشون، به اعمال خودشون اعتقاد دارن، باید در این باید همراه باشن که سفارت‌های جمهوری اسلامی نباید برپا بشه. همه اینا خاک مردم ایران هستن و ما مردم ایران در خارج کشور هر حق داریم که این سفارت‌ها رو تسخیر بکنیم. این تنها کاری است که ما میتونیم از خارج کشور انجام بدیم. در داخلی کشور اینها منتظر هستن، مردم انقلاب ایران منتظر هستن که چین اعمالی رو ما در خارج انجام بدیم که راه برای اونا باز بکنیم. وگرنه اینا تا اونجایی که بخوان، این دولت ها اینا میخوان راهو بر مردم ایران ببندن. ما به اندازه کافی هزینه دادیم، هزینه ها رو الان به بعد باید این رژیم بده. اینهایی که این وضعیت برای ما 44 سال پیش بردن باید بدن. ما از الان باید مهاجم باشیم، تهاجم بکنیم، سفارتشون اقلا در خارج کشور ما بگیریم. خیلی ممنون. بسیار سپاسگزارم مهران جان. درود بر شما، میبوسمت. درود بر تو. حزب چپ ایران یورش به کمپ سازمان مجاهدین خلق در آلبانی و لغو گردهمایی سالیانه آن در پاریس را محکوم میکنیم. بیانیه حزب چپ ایران در حمایت از سازمان مجاهدین خلق ایران طی یک گزارش مبسوط که چگونه کمپ مجاهدین رو اشغال کردند و پس از آن وارد دفاعیه میشه و میگوید حزب چپ ایران حمله به کمپ سازمان مجاهدین خلق ایران در آلبانی و ممنوعیت برگزاری تجمع این سازمان در پاریس را محکوم میکند و نقض حقوق و آزادی‌های آنها در چارچوب قوانین و اصول حاکم در جوامع غربی می‌داند. حمله شبانه به محل استقرار مجاهدین خلق و استفاده از گاز اشک‌آور علیه آنها که طبق قوانین بین المللی پناهنده محسوب می‌شوند، نقض کنوانسیون‌ها و معاهده‌های مصوبه سازمان ملل و زیر پا گذاشتن حقوق اولیه و انسانی آنان است. ما خواهان دخالت سازمان ملل برای قطع این نوع حملات و اعاده حقوق و تأمین امنیت ساکنان کمپ سازمان مجاهدین خلق ایران هستیم. هیئت سیاسی اجرایی حزب چپ ایران 30 خرداد 1402 20 ژوئن 2023. میبینید که همه احزاب و سازمان‌های سیاسی عدالتخواه، همچنان که مهران عزیزم گفت حزب کمونیست، همه چپ، جمهوری خواهان، احزاب و سازمان‌های ملیت‌های ایران، حزب دموکرات، شورای همکاری، همه ملت ایران، دردمندان ایران از سازمان مجاهدین، این فرزندان رستاخیزی و مقاوم و استقامتگر ملتشون در واقع درود میفرستن و شانه به شانه همراه و همدل با آنانن. جلوانی عزیز شما مایک زدید، بفرمایید، خواهش میکنم. بله، این هموطنمون که میگن که بریم سفارت خونه رو اینا رو بگیریم، این کاراییه که جمهوری اسلامی این کار رو میکنه. این کاری درستی نیست.
یعنی برنامه های خیلی بهتری هست. همون تجمعات در خارج از کشور، اونها بهترینشه که برن جلو سفارت خونات شب تا صبح 24 ساعت بمونن، یه هفته 2 هفته اگه میتونن این کارا، ولی برن سفارت بگیرن، اینا کارای اشتباهیه. یعنی تجربه های بده این کارایی که جمهوری اسلامی این کار را میکنه، داعش این کار را میکنه، یعنی برازنده عزیزم سفارت ها خاک ماست، خاک ماست. سفارت های ایران اینا خاک ما هستن. سفارت های آمریکا خاک اون حزب الله که بله نبوده هست، که. ولی ببینید قبول دارم هست، ولی ببینید شما باید نگاه کنیم ببینید که از لانه جاسوسی هستن سفارت های از جمهوری نگاه اسلامی، لانه جاسوسی هستن. اینا لانه ترور هستن اینها. مهران جان اجازه بدید جلوانی نظر خودشو بگه، من هم سخن دارم در این باره، بعد من مایک میدم به شما مخالفت خودتون رو ابراز بدارید. بفرمایید جلوانی عزیز. شما میرید سفارت میگیرید وقتی که دیگه رژیم دیگه در حال فروپاشیه، اون وقتی که میگیرین. خب الان بخوایم بگیرین تو کشورهای متمدن این مسئله را قبولش نمیکنن و خودی مردم ایران هم الان دیگه تو اون حالت نیستن. متوجهی؟ یعنی اون زمانی که این کار رو میپسندیدن دیگه الان مردم این کار نمیپسندن. ولی اگه برید اونجا جلو سفارت چادر بزنین بخوابین، یه هفته 2 هفته اعتصاب غذا کنین، این کارا الان این چیزا مده. الان روش مبارزه اینجا امکان داره که بعدن آخراش مثلا تا در رژیم داره میفته میری سفارت رو میگیری. الان موقعش نی. هر چیزی هر کاری وقتی داره، زمانی داره. ملاحظه بکنی و نمیخواد که شما را چهره یه چهره خشنی باشه. خشونت وقتیه که دیگه بخوای واقعا دفاعی بشه، تهاجمی نباشه. خیلی متشکرم. مرسی جلوانی عزیز. البته مهران جان هم منظورش همین بود، ما که ارتش نداریم که بریم سفارت بگیریم یا پلان بکنیم. منظورش احاطه در واقع اعتراضات در مقابل لانه جاسوسی بود. ایشون هم منظورش بیشتر همینه. ما که نمیتونیم لشکرکشی بکنیم که ما که لشکر نداریم، مبارزه مسلحانه در خارج از کشور هم نداریم، اما این در واقع اشغال این مقر انقلابی بزرگ ما در خارج از کشور در واقع جنبش انقلابی ژینا رو از دو بخشی کردن جدا کرد. یعنی خونریزی که در داخل شروع شده بود در خارج، همونطور که خیزش‌های مردم، جنبش‌های مردم در خیابان‌های اروپا هم به صورت خیزش بزرگ 120,000 برلین انجام گرفت و یگانه شد، مسئله خونریزی انقلاب نیز در دو بخش انجام گرفت. یعنی خونی که در داخل ایران ریخته بود با خونریزی که امروز و دیروز در این مقر ستاد بزرگ انقلابی خارج از کشور انجام گرفت و خون یکی از بزرگترین رزمندگان سازمان مجاهدین خلق ایران از فرزندان ایران ریخته شد. این سیل به هم پیوستند، این سیل خون خارج داخل به هم پیوستند و در واقع انقلاب از امروز در واقع مرحله دوم آغازین خودشو داره می آغازه و راه رو هموار میکنه. داخل و خارج اینجور به هم میپیوندن و این سیل خون حتما خانه خراب شده ملاهای دون قرون وسطایی بیگانه پرست در ایدئولوژی و لباس و زبانو در هم خواهد ریخت. دوستان جدیدی اومدن، یاسر جان، دیوید عزیز، گیرمرد جان شما میخواید چیزی بگی؟ اگه خواهش میکنم بفرمایید. خدمت شما عرض شود که یکی این که یه نکته رو میخواستم به خودتون عزیزا یادآوری بکنم که این روشی که شما میخواین این مفهوم فدرالیسم رو نهادینه بکنین، میگه حدیث دلبران خوشتر آن است که آید از زبان دیگران. واقعا یه چنین جاهایی، یه چنین دفاعهایی رو که امثال آقای علیرضا کردن از مفهوم فدرالیسم و بقیه اومدن و در حقیقت توی یه کانتکستی شما فدرالیسم رو مطرح میکنین
چقدر زیباتره که میاین با یه حادثه خونینی که امروز اتفاق افتاد که به نظر من باید به اندازه حادثه‌ای که توی کردستان اتفاق میافتاد و حوادثی که هر روزه هر هفته داره توی بلوچستان رخ میده که شما به خوبی سعی کردین همه‌شون رو کاور بکنین، این مفهوم فدرالیسم رو توی یه چنین بستری بتونین در حقیقت مطرح بکنین و این شما رو از تکرار به قول معروف آخه لعنت بر ملا، لعنت بر پدر و مادر و دین و آیین کسافتکاریشون که همیشه بله گلوی بله کبوتری تو رو میگیرن. بله. آقا عزیز، خدمت شما خواستم عرض بکنم که در جواب رفیق مهران عزیز که همکنون نیروهای سازمان مجاهدین خلق ایران، هواداران سازمان مجاهدین خلق ایران در تمامی کشورهای اروپایی و همچنین در واشنگتن و همچنین در اتاوا در جلوی سفارت آلبانی حضور فعال دارند و علیه جنایتی که دیروز رخ داده به تظاهرات پرداختند و به همچنین به داخل سفارت مراجعه کردند. از جمله دیروز چند تن از دوستان و ما به درون سفارت آلبانی در پاریس رفتن. ابتدا گفتن که فقط 2 نفر اجازه دارن که بیان، بقیه باید از سفارت خارج بشن، که اون 2 تن از دوستان میرن اونجا. اونا اعلام میکنن که بله سفیر میاد همکنون با شما صحبت میکنه. چند دقیقه که میگذره اعلام میکنن که سفیر در یک نشستی هست و نمیتونه با شما گفتگو بکنه و بعد از اون نشست هم قصد داره که به مسافرت بره و در هفته آینده در دسترس نخواهد بود. اما این چیزی از اعتراض دوستان ما کم نکرده. کماکان عزیزان ما در کشورهای مختلف اروپایی، آمریکا، کانادا حضور دارن جلوی سفارت آلبانی و همچنین امروز دوستان ما در فرانسه هم در اعتراض به حکمی که پلیس فرانسه صادر کرده به جلوی پارلمان اون کشور رفتن و خواهان اجرای قانون اساسی اون کشور که تضمین آزادی‌های سیاسی و حقوق پناهندگان رو در بر داره رو شدن و همچنین حقوقدانانی که از جانب مجاهدین انتخاب شدن، این وکلا درخواست لغو صدور حکمی هستند که پلیس فرانسه صادر کرده و اون رو به چالش کشیدن و به احتمال زیاد فردا دادگاهی در همین رابطه در فرانسه تشکیل خواهد شد در پاریس تا این مسئله در دو طرف قضیه بتونن بیان نقطه نظرات خودشون رو بیان بکنن و دادگاه در این رابطه تصمیم بگیره. به هر حال امید اونه که در اسرع وقت بتونیم تظاهراتی رو که در پاریس سازماندهی قرار بود شده و قرار بود اجرا بشه دوباره اون حکم اجازهش رو بگیرن و تظاهرات با اون شکلی که قبلا قرار بوده اجرا بشه به تحقق بپیونده. امیدوارم که فردا بتونیم خبرهای خوشی در این راستا داشته باشیم. نیروهایی هم که وارد کمپ اشرف شده بودند هم از کشور آلبانی از کمپ اشرف کاملا خارج شدند و کمپ در اختیار نیروهای مجاهدین و کسایی که در اونجا ساکن هستن قرار داره. میبخشید که خواستم این خبرها رو خدمت دوستان و به اطلاع دوستان برسونم. بله بسیار سپاسگزارم. نه اتفاقا امروز فریادهای بسیاری، یعنی انبوه توده های وسیع از ایرانیان در آلمان، یکی از رفقا برای من تصویر رو نشون میداد، واویلا بود. یعنی نیروهای دموکراتیک، ملی، انقلابی، همه احزاب و سازمان های سیاسی
گرد آمده بودن در برلین. وحشتناک بود تظاهرات. دقیقا همینجوره دوستان. امروز دنیای تمدن بشری دنیای غار که نیست که امریکا درست قدرتمنده ولی هرچی دلش بخواد هم نمیتونه. بشریت مترقی از عصر غار تا امروز دنیایی است که مردم، یک امریکایی بلند میشه میره از امریکا، بلند میشه میره برای فلسطین دفاع میکنه، میره زیر تانک اسرائیلی. امروز دنیایی است که چگوارا از بولیوی بلند میشه میره کوبا رو آزاد میکنه میره برای فلانجا. بشر مترقی اینجوری نیست که هر کسی هر چه دلش بخواد بکنه. همه این تظاهرات ها پدر این نیروهای ابرقدرت های بیقانونی هاشون رو در میاره. بشریت مترقی امروز به جایی رسیده که نمیشه گرگ ها همه گله ها، مردم دیگه گله و چوپان نیستن در جهان. بشریت مترقی به عصر جیمز رسیده، دیگه از بالا که میبینن بلوچ و کرد و آمریکایی و انگلیسی نمیبینن، یک کره زمین میبینن با انسانهایی که حقوق بشری شدن. امکان نداره به همین صورت این کار پلیس یا فرمان سعودی و امریکا رو در آلبانی بی جواب بگذارن. امکان ناپذیره. حالا میبینید چی خواهد شد. اولا که عدو شود سبب خیر اگر که ما خواهیم شد. یعنی ما همش مانده بودیم که چگونه اذهان مسموم شده ملت ایران رو در اینجا و اونجا از سموم 40 ساله حاکمیت اسلامی برباییم، بزداییم که بتونیم با سازمان مجاهدین به یک وحدت سازمانی تشکیلاتی در یک اتحاد وسیع برسیم که خودشون فراهم کردن و سازمان مجاهدین امروز از غربت به در آمد، در دل و فضای مادی و جانی و معنوی نیروهای متحد در آمد. واقعا به راستی عدو شود سبب خیر اگر که خود خواهیم. خیلی شیرین شد. یاسر عزیز بفرمایید شما یا دیوید عزیز. خیلی آقای یه نکته من دادیار، اینجا بگم، این نکته که روی ببخشید صحبت آقای علیرضا من میخوام اینجا بگم. ببخشید خواهشاً. آقای دادیار، فقط میخواستم من 2 ثانیه یک مطلبی رو بگم. بفرمایید بعد از شما مهران. معذرت میخوام بفرمایید اگر وارد کلام شدم. من از بفرمایید. دیروزه دارم اخبار رو دنبال میکنم. تصاویر و فیلم های از اون به اصطلاح حمله پلیس آلبانی، فقط یه تصویر دیده بودم. امروز الان نشستم اخبار رو نگاه میکنم. بلاهایی دارن سر این بچه ها میارن. یعنی تمام تیربار گذاشتن بالا، اونایی که میگن هیچی نبوده تیربار گذاشتن، تمام بچه ها رو زخمی کردن با گاز فلفل و اینا. و حالا یعنی یک لشکر ماشین و نمیدونم تانک، ماشین های سرکوب وارد این آلبانی شده. امروز من این فیلم ها رو الان نشستم، یعنی هر انسانی که فقط مینیمم وجدان داشته باشه با این تصاویر باید ببینه که دیگه مجاهد خلق چی نداشته که تقدیم خلقش بکنه. یعنی هر آنچه که داشته تا امروز تقدیم خلقش کرده. فقط این تصاویر رو هر کی که ببینه، هر وجدانی که ببینه نمیتونه آروم باشه. امروز من 2 روزه دارم نگاه میکنم، امروز اخبار مجاهدین این تصاویر رو با فیلم داده بیرون. مثل مقاومت. معلومه چرا اگر خواهش کنم خیلی معذرت اگر اینجور نبود که سازمان مجاهدین نمیشد. بفرمایید مهران جان بفرمایید. ببینید الان این صحنه ها رو ما قبلها ما دیدیم. لیبرتی، اون کمپ لیبرتی که در عراق اونچنان کشدار کردن اونجا، اون لیبرتی در تحت حمایت آمریکا بودش. خود رژیم جمهوری اسلامی با لباسهای آمریکایی آمدن به لیبرتی حمله کردن. ما اینا رو فراموش ما نمی‌کنیم. اینا ببینین، من چیزی که الان به آقای علیرضا من میگم، ببینید اگر سال 75 بودش که مجاهدین رو بردن در لیست ریستا که آمریکا بردش، بعد انگلیس رو بگم فرانسه، تا سال 82 اینها ما علیه گذاشتن مجاهدین در لیست، اتفاقا همون موقع گفتیم باید جمهوری اسلامی در لیست قرار بگیره نه قربانیانش. خب الان
موقعش رسیده. در فرانسه اگر مجاهدین قرار نیستش که اگر پلیس فرانسه اجازه تظاهرات به شما نمیدن، به مجاهدین نمیدن، باید اتفاقا باید این اجازه رو از سازمان‌های دیگه، از سازمان‌های چپ، سازمان‌های اپوزیسیون گرفته بشه. مردم همونطور که در برلین 100,000 نفر جمع شدن باید در فرانسه، در پاریس جمع بشن، در شهرهای دیگه بس جمع بشن علیه این کشتار. من میگم که مجاهدین اگر اینا به مجاهدین بند کردن، اینجا دیگه مجاهدین قرار نیستش که بیفته جلو. باید مردم ایران، باید احزاب اپوزیسیون در کلیتش بیفتن جلو، از حقوق شهروندی هر ایرانی دفاع بکنن. علیه مجاهدین تنها نیستش، علیه شهروندان ایرانی هستش. ما اینو داریم با پوست خون خودمون داریم اینو احساسش میکنیم. این فقط یک حمله به مجاهدین نیستش. اگر هر کسی بخواد اینو به یک منزله که حمله به یک سازمان به عنوان خودش به اصطلاح هر اسمی میخوام بذارن روش بخواد اینجا تبدیل بکنه، در اشتباهن. بلکه این حمله بر علیه شهروندان ایرانی، بر علیه ما ایرانی‌ها هستش. به این خاطر در فرانسه باید این تظاهرات تشکیل بشه بدون اجازه پلیس. اگر پلیس آمد باید مردم بیفتن جلو، بعد اپوزیسیون دیگر بیفتن جلو این اجازه رو بگیرن. مجاهدین تنها بیفته جلو این اشتباهه. بلکه اینا زوم کردن و این دفاع باید یک دفاع جمعی باشه، جمع ایرانی‌ها باشه. خیلی ممنون. رفیق میران عزیز، بنده کاملا با نقطه نظرات انقلابی شما موافقم، نه؟ اما ای کاش همه مثل شما می اندیشیدند و مثل شما آماده پرداخت بها بودند، نه؟ ما برای اینکه همین تظاهرات شکل بگیره باید به شما بگم هزار ساعت رفتیم با هموطنان ایرانی صحبت کردیم که آقا تظاهرات فقط متعلق به مجاهدین نیست، این برای دفاع از حقوق همه ما در کشورهایی است که در سازش کامل با فاشیسم دینی ولایت فقیه به سر میبرند. بنابراین آقا عزیز الان گفتن که آقا مثلا در کشورهای اروپایی حقوقی وجود دارد که مثل دوران قرون وسطی که نیستش که، اما خودتون بهتر میدونید ذره از این حقوق رو بهترین مردم زحمتکشترین اقشار این جامعه از طبقه کارگر تا روشنفکران تا نخبگان سیاسی این کشور براش مبارزه کردند و در یک کلام چپ این کشورها بوده که تمامی این حقوق رو به در واقع دنیای سرمایه‌داری، به کاپیتالیستا در واقع تحمیل کرده و اونها تا اونجایی که بهشون برمیگرده سعیشون، تلاششون اینه که این قوانین رو با بهانه‌های مختلف دور بزنن، یعنی یک چیزهایی رو بیارن، یک ماری رو وسط بندازن و تحت اون عنوان بیان چیکار بکنن؟ اون حقوق اساسی و بنیادینی که حاصل مبارزه امثال شما و نسل‌های پیشین در همین اروپا، حالا من کار به ایرانم فقط ندارم چون بیشتر جهانی فکر میکنم تا اینکه در رابطه با ایران باشم، ولی به هر حال اینها تلاششون این بوده که این حقوق رو تا اون جایی که میتونن چیکار بکنن؟ محدود بکنن و بیان مثلا آن جوری که الان پلیس کجا هست؟ کشور آلبانی گفته که ایرج مصداقی حتما معرف حضورتون هست، رفته با ایران ایندیپندنت مصاحبه کرده، گفته که پلیس اونجا اعلام کرده که 11 کشور علیه مجاهدین شکایت کرده بودن بدون اینکه نام یک کشور رو برداره بیاره. شما نگاه کنید کسایی هستن همین جماعتی که در درون مجاهدین بودن و برید مزدور هستن، اینها میان چیکار میکنن؟ رژیم از اینها آتو میگیره، میگه آقا اینا بله در فلان جا فلان کار غیر قانونی در فلان بخش زیرزمین
مثلا چیز مجاهدین انجام شده. اینها این آتو رو دست اون پلیس و اون چی میدن و تا بیاد شبانه ساعت 3 نیمه شب بیاد کسایی که در خواب هستن بیا بهشون حمله بکنه و بعدم بگن که اینا مقاومت کردن. چه مقاومتی؟ یک انسانی در 3 نیمه شب، اونم در کمپ زنانی که تو قسمت زنان بیان میخوان بکنن که شما، اونا میگن آقا شما اگر مشکلی با ما داشتید میتوانستید ما رو احضار بکنید، حتی میتوانستید احضاریه بفرستید و یا اینکه قبلا اعلام بکنید ما در فلان ساعت میاییم و از کمپ شما بازدید بکنیم و یا فلان بخش رو مورد تعقیق قرار بدیم. اگر ما اون وقت مقاومت میکردیم شما میتوانستید ما رو با گاز فلفل یا هر آن چیز دیگری بیاید مواجه بکنید. میخوام اینو بگم دنیایی که ما زندگی میکنیم پر از فریب و نیرنگ و حق بازی این گلوبالیستاست. خودتونم بهتر از ما میدونید. بنابراین ما هم در اینجا هر اقدامی بخوایم بکنیم جدا از اون چارچوب‌های قانونی به رسمیت شناخته شده، تنها کاری که میتونن بکنن میان چیکار میکنن؟ من و شما رو کت بسته میگیرن میبرن تو داخل زندان، حالا بعد بیان چیکار بکنن؟ یک جریمه یا تو یه زندانی بندازن و یا یک جریمه. این دستاورد آنچنان زیاد مهمی نخواهد داشت برای مردم ما. نه همین که اعتراض مستمر بکنیم همه نیروها. من آقا عزیز الان به خوبی به زیبایی بیان کردن. ادب شود سبب خیر اگر ما خواهیم. نه حالا شاید بگن که اگر خدا خواهد، ولی آقا عزیز بنا به تفکر و اندیشه خودشون گفتن. نه و این باعث شد که من و شما آقای مهران، رفیق مهران عزیز، با همدیگر نزدیکتر بشیم و بگیم که ما درد مشترک داریم، ما آرمان مشترک انسانی داریم. ما برخلاف اون کسایی که فردیت غرق در فردیت هستند آرمان انسانی داریم و اون سعادت رو برای تمامی بشریت و عدالت رو در حق تمامی بشریت طلب میکنیم. بنابراین تا اونجایی که قانون اینجا به ما اجازه میده ما باید از ظرفیت‌های قانونی اینجا استفاده بکنیم و در اون چهارچوب اهداف خودمون رو به پیش ببریم. بیشتر از اون مسائلی رو، چالش‌هایی رو به وجود میاره که قبل از هر چیزی به خود ما ضربه میزنه و این رو بهانه رژیم قرار میده. میگه نگاه کنید اینها حتی در کشورهای خود شما هم اقدام به قانون شکنی میکنن. چگونه شما انتظار دارید که ما در ایران اینها رو اعدام نکنیم یا اینها رو چجوری میتونیم اینا رو مهار بکنیم؟ ما بایستی به عواقب کارهایی که خودمونم میکنیم اندیشه بکنیم و بیاندیشیم. مجاهدینی که هیچ کاری در اروپا نکرده بودن همین الان شما فرمودید از 15 سال اینا رو بردن تو لیست تروریستی. وای به روزی که مجاهدین بخوام بیان یک کار غیر قانونی بیان اینجا انجام بدن و خلاف قانون انجام بدن، اون وقت ببینید که با چه مصائبی روبرو خواهند شد. و به هر حال این هم کاری است ببخشید که شما به درستی هم فرمودید، شما به درستی هم فرمودید که این مجاهدین، خب این کار از مجاهدین شروع شده ولی این به مجاهدین متوقف نمیشه و فردا یقه تک تک ماها رو، یعنی تک تک آزادی خواهان ایران رو از هر گروه و سازمان سیاسی که ضد فاشیسم دینی ولایت فقیه باشه خواهد گرفت. امیدوارم که توضیحات من به هر حال یه مقدار قضیه رو شفاف کرده باشه. با تشکر. بله آقای سپاسگزارم. دادیار یه سوال داشتم از آقای یعقوبی. آقای یعقوبی بهانهشون چی بوده برای حمله؟ حالا من میدونم پشت پرده یه سری زده بنده ها بوده به خاطر مذاکرات آمریکا و رژیم، ولی بهانه آلبانی چی بوده؟ یعنی اونی که ظاهر میگن. بله گفتن که در اینجا اقداماتی صورت میگیره که باعث میشه که به منافع یک کشور ثالث دیگری در واقع چه ضرر وارد میاد. یعنی اینکه یعنی مجاهدین این اقداماتی که در رابطه با چیزهای اینترنتی میکنند، چی میگن این اقداماتی که در رابطه با فضای فیلتر کردن، مجازی. بله. بله این چیزهایی که میکنند و سایت های رژیم رو در واقع چی میکنند
شنود میکنند و پرونده های اونا رو بیرون میکشند، خب حق در واقع سایت میکنن، اینها از همین مرکز صورت میگیره، در حالی که مجاهدین معتقد هستن که اصلا این اقدامات نه از خاک کشور در خاک کشور آلبانی بلکه از محل دیگری صورت میگیره. دولت آلبانی گفته که مجاهدین با ما قرارداد بسته بودند که فقط اینجا به عنوان پناهنده سیاسی جدا از کار سیاسی اینجا، یعنی به کار سیاسی علیه یک کشور دیگری دست نزن و فقط به عنوان پناهنده سیاسی اینجا پذیرفته شده بودند. ولی اقدامات اینها باعث شده که ما بیایم به تحقیق در این رابطه با شکایتی که از اینها شده بپردازیم و اینا همه بهونه رو خودتون بهتر میدونید، همه بهونه هایی هستش که به هر حال اون دوران مالکی هم ما با همین جریانات تو خاک عراق رو برو بودیم و جریانات این تازگی نداره. هر کشوری برای اینکه بخواهد بیاید اقدامات غیر قانونی و ضد انسانی خودش رو توجیه بکنه، یک محمل های قانونی بخواد پیدا بکنه و تحت این محمل های قانونی میخواد بیاد توجیه بکنه اعمال در واقع خلاف انسانی خودش رو. این توجیه بوده که دولت آلبانی داشته. به هر حال بله، سپاسگزارم. دوستان عزیزی منتظرن. جناب گیرمه شما میخواد چیزی بگی، بعد از شما یاسر جان سخن بگه. بفرمایید گیرمه جان. بعد من اگه قطع شدم دوباره بعد از 10 ثانیه برمیگردم. از حقیقتش اینه که با شرایط خیلی سختی وصل میشیم. یکیش اینه که یه جمله رو میخوام از روی دیوار نویس اون اتاق موازی که برای اتاق شما زدن، یه آقای نوشته به اسم دکتر محمد سامی، نوشته محمد منظرپور: دشمن اول من مجاهدین هستند و حاضرم جمهوری. بله، از این کلمات قصار امروز جمهوری اسلامی از هر دو سوراخش ملا سیدعلی در میده. پاره شده ملا سیدعلی، پاره شده. کی انتظار داشت بعد از 40 سال تبلیغ میلیاردها دلار صرف کردن سازمان مجاهدین در دل همه اپوزیسیون جا بگیره، برای مجاهدین سر تا سر تظاهرات بکنن؟ پدرش در اومده. انقلاب اینجا صورت گرفته در واقع. یاسر جان بفرمایید. من پس از یاسر جان یه سخنان پیرامون پرسش جناب مهم جان خواهم گفت. یاسر جان بفرمایید. خواهش میکنم. خواهش میکنم عزیز بزرگوار. عرض سلام و ادب خدمت همه حاضرین. من واقع مطلب هیچ سمپاتی نسبت به سازمان مجاهدین خلق ندارم، منتها راجع به سازمان مطالعه دارم. اون قدیما یک کتاب جلد سرخی بود. صدا میاد؟ الان صدا میاد؟ ببخشید. بله صداتون هست. یاسر جان اگه یه لحظه اجازه بدید، چون ایشون از ایران، من باید دوباره مایک میدم بهتون. فقط چون میخوام این بمونه واسه از آقا حرفمو گفته باشم. نوشته محمد منظرپور، از قول محمد منظرپور داره میگه: دشمن اول من مجاهدین هستند و حاضرم جمهوری اسلامی بماند ولی مجاهدین نیایند. دیدگاه یک مهره صادراتی جمهوری اسلامی. اینو تو یکی از این کامنت های روی اون روم موازی شما، اون رومی رو که زدن که روم شما رو بشکنن و از اون حالت انفجاری 300 تا 400 تا که داشت چنکیرم میزد، اونو بتونم در حقیقت با یه تایتل فرعی و یه تایتل انحرافی که در حقیقت ظاهرش هر کی میخواد اون تایتل رو ببینه یعنی اینکه در خونخواهی مجاهدینه. ولی یه چیزی رو من الان میخواستم بگم عزیز آقا، تو دلم مونده بود. این راهپیمایی برلین و اینقدر این سازمان مجاهدین نجیب بود فقط به خاطر اینکه شایبه تفرقه یا سهمخواهی نشه، به همه هوادارای متحد و در حقیقت دو آتششون گفتن حتی یه دونه شعاری که مال سازمان یا اعلامیه مال سازمان باشه در نیارین. و من واقعا اون روز من به پختگی و بالغ بودن این سازمان آفرین گفتم که چقدر
بلده توی دامن ملت قرار گرفتن و به خاطر اینکه مال این ملته. و امروز این خون به ناحق ریخته‌ای که توی آلبانی رخ داد یه جوری اون حقی رو که خودشون با نجابت، اون سهم بزرگی از مبارزه رو که با نجابت اینا منکرش شده بودن تو راهپیمایی برلین، که به راحتی میتونستن اونقدر حرفه‌ای بودن که تمام اون صحنه رو بخوان از آن خودشون بکنن، به خوبی اومدن این حقشون رو با صداقت و با نجابت، از به نظر من از این رومی که شما عزیز آقا زدین و همه این همدردیایی و واقعیت گفتنایی رو که من تو جاهای مختلف میتونم ببینم و بشنوم، که آروم آروم این سهم بزرگ کسایی که بجز مبارزه هیچ چیز دیگه ای نداشتن. و واقعا من یه روز بهتون گفتم شما نمیدونم به شوخی گرفتین یا به جدی گرفتین. آخه نمیذارن این دیوسای بی پدر، نمیذارن تو سخن بگی، نمیذارن بی پدرها. یاسر جان بفرمون. ببخشید پوزش. خواهش میکنم. به هر حال گیلمرد بنده خدا تو ایران ساکنه و مشکل اینترنت وجود داره دیگه. ایشالا یه روز اینا برطرف بشه این مشکلات. عرض میکردم اون قدیما یه کتاب جلد قرمزی پیدا کرده بودیم، خیلی نوجوان بودیم، تحت عنوان آنان که شهادت را برگزیدند، و خب با خیلی از بزرگان سازمان و خدماتشون و جانفشانی‌هاشون آشنا شد. الان ببخشید دوستان من بازم اذیتتون کردم، فقط این جمله آخرمو بگم عزیز آقا. الان ما یه اتاق باید بذاریم به اسم اتاق مجاهد تست. یعنی هر کسی که تست مجاهدش منفی در اومد یه جوری یا احمق یا صادراتی یا جیره‌خوره یا یه قسمت از دشمن ماست. یعنی واقعا باید الان امروز شما باید این اتاقتون رو اگه میتونین تایتلش رو عوض کنین، اتاق دیگه ای بزنین که ایو الناس بیاین تکلیفتون رو روشن کنین. آیا با رژیمین یا با کسی که تمام 50 سال گذشته رو داره به خاطر آزادی داره بهترین و دلیرترین بچه های این مملکت رو فدا میکنه و آخرش هم نگفته. و الان همه فهمیدن که اون حتی توی با کامپیوتر و با همون ارتباطاتی که داره با این کانونهای شورشی داخل ایران برقرار میکنه، قدرتش رو داره اعمال میکنه، ترس برشون داشته که یه دولتی به اسم دولت آمریکا بیاد بگه من اینو جایگزین دموکراتیک نمیدونم. آخه پدر سوخته کدوم سازمان مبارزاتی میتونه دموکراتیک عمل بکنه؟ اگه یه کانون شورشی هویتش فاش بشه تو یکی از اون سرورها، اونایی که به خاطرش این بچه ها می جنگیدن هویت بچه ها بود، هر کدوم از اونا امکان داره به جون یکی از این کانونهای شورشی تموم بشه. اون حمله ای که اونا کردن، اگر اون غیرتی که اونا نشون دادن، این یه دفعه نشون میده که کی داره کار میکنه، کی داره مبارزه میکنه و کی داره کی هواشو میده، کی داره اداشو در میاره. چرا منظرپور اینقدر با سازمان مجاهدین داره دشمنی خونی داره؟ این تست رو بذار عزیز آقا، من خواهشم ازت اینه که واقعا اینو به عنوان یه فرهنگ ما باید بذاریم که الان وقتی علیرضا میاد یا یاسر میاد میگه که من مجاهدین رو دوست دارم، میدونه که من مبارزم، هر نقدی هم که دارم واسه خودم دارم واسه روز پیروزی میذارم بهشون میگم یا ازشون میپرسم و الان فقط کمکشون میکنم و پشتشون هستم. این یه تستیه که آزادی خواهی و چپ و راست و اسلامی و بهایی و یهودی رو میتونه یه از سره رو از ناصره، مبارز از نامبارز مشخص کنه. این حرف آخرمه. مرسی علی. مرسی قربانه. یاسر جان بفرمایید شما سخنتون. ببخشید با پوزش که از ایران هر وقت هست و خودتون هم قطع کردید. بفرمایید. نه خواهش میکنم. عرض میکردم خدمتون به هر حال با بزرگان سازمان و خدماتشون و زحماتشون آشنایی دارم، حداقل در قبل از پیروزی انقلاب 57. گاهی اوقات الان تو این روم های پادشاهی خواهان میبینم بعضیاشون میگن که نمیدونم از فلسطین چریک اومده بود تو ایران انقلاب کرد. بعد من خندم میگیره، میگم خدایا
بدی زادگان و دیگری از ایران میرفتن به فلسطینیا کمک میکردن، دیگه نیازی نداشتن که کسی از اونجا بیاد براشون انقلاب کنه. بگذاریم. راجع به سازمان عرض میکردم. من عرض کردم سمپاتی خاصی نسبت به سازمان ندارم، اما سعی میکنم منصفانه قضیه رو بررسی میکنم. احساس میکنم مجاهدین خلق ایران در بعد از پیروزی انقلاب 57 یه جوانان تحصیل کرده‌ای بودن در کنار تدینی که داشتن و خب متاسفانه اون موقع رشته تحصیل کرده تو جامعه کمتر بوده. منتها اینها با مطالعاتی که داشتند این روزهای مردم و سرزمین ایران رو پیشاپیش می‌دیدند که این سرزمین تحت عنوان حاکمیت ملاها به کجا خواهد رسید و نمیتونستن ساکت بمونن و میخواستن در حد توانشون هر کاری که میتونن برای نجات این جامعه انجام بدن. این برداشت من هست. در مورد این که به سمت حرکت مسلحانه رفتن من نمیتونم نظری بدم. منتها اینقدر میدونم که این آخوندها قشری به اسم دراویش که به قول معروف شعارشون صدق و بیازاری و خدمت به خلق هست رو آنچنان به تنگ میارن که مجبور میشن عکس العمل نشون بدن، به حرکت‌هایی بکنن و حتی با اتومبیل برن تو دل مدافعان و خدمتگزاران این نظام. حالا شما دیگه در نظر بگیرید که حالا این قضیه مثلا فرض کنیم مال 10 سال پیشه، دیگه 40 سال پیش این آخوندا چه کارهایی میتونستن بکنن که راهی باقی نذارند جز این که مثلا یک طیفی گروهی دست به اسلحه ببرن برای نجات جامعه و به قول معروف جلوگیری از فرو رفتن جامعه در منجلاب و گرفتاری. بگذاریم. راجع به اتفاقی هم که اخیراً افتاده در انقلاب 57 ما شنیدیم و خوندیم که مرگ مصطفی خمینی و بعد از اون مقاله احمد رشدی مطلق یک روح تازه‌ای به اون حرکت به اون جریان دمید. امیدوارم که این اتفاقی که الان افتاده هم مخالفین حکومت آخوندها در خارج از کشور بتونند از این فرصت استفاده کنند و در حمایت و پشت سر این فرزندان سرزمین ایران قرار بگیرند، ازشون دفاع کنند و این اتفاق روح جدیدی به انقلاب ژینایی بدمه. من نظرم اینه، میگم چون میخوام بدون حب و بغض نسبت به سازمان صحبت کنم، اما نظر من اینه، من فرض رو بر این میذارم که حتی مجاهدین مثلا فریب خوردن، اصلا به قول معروف راه غلطی در پیش گرفتن، فرض رو بر این میذارم. منتها من نظرم همیشه اینه، این جوانان و این قشر از جامعه هم بخشی از بدنه این جامعه هستن. چشم انسان حتی اگر کور هم بشه آدم این رو نمیکنه، دور نمیندازه. این گروه، این جوانان که همچی طرز فکری دارند و به قول معروف به دنبال یه سری ایدئال ها هستن، حتی اگر اشتباه هم بکنن یه قشری از این جامعه هستن، بخشی از این جامعه هستن و لازم هست که جامعه ایران و اپوزیسیون پشت سر جوانهای خودش وایسه، ازشون دفاع کنه و به قول معروف روح تازه‌ای در این انقلاب و این حرکت برای نجات سرزمین ایران از دست این اشغالگران دمیده بشه و به نتیجه برسه. سرتون رو درد نمیارم، با اجازه من به حضار منتقل میشم و به حرفاتون گوش میکنم. به به یاسر جان، بسیار بسیار سخنان شیرینی گفتی، آرزوهای از دل ما میگویی، قربان برم. مرسی، سپاسگزارم ازت. بله کاملا درسته. ببینم کسی دستش اگه بالا نباشه من یکی دو جمله بگم مگر اینکه کسی سخنی بگه. عزیز ببین من یاسر جان، مهران من جان بفرمایید.
بفرم. کوتاه من فقط بگم. خواهش میکنم بفرما. ببینید این مسئله رو دوست ما گفتش که الان ابدا اصلا به مجاهدین، خب معلومه اینا قربانی این وضعیت هستن، ولی قربانی هستن، ناجی نیستن. ناجی مردم ایرانن. همین ما ایرانیان در خارج کشور هستیم. شما نمیتونین از کسی که قربانیه، الان اینا قربانی شدن، الان با هزار بگم تبلیغات و اینا علیه اینا سرای اینا اقدام میکنن. الان موقعی است که ما ایرانیا باید بریم ناجیان این پیروزی باشیم. ما این که کسی بیاد بگه که فقط الان باید قربانی ها برن وسط بشن نقش ناجی رو بازی کنن، اشتباهه. ببینید الان یه اتاق باز شده اینجا، آقای رؤوف اومده اونجا 2300 نفر اونجا جمع کردن علیه مجاهدین. باید آنهایی که اونجا هستن بعد اینا معلوم بشه آنها کیا هستن، اونا رو از خودمون دور بکنیم، از جمع تظاهراتمون دور بکنیم. اینجاییست که شکل میگیره، اون چه که ما رو پیروز میکنه شکل میگیره. آره خب مسلما تو ایران تو انقلاب بهمن هم خود شما مسئول هستین. ما انقلاب بهمن هم خیلی بودن از بچهای فدایی مجاهد اینا میرفتن یه نقش پارتیزانی بازی میکردن، ولی چیزی که اتفاق افتاد انقلاب مردم ایران بودش، قیام مردم ایران بودش. اون وسط آقای خمینی این نمایندش طالقانی آمد در تهران گفتش که کسانی که به ارتش حمله کنن اینا ضد اسلام هستن، اینا قیام و اینا نمیخواستن. بعدش هم بازرگان گفتش که ما بارون میخواستیم سیل اومدش. الان باید ما سیل بشیم، جلوی این کثافت کاریای اینها رو بگیریم. و این اگر بخوایم بگیریم باید ما مخاطبمون ناجیا باشن، ناجیایی که این رژیم رو سرنگون بکنن. تنها به عده محدود به یک سازمان به حزب اینا معطوف شدن این اشتباهه. باید رجوع ما، مخاطب ما مردم باشن، مردم انقلابی باشن، مردمی که 100,000 نفرشون در برلین جمع میشن. در همین شهر ما این مجید شاهده 50,000 نفر اینجا جمع شدن در تورنتو اول اکتبر بودش. اینها ببین ما یک سل عظیمی هستیم. ما اینها رو باید ما نشونه بگیریم. کسانی رو بخوایم به اسم سلطنت و غیر و اینا بخوایم بزنیم اشتباهه. خیلی از این مردم شریف هستن که اینها نمیدونن، ولی اینا آزادی خواه هستن. اینها رو نباید با کسانی مثل ایرج مصداقی که مسئلهش شخصیه، سیاسی نیستن. کسانی که سیاسی رفتار بکنن باید ما مخاطب قرار بدیم. اینه که یک افرادی مثل ایرج مصداقی یا امثال هم بیان، یا مثل رضا پهلوی بیان یه مرتبه علیه مجاهدین یه حرفایی بزنن، یا اون خانم یاسمین، اینا رو ول بکنین، اصل رو بچسبیم. اصل مردمی هستن که اینا رفاه میخوان، آزادی میخوان، برابری میخوان. اینایی هستن که 100,000 نفرشون توی خارج هستن. من حرف آخرم، اگر مهسا در ایران با جان باختن مهسا در ایران باعث یک انقلاب عظیم شد، الان جان باختن یک مجاهد باید این سیل عظیم رو در خارج کشور جذب بکنه، بیان توی خیابونا. حالا من نمیگم تسخیر کردن، تسخیر که آره این بسکه داره نیرو اگر اون 100,000 نفرشون 1000 نفرشون جمع بشن، یه سفارت در برلین اینا تسخیر نه، وارد میشن، میگن اینجا مهر مردم ایران اینجا کوبیده میشه. ما حالا دست بگم نه جایی رو میخوایم خراب بکنیم، آره هر چیزیه، ولی حرفمون بس اینجا گفته بشه. اگر رسانه های گروهی اینا نخوان حرف ما رو بشنون، باید ما حرفمون رو بازور باید حقنشون بکنیم، حقنه بشن.
بله خیلی ممنون. من صحبتام تموم شد. مرسی مهران جان. ببین ما یک حدود تقریبا 1.5 ماه که منتظر بودیم، چون این البته بعید میدونستیم که تبلیغات حکومت اسلامی بر علیه سازمان بزرگ و رزمنده مجاهدین در سراسر دنیا با اون همه تبلیغات و میلیاردها خرجی که کرده بود در چندین جبهه، در درون تشکیلات سازمان مجاهدین، در بیرون تشکیلات مجاهدین، در بخش‌های تئوریکی، در بخش‌های پراتیک جنگشون در فروغ جاویدان و دیگران، اینقدر تهاجم کرده بود که بعید میدونستیم به این زودی در انقلاب ژینا این رودخانه‌های بزرگ انقلاب به هم بپیوندند. اما به راستی عدو شود سبب خیر اگر که ما خواهیم شد. یعنی انتظاری که بعد از بویژه بعد از میدونی که ما در شعارها و خیابان داخل و خارج به هم پیوستن، از جنبش ما، از خیزش های مختلف کامیونداران و دهقانان و مسئله آب و بعد جنبش بزرگ معلمین و تظاهرات مهمه که کارگران و معلمین میخواستن با هم تظاهرات بکنن، و بعد انقلاب ژینا که اومد، کردستان و بلوچستان که ایستادن با هم، و بعد تشکل‌های صنفی اون 12 ماده بیرون اومد، و سپس اتحاد جمهوری خواهان برای نخستین بار پس از 40 سال در لندن اتفاق افتاد. همه در آرزوی همه انقلابیون، از حزب دموکرات گرفته، حزب چپ گرفته، جمهوریان دیگر گرفته، میگفتیم کی میشه رسوبات حاکمیت ملایان بر علیه بر علیه سازمان بزرگ مجاهدین آب بشه و این سموم از آن بره بیرون که این اتحاد احزاب شکل بگیره. واقعا اتفاق افتاد، اما ما نکردیم. این حق مجاهدین و خونهای ریخته بود که دشمن به دست خودش چنین خطایی رو بکنه، بره امریکا و فرانسه و سعودی و همه با هم بشن جمهوری اسلامی رو در همون زمانی که جمهوری اسلامی میخواد توبه بکنه و دلا بشه که سعودی هم سوارش بشه، این اتفاق بیفته و همه نیروهای سیاسی جامعه ایرانی یک جا، نه فقط با سازمان مجاهدین دست دوستی بدن، بلکه همه بریزن بیرون و سازمان مجاهدین رو در دل خانه هاشون جا بدن. این اتفاق افتاد. یعنی همکنون دیگه ما این مسئله‌ای که شما میگید که مثلا به سفارت‌ها، به خانه‌های خودمون در کشورهای خارجی بریم، این میسر شده، ولی میمانیم که هدایتگرانه بشه. 100% رهبری سازمان مجاهدین و رهبری احزاب که الان به این پیوستگی، به این جاده، ما در خیابان‌ها در شعار و خیابان‌ها در شعار در داخل و خارج با هم شده بودیم، ولی خونمون با هم، هنوز رودخانه خونمون با هم راه نیفتاده بود. اکنون خون داخل برای نخستین بار با خون خارج هم این سیلاب خونین جاری کرده و 100% این اتفاق خواهد افتاد. سپاسگزارم. مرسی کسرای عزیز اومدن. حنیف جان تو می‌خوای چیزی بگی یا بدم به کسرا؟ کسرا جان بفرمایید. بله، عرض ادب دارم خدمت شما. ببینید صحبت هایی که شد تو چنل آقای منظرپور، ببینید من احساس کردم یه لحظه که سازمان مجاهدین منحل شده، یعنی تمام اعضاشون کشته شدن و دیگه یک مجاهد خلق زنده نیست. حالا من به عنوان یک شخصی که وابستگی سازمانی یا هواداری ندارم، ما به عنوان یک جوان دهه 70 دارم اینجا میگن که اینها، یه لحظه من احساس کردم این آقای دیگه، شما دیگه خیلی باید کاری با عوام نداریم. البته وظیفه نیروی انقلابی پیشاهنگ بیدار کردن عوامه. وقتی که مدیریتورای اون اتاق آقای احمد زرین آبادی، پاسدار وزارت اطلاعات و اشخاصی، آقای امیر وظیفه شناس از اطلاعات سپاه گیلان هستند، طبیعتا اون اتاق که آقای رؤوف برگزار کردن رو عرض میکنم، اون اتاق طبیعتا برای اطلاعات سپاه و آقای منظرپور هم شخصی هستش که وقتی که آقای قاسم سلیمانی کشته شدن ایشون ابراز ناراحتی کرده و حتی
تو این اتاق وقتی داشتن صحبت میکردن در مورد سازمان مجاهدین خلق، ایشون گفتن سردار صیاد شیرازی. ادبیات آقای غزنفور ادبیات وزارت اطلاعات، اونهایی که با ادبیات وزارت اطلاعات آشنایی دارن به عنوان بچهای رصد دیگه، حالا اونهایی که یعنی اونهایی که اینا رو میشناسن دیگه، حالا الفبای اطلاعات میشناسن، اصول امنیتی میدونن. آقای غزنفور یک عامل وزارت اطلاعات سپاه، آقای امیر وظیفه شناس که برادرشون تو اطلاعات سپاه استان گیلان شهر رشت هستن، خودشون هم با اطلاعات همکاری دارن و اینها اتاق وزارت طبیعتا برای تخریب و وقتی که بگه سپاه پاسداران، البته یک آقای اونجا بودن حالا یادش اسمشون و یادم نیست، میگن آقا چه ربطی داره، آقا خودشون هم مثلا مثل یک شخص مستقل بودن. اما وقتی پاسدار محمد وزرپور میگه که سپاه پاسداران ارجعی، یعنی جمهوری اسلامی ارجعیت داره به مجاهدین، این ادبیات اطلاعات آقای احمد زرین آبادی که برای اطلاعات سپاه و در انگلستان ساکنه، ایشون هم این ادبیات رو تکمیل میکنه و حمله میکنه و تخریب میکنه و اشخاص دیگه. حالا من شخصا نظر شخصی منه، آقای رضا پهلوی هم خیلی از جوانای داخل عامل وزارت اطلاعات میدونن توی پروژه هم زدن انقلاب ژینا وارد شدن. ایشون هم در کلاب هاوس میگه که میگه اینها اصلا جایگاهی ندارن، یعنی ادعای سلطنت طلبان چون که نه نیروی داخلی دارن، نه تشکیلات دارن، نه سازماندهی دارن، نمیخوام ببینن که در همین انقلاب ژینا بالای حدود 3600 خورده اعضای سازمان مجاهدین خلق در کنار طیف چپ و گروه های کردستان و بلوچستان سایر دستگیر، کشته یا ربوده شدن و اینها نمیخوان این حقایق رو ببینن و چون که سلطنت اصولا وابسته، یعنی سلطنت نه به عنوان یک تشکیلات و اپوزیسیون، به عنوان یک بازی، یک کارت دست اطلاعات سپاهه و خود لیدر این جریان آقای رضا پهلوی ولای عامل وزارت اطلاعات، اینها دارن با هم بازی میکنن، کار میکنن. دیروز یک اتاقی زده بودن، اصلا سوای این اتاقای کلاب هاوس شما برید در توییتر هم میبینید که چطور بچه های کل ایران از جنوب، شمال، غرب، شرق، از طیف چپ تا احزاب کرد و بلوچ و الی آخر همگی در کنار این یعنی در کنار این سازمان به عنوان هممیهنان خودشون قرار گرفته اند. اما ما ببینیم خانم کامیلی انتخابی فرد که اصلاح طلب بود و کارنامه‌شون مشخصه چه توییتی میزنه و چه حمله آیدانیان. من پیگفت شما رو اضافه میکنم به تمام انقلابیون در این کارزار حمایت از این سازمان سیاسی، حالا باش میتونیم هم عقیده باشیم یا نباشیم، اما در کنارش قرار گرفتن ما میبینیم که بچه های کرد، بلوچ، ترک و الی آخر این خانومی که ارسالی وزارت اطلاعات در خبرگزاری موسوم به ایندیپندنت و بعد از حمله اینها به اشرف مأمور وزارت اطلاعات ایرج وستاقی رو دعوت میکنه به ایندیپندنت، همین خانم کامل انتخابی فرد. ببینید دوستان، شما آخه اصول اولیه یعنی کار سیاسی 100% از منم بهتر بلدید. بعد از حمله به اشرف اینها ایرج وستاقی رو دعوت میکنن. ایرج وستاقی هم یک مورد حضور وزارت اطلاعاتی که با رژیم داره کار میکنه و همیشه هم موضع گرفته علیه سازمان مجاهدین که توسط کاملی انتخابی فرد دعوت میشه و سکوت شخص اول این طیف، یعنی مأمور وزارت اطلاعات در خارج از کشور رضا پهلوی، هم همراهی اینها رو نشون میده. در انتها پیام احزاب کردستان، حزب چپ، حالا حزب چپ یا سایر احزاب جمهوری خواه، مرکز همکاری، در محکوم کردن این حمله به عنوان یک انسان و هموطن اینها رو بسیار ناراحت کرده، چون که اینها متوجه شدن خیر یک اتحادی بین نیروهای انقلابی هست و اون دین و دربار به معنای رژیم آخوندی فعلی و درباری که در زمان شاه با هم همکاری داشتن، آقای به قول دکتر ایمان سلیمانی امیری، ما ارتجاع سرخوسیا نداشتیم، ارتجاع دین و دربار داشتیم که دین
زیر پای دربار خالی کرد و تونست قدرت ازشون بگیره. و اما اتحاد نیروهای انقلابی بزرگترین ضربه رو به ایرها زده و ایرها خودشون میدونن که چه مجاهدی، چه چیف چپ، چه احزاب، یعنی احزاب اتریکی در منافع خودشون جایگاهی دارن و تمام کلاب هاست شما بخواید رصد کنید در کلابی ببینید که ماموران وزارت اطلاعات از کیوان مرزافشار که برای اطلاعات اصفهان یک کلاب زده، امیر وزیری شناس برای اطلاعات سپاه گیلان کلاب زده، ماموران اطلاعات سپاه در کلاب هاست فعالن، در توییتر فعالن برای تخریب. اما اینها یک چیزی که فراموش کردن اون همکاری مشترک یا اون اتوماتیسم تاریخی به هر حال انقلابی رو در کنار هم قرار میده و این از کنار هم قرار دادن از زمان زندان‌های رژیم شاهنشاهی بوده که تمام طیف‌های مختلف در کنار هم بودن تا بعد از سقوط رژیم پهلوی در کنار هم بودن و باید هم برای گذر از این شاه و شیخ در کنار هم باشن. ممنون از شما و از این وقتی که به من دادید. خواهش میکنم کسرا جان، خیلی ممنون. دوستان دیگری اگه میخوان سخن بگن بفرمایید. مولایان به هر حال آتیش گرفتن از کاری که کردن، میگه عجب گویی خوردیم. آقا سازمان مجاهدین ما یک کاری کرده بودیم که گفته بودیم اینا ضد ملتن، ضد مردمن، مردم سازمان همش تبلیغ بود که سازمان مجاهدین در داخل کشور کسی نیست، هیچ کس در داخل کشور سازمان مجاهدین را دوست ندارد، اصلا مردم از سازمان مجاهدین بیزارن. حالا میبینه آقا این همه خرج کرده، این همه ملا، کتا، تبلیغ، منظرپور، چیچی پور، چیچی سور، نمیدونم تاها، حاطف، نمیدونم این اون رسولی، نمیدونم کیک، شیخ فرهاد، همه اون فرید مدرسی، همه رو بسیج کرده. آخرش میبینه خیابانهای اروپا پر از زنده باد مجاهدین. عجب ملا، واقعا عجب. کسرا جان من یه 5 ثانیه اصلا خیلی عذرخواهی بفرما، میکنم. 10 ثانیه بفرما. 5 ثانیه کوتاه، خیلی کوتاه. ببینید شما فرید مدرسی بازی وزارت اطلاعات، ایشون اصلا دیگه همه میدونن این شخص میگه من آقای رضا پهلوی گزینه مناسبیه. شما بخوانید حدیث مفصل رو. عذرخواهی میکنم، بفرمایید. من برسر من بفرما گیر مرجان، بفرما. من یه چیز 30 ثانیه کوتاه بگم، یه انتقاد حنیف و مجید عزیز بکنم که علیرغم که توی این اتاق بودن و مسئولیت این رو داشتن که این اتاق که به پاسداشت این همه رشادت داشت توی یه خون جوشانی که همین الان شهروی عزیز تو پروفایلش گذاشته، برن بیافتن توی تله منظرپور و رعوف و قضیه رو بیارن به چارزبر و نمیدونم 40 سال پیش، واقعا یک کج سلیقگی بود که من به عنوان رفیق شما رو نمیبخشم. یعنی رفتین اونجا توی تعزیه اونا نقش مخالفی رو به عهده گرفتین که نه فرصت اینو داشتیم بهتون بدین، نه این توانایی رو داشتیم. اونا اگر میدونستن یک کسی مثل عزیز رو دعوت میکردن. اصلا شما چرا برین تو زمین اونا چرا نیان تو زمین شما چرا نیان ریوف اینجا چالش نکنین که 4 نفر مثل علیرضا وجود داره میتونه اینا رو به چالش بکشه. حنیف عزیز، این اشتباه اگر خبرنگاری که خیلی بد بود، ولی اگر ضد خبرنگاری و اومدی اصلا از اصل قضیه، از این خون جوشانی که داره ملت رو به مجاهدین پیوند میبنده، بری توی بازارگرمی یه جایی مثل اون منظرپور ملعون که بوی کثافت و بوی فسادش دنیا رو برداشته و شما بری اونجا واسش، برخلاف این رومی رو که عزیز آقا با این تایتل به این زیبایی، با اون شدتی که داشتن مردم می اومدن، هی میرفت 300 تا 400 تا 500 تا اینکه این توطئه مزدور رؤوف و منظرپور را افتاد و شما رفتین اونجا
قشنگ وایستادن اونجا 4 ساعت، اون وظیفه شناس بیشرف، اون بهشتی بی همه چیز، اون یکی، هر کدومشون از یه قسمت اومدن این سازمان رو ناکار کردن و شما اومدین تاریخ حنیف نژاد گفتین. اون خونی رو که الان داره میجوشه، الان توی پروفایل شهروه، این بی سلیقگی بود که تو و مجید انجام دادین و من آقای واقعا گیلمرد آقای گیلمرد من ممنونم از نظرتون. این نظر شماست، من با نظر شما موافق نیستم. اونجا ما رفتیم حرفمون رو زدیم و اون مخاطبی که اونجا نشسته به جز این عراجیفی که داره میشنوه باید حرف درست رو بشنوه. و حالا مجیدم دستش درد نکنه، محبت کرد اومد. من به کسی نگفتم با من جایی بیاد و اینکه تشخیص بدم یا ندم، حالا اینکه به هر حال بنده درس این کارو خوندم، حداقل اندازه یه میزان تخصصی که ما داریم به شعور ما احترام بذارید. منم تشخیص میدم، منم میدونم دارم کجا میرم چی کار میکنم. اتفاقا اونجا باید این حرف گفته میشد و مردمی که اونجا میرن مخاطب این اوباش میشن باید بدونن که اینا دروغ میگن، اینا مزدورن، دارن حقوق میگیرن از جمهوری اسلامی برای اینکه این قصه رو رقم بزنه. اینجا که تکلیف روشنه، اینجا که اصلا اتاق مشخصا هستن کسایی که موسفید کرده این مسیرن، از بندم خیلی بیشتر اطلاع دارن و دارن توضیح میدن. اونجایی که کسی نیستش و نیاز به توضیح بود رفتیم و باید بدونه وقتی این آقا برمیگرده میگه اینا تروریستن و با صدام همکاری کردن، نیازی که 4 زبر توضیح داده بشه، نیازی که فروغ توضیح داده بشه. اصلا مردم ما نمیدونن چه اتفاقی افتاده. دوست عزیز، یعنی الان من بک چنل اما یک کاش یه امکانی وجود داشت میتونستم مانیتور بکنم، خیلی بیا بشینن ببینن. بالای 200 300 نفر آدم به من پیام دادن که اصلا نمیدونن تاریخ سازمان مجاهدین چیه. این ولی حالا به اصلاح هر حال شما تذکر میدی، مطمئنا تذکر دلسوزانه است، نظرت هم است، من ممنونم ازت، اما به نظر هم دیگه احترام بذاریم. این که به هر حال یه تشخیصیه. من 12 سالم نیست قربونت برم که من بچه دار میشدم، الان بچم 16 17 سالش بود و توجیه هم میدونم دارم چی کار میکنم. حرفی هم که میزنم میدونم کجا باید چه حرفی رو بزنم و تا امروز هم اون خروجی که دنبالش بودیم رو گرفتیم. ما یک جریانی رو ایجاد کردیم توی این فضا و این جریان دامن اینها رو گرفته. اتفاقا خیلی خوبه از اینکه ما توی همچین فضای حضور پیدا کنیم تا یکی از مدیر کلای وزارت کشور جمهوری اسلامی بیاد و به سازمان و بچه‌های شریف مجاهدین خلق بگه خمینی خو. اتفاقا به نظر من خیلی این اتفاق خوبیه. اما حالا به هر حال نظر شماست، ما مخلصیم، دست شما هم درد نکنه، مطمئنا دلسوزانه است نظرت و برای من ارزش داره، من گوش میدم. اما اینکه حالا چه اتفاقی داره میفته یا چه مباحثی داره مطرح میشه نشه خلاصه، چون یه مش دل دیوونم تو این اتاق بودم به من تو بک چنل میگفتن خوب بردن اشرف آموزشت دادن. دیشبم تو اتاق ما برای من این پیامو میفرستادن که حالا اصلا تعدد و تکرر چنین مسیجی خودش نشون میده که یه خط داره دنبال میشه که حالا اون مخاطب خودش دیگه شعور داره، فهم داره، درک داره. مردم ما خیلی میفهمن و تشخیص میدن. من صادقانه به اونام گفتم که آقا مثلا به دنیا نیومده بودم اینو تو اشرف تو عراق بودم. ولی بله باید این حرفا به نظر من گفته بشه. ایرادی هم نداره گیل مرجان. حنیف جان چرا تو زمین شما بازی نکنن؟ چرا این آقا نیاد اینجا منظرپور، نیاد اینجا با نمیان اونا اومد اینجا بیان اینجا نه بیان نه که نه اما عزیز رؤوف اومد اینجا و این داستانیه که مشخصا منظرپور نمیاد جایی که ما باشیم و رایان عباس دادم نمیاد. رایان عباس دادم توی این اتاق اومد بالا نیومد و شما اونجا هم که اومد بالا بلا فاصله صحبت اتاق عمو عزیز داشت میکرد که آره اینا جمع شدن در یه اتاقی دارن یه همچین مباحثی رو میگن. به نظر من گفتن این مطالب مهمه. ما اینها رو میشناسیم، میدونیم کیان، رفتارشون هم تقریبا مانیتور کردیم و دستمونه. یعنی آدم شوخ و شفنگی نیستیم، یعنی حالیمونه داره چه اتفاقی میفته و متعاقبا اینها هیچ کدومشون نمیان در معرض سوال. من میگم سند همکاری سازمان رو با صدام بذار بالای اتاقت، رفته یه چیزی گذاشته از ویکی‌پدیا به عنوان عملیات انفال. آقا عملیات انفال صدام انجام داده، به سازمان چه ربطی داره؟ مخاطبی که اونجا تو آدینس نشسته شعور داره میبینه، این رو میفهمه. آقای من حنیف توضیح دادم رو استیج اینها و از حالا به هر حال ایراد نداره، نظر شماست. الان موضوع بحث عمل کرده من و بذار اینو من اون و شما که بذار نیستش که. من با گیل مرجان یه چیزی بگم. گیل مرجان گوش ما بده. یه شاعر نام بفرما شما اول شما سخن بگو.
آخه مرزاپور سگ کیه که شما به خاطر اون این اتاق و یونیتیت شو چالشش رو این اتحاد اینجا رو ترک بکنی بری تو بساط اون بشینی؟ اگر اون نمی اومد، همون رئوف که اومده بود، همون رئوف رو با همون یه خورده وجدان یا همون ادایی رو که از آزادی خواهی در میاره مینداختیش تو تله که آیا تو مبارزی یا تو پدر سوخته جمهوری اسلامی. اینو تو من به همین خاطر من گیلمر وقتی رؤوف اومد به همین خاطر تا حنیف جان نگفته بود من نمی آوردمش بالا، برای که اینها من تو بک چنل همه اینا یه روزی من نوشتم تو بک چنل وظیفه شناس امیر وظیفه شناس نوشتم که وظیفه شناس یا جمهوری اسلامی دموکراتیک است و ما نفهمیدیم، یا تو به دستور سپاه در اینجا اومدی عوام فریبی میکنی، یکی از اینها. ولی اگر وجدان و شرافت داری اینو در روم بازگو کن. یه روز من داشتم میرفتم تو بازار، تصادفاً رفتم ببینم که این پاسخی به من داده یا نه. تو اتاقش دیدم صدا کرد من تو فروشگاه بودم. آقای خوب شد آقای دادیار آمده یه چیزی برای من نوشته، چون وجدان منو گفته. الان من برای شما میخوانم که آقای وظیفه شناس، جمهوری اسلامی دموکراتیک شده است یا تو به فرمان سپاه پاسداران میای رو میزنی؟ بعد به من گفت که تو بیا حرف بزن. گفتم آقا تو این دیگه سخنی نیست که تو ایران نشستی بر علیه جمهوری اسلامی، تا میشینی 5000 نفر نشستن، یعنی چی؟ بعد برای فرید مدرسی نوشتم فرید مدرسی، ما بعد از انقلاب بعد از 8 نفر اعدام نداریم. 8 نفر فقط یک سیگار مثل فیدل کاسترو 8 نفر، این 8 نفر رو دیگه نمیشه. ولی اعدام ممنوعه. ما همه احزاب و سازمان‌های سیاسی اعلام کردیم که هر نوع اعدام جنایی سیاسی در ایران آینده ممنوعه. ولی بعد از 8 نفر، اولیش توی فرید مدرسی، اما تو رو باید از کون اعدام بکنیم. همینجوری هم براش نوشتم، گفتم اگه میتونم اینو بخون. 8 نفر تونم، یکیش یارو حاطب صالحه، یکیش طاهاست، یکیش نمیدونه همین رسولی مسئولی منظرپور، نمیدونم این امیر وظیفه شناس، اون فرهنگ. آقا مگه میشه تو ایران بشینی بعد 5000 نفر جمع کنی به ملا سیدعلی بگی تو رفتی تو حجره کون دادی؟ مگه میجم چیزی؟ نمیشه که. اینا همه جاسوسن بی پدر مادرها. ولی خیلی خوبه. نه حنیف اگر نیم ساعت هم بره تو اتاق اینا، باور کن خیلی خوبه، برای اینکه به هر حال 10 نفر 20 نفر در میان اون 5000 نفر مردم هستن که واقعا نمیدونن جریان چیه. من برات یک داستان ریالی تعریف میکنم. یکی از شاعران بزرگ بلوچ، بزرگترین شاعر بلوچ که شاعر فارسیگو هم هست و اشعارش در تمامی بهترین مجلات درجه 1 ایران چاپ میشد، اومده بود پاکستان. خب بهترین شاعر فارسی، یعنی در شاعر درجه 1، مثلا شاملوی زمان ما بلوچا. من بهش میگفتم شهید اشکانی رو میشناسی؟ میگفت نه. گفتن شهید زینالدین رو میشناسی؟ گفت نه. گفتن شهید دیده‌ور میشناسی؟ گفت نه. ای بابا شهید خسرو رو میدونی؟ میگه نه. میگم شهید سپاهی رو میدونی؟ میگه نه. میگم شهید چراغ میدونی؟ 60 نفر شهید براش اسمش میگه نمیدونم. ای بابا تو شاعر، در روشنفکر بلوچ، شاعر، اومدی الان خارج از کشور مبارزه کردی. اگه مبارزه نکرده بودی تو رئیس فرهنگی زاهدان بودی، ول کردی اومدی به خاطر رژیم مبارزه بکنی. تو نام انقلابیونی که 20 سال پیش اعدام شدن نمیدونی؟ میگم نه. میدونیم گیلمر جان، جامعه ما رو طوری حاکمیت ملاها بد ترس و وحشت انداخته که انقلابی ترین انقلابی ما هیچی نمیدونه تو داخل از جریانات سیاسی. اینه که توضیحی که اگر 10 دقیقه بذارن حنیف بره، من ما رو نمیذارن. حالا اگر حنیف هم گذاشتن، میخواستن برن اونجا ببینن که چی میتونن مثلا چیز بکنن، بعد 5-6 نفری بیفتن روش، هر کسی ها بندازه فقط برای همین. ولی 4 نفر که بشنون از حنیف چی شده، اونا اینجا که نمیان که. یه شاعر بزرگی ما داریم بلوچ میگه که حق دیوان و کدی نشته نکن دزد شوان، در دیوان حق هرگز شبان دزد نشستن نتواند. اونا تو این مجلس چگونه میتونن بنشینن؟ سپاسگزارم. آرتای عزیز بفرما. ببخشید سلام آقا عزیز، اگه اجازه بدید من تا آقای گیلمرد نرفتن اول بفرما. از کنم خدمتشون، گفتین از ایران قطع بشن.
سلام اول به خودتون، واقعا از این رومی که امروز زدین طبق معمول من همیشه از کسانی هستم که علاقه‌مندم به روم شما میام. و اینکه میخواستم آقای گیرمرد سلام مخصوص به شما که واقعا من خودت هم میشناسی منو، یه شخصیتی دارم که دلم میخواد همیشه هر حرفی، هر انتقادی، نقدی، ایرادی، اشکالی با طرف مقابلم دارم حتما به خودش بگم و پابلیسایز نکنم به این و اون، به قول ما ایرانی ها غیبت و اینا. ولی با اجازه شما من پیش خانم پیمانه از شما غیبت کردم که اولا که خیلی وقت نیستی، دوم این که یادتون اگه باشه اون داستانی که آقای اسماعیلیون آخرین اتاقی که داشتیم در مورد این فراخوانی که آقای اسماعیلیون داده بود، یادتون هست؟ اومدیم، شما لطف دارین همیشه به من، ولی واقعا ما اومدیم بر اون کاری که خواستن از ما که هیچ پلاکارتی، هیچ پرچمی، عکسی نیارین و همه میخوایم فقط بیایم یه اتحاد، یه هماهنگی، یه به قول معروف همیاری، هم با هم بودن، نمیدونم حالا ائتلاف یا اتحاد، هر چیزی که میگن ما هم قبول کردیم و واقعا هیچی نبردیم. شما همه دوستانی که اینجا هستن شاهد شبانه روزی ما در ترافلگار لندن بودیم که واقعا باز من میگم دست مریضاریم مجاهدین با کارهایی که میکنن همه رو شگفت انگیز کردم واقعا. و همین باز از دیروز که این خبر رو شنیدیم، از صبح ما شبانه روز باز جلوی سفارت آلبانی هستیم و واقعا چیزی که من میگم باید میز این مماشات رو ما چپه بکنیم. واقعا درود بر تک تک شما آقا عزیز، واقعا رومایی که میزنی بسیار کیفی. حالا شما مدیر این روم هستین، خودتون تصمیم میگیرین چی کار باید بکنید، ولی خب یه سری دوستان اومدن چون ما از صبح هم شنونده بودیم هم قطع میشدیم، به هر حال یه موقعی شعار میدیم، یه موقعی با مردمی که میان اینجا برخورد میکنن سوال میکنن چرا اینجا هستیم، با اونا صحبت میکنیم. بنابراین زیاد نمیتونستم بشنم، ولی گاهی میومدم. کلا اصلا این اپلیکیشن باز بود. من طبق معمول، باز اون دوستایی که اینجا هستن میدونن من پسرم سیاوش هم محمدم و بارها گفتم من به زور به کلاب هاست میارم، چون واقعا دیگه نظر خودشم اینه که اتاق فکر رژیم روز به روز فعالتر داره کار میکنه. میدونین دیگه جنایت هایی که میاد تو کشورهای اروپایی، آمریکا، کشورهای دیگه به هر حال انجام میده، همین کارا رو هم توی کلاب هاوس چندین برابر. به هر حال همتون میدونین دیگه، من بارها با دوستان میگفتم تعجب میکنم از کسی که میاد توی اتاق آقا عزیز یه صحبتی میکنه، میره تو اتاق آقای سهراب کرد یه صحبت میکنه و بعد میاد باز میره توی اتاق دیگه یه صحبت دیگه. خب ببین این کاری که امروز من دارم میگم واقعا شما کردین، من شخصا قدردانی میکنم. حالا دوستان هر اشکال و ایرادی اگه داره من نمیدونم، ولی واقعا باز امروز ازش خواهش کردم، التماسش کردم که بیا این روم آقای عزیز بسیار تاپیکش خوبه که به هر حال اومدن. سعی کردم همه دوستانم و الان آقای یعقوبی عزیز اینجا هستن، حتی تلفنی من این دوستان رو دعوت کنم بیارم. من بارها گفتم تو هر رومی میرم اصلا به من میگن یه اسمی داشتم نمیدونم الان تایتل یادم صحبت کنید لطفا. نفر بله. من میخواستم بگم که با توجه به این مسئله که به هر حال ما میدونیم آقای رؤوف امروز امید اومده بود، خب شهریار که تو روم شما میاد، ولی ما دوستای قدیمی هستیم، 2.5 سال تقریبا توی کلاب هاوس میشناسیم همدیگر رو. به هر حال دوستای واقعی، براندازان واقعی همدیگر رو پیدا میکنن. اینجور نیستش که ما به قول آقای موسی خیابانی پشت ابر نمیمونه و حقیقت بالاخره روشو نشون میده.
من واقعا هر اتاقی که برم ببینم واقعا اون اتاق واقعا در خدمت مردم ایرانه. اصلا من کاری به مجاهدین ندارم، بارها به همتونم گفتم اینا الان اینجا من روبروم مجاهدین هستن، بچه ها هوادارا هستن اینجا، دوستان زیادی که خیلیاتون تو کلاب هاست میشناسن. بارها و بارها گفتم من هوادار مجاهدین نیستم، من مجاهدین رو دوست دارم چون یه پاسپورت تو دستشون میبینم، یه چمدون. به خاطر همین بارها به خود شما هم گفتم آقای گیرمرد عزیز من عاشق مجاهدین هستم، به خاطر اینکه تمام وقت در خدمت مردم ایرانم. اینجا من اگر حس کنم کسی واقعا دلش برای مردم ایران میسوزه، اصلا مجاهدین رو میگم بذاریم کنار، من آره میرم باور کن تک تک این آدم ها رو التماس میکنم، ببین زنگ میزنم بلند شو بیا، یه ساعت هم بیا. الان شاهد زنده من اینجا هست، دوستان دیگرم هم هستن که اومدن از صبح رفتن. رومتون دیدیم به 400 نفرم، بالای 400 نفر بود و واقعا دست مریضا به یکایک که شما، من دست شما رو میبوسم، حتی پای شما رو میبوسم که واقعا دلتون برای این مردم ایران واقعا میدونید دیگه چی، همه چی رو خودتون میدونیم دیگه، من چی بگم دیگه، جنایت هایی که رژیم داره میکنه و یکی یکی به قول معروف مرسی شارخ جان، مرسی. درود بر توی. وظیفه هر ایرانی با وجدان، هر وظیفه هر عدالتخواه اجتماعی است. من برای کشتار بهاییان 1 هفته از دوشنبه تا دوشنبه روم زدم، یعنی 12 ساعت در هر روز، از دوشنبه تا دوشنبه به مدت 1 هفته کامل. این وظیفه هر فرد انسانی است، به ویژه برای جریانات سیاسی. حالا اون یه جریان سیاسی هم نبود، فقط هم میهنانی بودن که مورد تجاوز و غارتگری تاریخی قرار گرفته بودن. اینجا دیگه یک وظیفه همسنگری است. اینجا ما همسنگر و 50 80 70 سال با هم داریم میجنگیم، با هم میرزمیم، در یک خانه های تیمی با هم بودیم، سرد و گرممون با هم چشیدیم. من حالا اجازه بدید که من اینجا افتخار میکنم از کسانی که از ایران همکنون میشناسمشون، اینجا آنلاینن، همینجا در روم هستن ولی نمیتونن سخن بگن برای اینکه پاسدارا وایسادن دم در خونهشون. درود میفرستم بر تکاتکشون. این سکوتشون سکوت جوهیلی است که جهانی رو به هم میزنه. اما برای کسانی که چشم دیدن این اتحاد رو ندارن، یک بار دیگه بیانیه حمایت حزب چپ ایران رو میخونم براتون. حزب چپ البته پس از توضیحات کامل که چگونه رفتن مقر ستاد انقلاب ما رو در خارج از کشور، انقلاب ستاد مجاهدین فقط نیست، ستاد همه انقلابیون ایران، ستاد مجاهدین. حزب چپ ایران حمله به کمپ سازمان مجاهدین خلق ایران در آلبانی و ممنوعیت برگزاری تجمع این سازمان در پاریس را محکوم می کند و نقض حقوق و آزادی های آنها در چارچوب قوانین و اصول حاکم در جوامع غربی می داند. حمله شبانه به محل استقرار مجاهدین خلق و استفاده از گاز اشکاور علیه آنها که طبق قوانین بین المللی پناهنده محسوب می شوند، نقض کنوانسیون ها و معاهده های مصوب سازمان ملل و زیر پا گذاشتن حقوق اولیه و انسانی آنان است. ما خواهان دخالت سازمان ملل برای قطع این نوع حملات و اعاده حقوق و تأمین امنیت ساکنان کمپ سازمان مجاهدین خلق ایران هستیم. هیئت سیاسی اجرایی حزب چپ ایران، 30 خرداد 1402، 20 ژوئن 2023. اینه که این اتحاد هست، این حمایت جانانه احزاب و سازمان‌های سیاسی است که وظیفه انسانی خودشونو، وظیفه هممیهنی خودشونو، وظیفه انقلابی خودشونو در دفاع و حمایت این ستاد بزرگ و این آتشگاه انقلاب ما در خارج از کشور ابراز می‌دارن. سپاسگزارم دوستان عزیز. آقا عزیز من اجازه دارم یک جمله بیان خواهش میکنم 2 جمله بفرمایید. بزرگوارید نگاه کنید، همون جوری که جبهه متحد ارتجاع نه کاملا متحد داره عمل میکنه، چه در عرصه عمل
کشتار بهترین فرزندان خلق در کف خیابانها و چه در بخش نظر در همین روم ها و سایت ها و نوشت چیه فیسبوک و تمام دنیای مجازی داره متحد عمل میکنه علیه انقلاب و انقلابیون. وظیفه ماست با درک مشخص از شرایط مشخص، با تحلیل مشخص از شرایط مشخص، در مسیر اتحاد و یگانگی نیروهای انقلابی حرکت بکنیم، نه وگرنه در مقابل تاریخ هممون شرمنده خواهیم شد. من به همین جهت هست الان چندین ساعت علیرغم پایین بالاهایی که دارم، علیرغم تمامی گرفتاری هایی که دارم، علیرغم تمامی نوشتار و نمیدونم چی که دارم، تلفنی که دارم، نمیدونم چی هستم، اینجا حضور دارم تا تأییدی باشم بر این همت و تلاش انقلابی شما در مسیر اتحاد و یگانگی تمامی نیروهایی که بایستی به ضرورت تاریخ در این بره است، زمان کشور ما که حساس در این بره تاریخ کشور ما هستش، پاسخ باید بدن. و ما اگر بتوانیم این اتحاد رو شکل بدیم که باید هم شکل بدیم، بیشک اکثریت قاطع جامعه ایران رو ما نمایندگی خواهیم کرد و ما نمایندگی میکنیم، نه جبهه متحد ارتجاع، نه. و در اون صورت هستش که در سرنگونی این رژیم از اونجایی که ما حاضر به پرداخت بها به سخت ترین وجه هستیم. نگاه کنید آقا من امروز از مسئله بیماری رنج میبرم، شاید بگم 10 نوع قرص و دارو و اینها در هفته در ماه مصرف میکنم که الان چندین ساله، نه من فقط ظرف 2 ماه 16 کیلو وزن کم کردم. کسایی که منو دیدن میدونن. اما پیام من همیشه اینه، دوست دارم ایستاده بمیرم تا اینکه با سر خم شده، نه. بنابراین با چنین اراده‌ای، همین جوری که این اراده رو در شما، در تمامی دوستان و تمامی رفقا و تمامی یاران خودمون میبینم که طرف درست تاریخ ما هستیم و طرف پیروز تاریخ ما هستیم. پس ما بایستی با این تلاش هایی که شما دارید میکنید و در جریان عمل داریم میبینیم در جبهه متحد خلق شکل بگیره. همون جوری که گفتید، شما گفتید ادب شود سبب خیر اگر ما خواهیم، ما این رو میخواهیم و بنابراین این باید تحقق پیدا بکنه. پس نبایستی به هیچ وجه به این جبهه متحد ارتجاع بها بدیم و با اونها بیایم کلکل بکنیم، بلکه در این مسیر تلاش بکنیم که آقا چگونه میتوانیم راه اتحاد رو بپیماییم. این مشکلات جزئی که وجود داره، دست پاگیری که وجود داره که این رژیم 44 سال بین ما تفرقه انداخته، اینها رو جز به جز حل بکنیم و بتوانیم قیام عمومی مردم ایران رو در پس همین انقلاب ژینا شکل بدیم و طرحی نو در سپهر سیاسی ایران در اندازیم. با تشکر، میبخشید من پرحرفی کردم. درود بر شما و باز هم درود بر شما. بله، درود دارم خدمت همه دوستان عزیز. دوست عزیزی بود ولی رفتن فکر کنم. حمید شما سخنی دارید بگید؟ برانجا میخوای بریم؟ اینکه اما ببریم با خودمون دیگه. آره دیگه میکریم ببریم. من میذارم تو پشت ماشین. من برم اون در رو قفل بکنم، در پشتی رو که علیرضا جان مایک تو ببندی. دوستان اگر سخنی دارید بفرمایید. سرای جان سخنی دارید؟ سلام مجدد خدمت درود بر شما، تمامی بفرمایید. دوستان. من اومدم یه نکته ای رو بگم. من ضمنی که داشتم تمام صحبت ها رو گوش میدادم، چتارم میخوندم. سخن من رو به اونهایی که در چپ از فرهنگ لومپنیست
آخوندهای جلاد استفاده میکنن. اولا برای خامنه‌ای جلاد این شعر رو بگم: ای جلاد، ای خامنه‌ای، ای جلاد سروهای جوان، ای رفیق همیشه تیشه، باش تا برکنیمت از ریشه. این بیشرف ها که توی چت این اراجیف رو می نویسن، بابا گوش بدید به من. این ارباباتون آخوندهای فاشیست مردم رو به خاک سیاه نشوندن. ببینید زندانها پر، گورستانها آباد، گرسنگی و فقر بیداد میکنه، امنیت وجود نداره و هزاران درد بیشمار. همه آخوندها همه ایرانو بلعیدن، بیشرفا همه ایرانو بلعیدن. مردم بیچاره رو به بهشت واهی نوید میدن. خودشون، آقازاده هاشون، خانوم زاده هاشون در کانادا و بهترین کشورها با پولای دزدیده شده از خون خلق دارن در بهشت واقعی زندگی میکنن. یک کلاب هاوس مونده برای ما. شما از یک کلاب هاوس هم وحشت دارید، وحشت از یک کلاب هاوس هم داری، مثل مور و ملخ اینجا میریزید، هی اراجیف میگید، هی اراجیف بگید. ببینید من یکی از اونام به قول فیلم پاپیون هنوز زندم و تا نفس دارم نفس شما رو میگیرم. درسته که اینجا ما در این غربت پرتاب شدیم، مردم ما در کف خیابون جواب شما رو با گلوله های آتشین خواهند داد. حالا هر چی دلتون میخواد تو این چتا بنویسید. روز ما هم فرا خواهد رسید. ممنونم آقا دادیار که این فرصت رو به من دادید. متشکر از همگی. من میرم شنونده، پایین شنونده هستم. ممنون. خواهش میکنم، سپاسگزار. اگر دوستانی از پایین، شاهروی عزیز شما میخواید سخنی بگید؟ دستتون بالاست. حمید عزیز، دیگران دوستان، مکوان عزیز، دیگران دوستانی که پایینن، امیر جان اگر سخنی دارید هر کدومتون. دوستان زیادی پایینند. لیلی عزیز در پایین، علی عزیز، نادر عزیز، مارک عزیز، هر کدوم اگر سخنی دارید بفرمایید. امیر عزیز من دارم براتون میفرستم، من دارم برای شما رو دارم اینوایت میکنم، چرا پس نمیفرمایید؟ ببینم دوستانی دیگه هستن ادمین شما رو بیارن. علیرضا جان میتونید امیر رو بیارید؟ مثل که رفتن دوستان، رفتن. من دارم. شما میخوای یه خروج دخول بکنی امیر جان؟ امیر جان اگر یه دخول خروج بکنی شاید بتونم بیارمتون. من دارم مرتب شما رو. اسفندیار جان میخوای سخنی بگید عزیزم؟ آره صدا من میاد. بله صداتون میاد. آقا امیر خیلی جان من خیلی آره مخلصم. من مجید جان ببین میتونی امیر بیاری بالا؟ کسرای عزیز ببین مجید میتونی امیری میتونی بیاری بالا؟ کسرای عزیز ببینی امیری میتونی بیاری بالا؟ من ادمین کردم شما رو. امیر دستش بالاست. امیر مارانی عزیزو بیارید بالا. اومدن؟ بله اومدن. مرسی سپاسگزارم. درود دارم امیر جان. اسفندیار جان بفرمایید نخست شما بعد امیر جان. آره خیلی ممنون. من تو اون رومه بودم. ببین این چند وقت من کلاب ها زیاد وقت نکردم بیام. این داستان مجاهدین من از تو رادیو فردا دیدم. اولا میخواستم که بگم که بنام مجیدینا شاید اطلاعی داشته باشن، کسی که خود سازمان مثلا اطلاعاتی داشته باشه روایت مختصر اگر بگین چه اتفاقی افتاده، چون به نظر من میاد درباره این جرم سایبری و این حملهایی که شد که اسنادی افشا شد و اینا رفتن طرح دعوا کردن تو دادگاه آلبانی، پلیس اومده بگرده
برداشت مجاهدین هم این بوده که مثلا نه اینا حق تفتیش ندارن، مقاومت کردن و خلاصه چیز شده که بزن شده. من اینجوری متوجه شدم. میخواستم از مجید این بچه حنیف رو من میشنیدم میگفت ولی فرصت نشد، استیج اونجا شلوغ بود، که ببینم که اگر مختصر این داستان رو بفرمایین من ممنون میشم. یک دوم من این که دوستان عزیز، من نمیدونم این چه مدی شده که هر کی میاد با فحاشی با مجاهدین شروع میکنه. اینا یه مشت از نظر من لومپن فکری سیاسی هم. آدم که اصول نداره اینجوری میشه. شما مثلا منظرپور من میبینم لومپنه، اصلا آدم اهل سیاست نیست در واقع. اینا هم نوع A و B و C دارن تو این کلاب هاست. اینا ایشون که داخل ایران نشستن، خب شما میدونی این سازمان اطلاعات ایران و این آخوندا به اینا فشار میارن. یعنی خیلی خیلی اصلا به عقل من جور در نمیاد که یه کسی مثل این امیر کی لهجه رشتی داره، امیر وظیفه شناس. آره من خیلی بعید میدونم که این یقهشون نگه. حالا چجوری هم عمل میکنن نمیگن دی آقا تو مجیز ما رو بگو، میگن که این 20 تا اسمو که میبینی اینا اگه هر کدوم اومدن رو استه شما به اینا وقت مفصل بده صحبت بکنن، کاتشون نکن، اینا خودی ان دیگه. یه جوری به شکل هدایت میکنن افراد، یعنی اینا رو میبرن زیر فشار. هم کمان که میبینی خیلی از داخل ایران نمیان مادریتور بشن، چون میدونن براشون یا باید پای عقیدهشون وایسن و این براشون خیلی تبعات داره که اومده توی فضای یه جای اوپن داره حرفاشون میزنه، نظراتش معلومه. یا اینکه مثل اینا مثلا ایجندایی دارن، مثلا فرض بفرمایید که همینایی که میان روم میذارن، اینا به نظر من اینجوری متوجه شدم 2-3 سال گوش میکنم اینا رو، اینا نماینده اون طیف معزول از اصلاح طلب، یعنی به اینا پول میده، اینجوری بگم اینا تو استخدام اونن به یه نوعی و میگن که بیاین مثلا ما یه صدایی داشته باشیم، بالاخره نگن اینا حذف شدن، که بلکه یه روزی هم نظر آقا چرخید مثلا ما رو دوباره آوردن بالا. اینا یه تیپ به اصطلاح A اینا، یه تیپ B اینا که اصلا میبینی رسما مثل اطلاعاتی ها اینا میان بازجویی و فحاشی و نمیدونم کامنت نویسی و فلان این داستانا. اینا که تکلیفشون مشخصه. این است که خیلی کسی تو ایران باشه و دیدین که بعضی که میان صحبت میکنن اکانتای ناشناسن، میان حرف حق میزنن، این از ملتن. تعجب نکنین اگه شما میبینین مادریتورهای برخورد عجیب غریبی میکنن یا حرفای عجیب غریب میزنن توی مقاطعی که پای حقوق انسانا در بین مسائل حاده. مثلا میگین که آقا این قاسم سلیمانی، میگه اگه قاسم سلیمانی که سردار دلها بود، میگه آقا تو چجور ملیگرایی هستی که به دشمن ملت میگی سردار دلها؟ بعد میره میشینه تو تلویزیون نوریزاده مثلا نصر مسجع میگه، نمیدونم مثلا شما فکر میکنی که این چیزی حالیشه، در حالی که میبینی که نه، آخر شما میبینی که نه عمقی دارن و نه صداقتی تو قضیه است. از این داستانا تعجب نکنید. من این داستان من اصلا علاقه خاصی هم به مجاهدین خلق و اینا ندارم، ولی آخه بابا شما ببین الان تو این شوروی این حزب کمونیست چقدر جنایت کرد، تموم شد اون دوران کمونیست، تموم شد رفت. خب این که هنوز این حزب برقراره، حالا هر کی هم میخواد میره عضو میشه، خیلی هم مثلا علاقه ندارن دیگه. اینا دیگه نمیگیرن اینا رو دار بزنن به جرم استالین، که یه داستانایی شده. اینا یه بالاخره آدم باید راه اصلاح و برگشت رو نمیدونم تو کار سیاسی داشته باشه. این هستش که من نمیفهمم این فحاشی به اینا اصلا مثل این که شده چیز اینا سپره که بیان بگن آقا ما رو تو رو خدا آقای جمهوری اسلامی کاری نداشته باشه، ما خودتیم به خدا. اول یه فوش سیری به این مجاهدین خلق میدن، اینا شدن چیز به قول معروف سپر بلا. این ازش که هم متاسف کننده است. یعنی آقا مجید، آقا عزیز، میبینی شما تو این بزنگاه ها فرق آدم با پرنسیپ با آدم بی پرنسیپ رو متوجه میشید. یعنی یه کسی که متوجه نمیشه که بالاخره این مجاهدین اینا این کسی زن و بچه هم اونجا هستن تو این قرار اشرف و اینا، خب این آقا شما یه عفوی بده. اگر یه کسی شاکی خصوصی داشته باشه میاد توی دادگاه درست حسابی با وکیل آزاد اینا مطرح میکنه، میگه بله این آقا زد مثلا پسر منو کش، من شاکیم، اینم دلیلم، اینم شاهدم، فلانم اینا. وگرنه اینجوری بخوای همگی رو یهو محکوم کنی و اینا. حالا مجاهدین میگم کار بدی هم کردن ولی کار خوبی هم کردن، گذری بالاتر از همه اینا هموطنای ما هستن
و علاقه همونجوری که من مثلا سلطنت طلب علاقه به عقیده‌اش هست، فکر کنم خیلی هم غلطه، ولی به عنوان انسان از حقوقش دفاع میکنم. تنها کسی که من دیدم روی این استیج این حرفو زد این مهدی مهدوی آزاد بود. شما میبینی این یادم با پرنسیپیه، یعنی نشسته فکراشو کرده، شب موقعی که کتاب میخونده نمیدونم اینا به نتایجی برای خودش رسیده، سعی کرده افکارشو طبق اون نتایج ببره جلو. این وضع کلاب هاست از یه جهت باعث تاسفه که شما میبینی که میگم لومپنن اینا، اصلا سیاسی کارول صاحب نظر اینا من اینا هم نمیبینم، تک و توک شاید به تعداد انگشتای دو تا دست آدم حسابی توشون هست، ولی از یه طرف هم باید توجه داشته باشین که به همین خاطره که بعد از 3 سال یارو روم میزنه 1000 نفر توشن، 1000 نفر در 80 میلیون، این خودش معنی داره دیگه. شما ممکنه بیان اینجا تفننی روم بزنین یا وقتی موردی، اینا حرفه‌ای دارن هر روز روم میذارن، بعد از 2 سال هر روز حرف زدن شنونده اینا 1000 نفر هم نیستن. یعنی از اون بابت آدم خوشحال میشه. سر دوستان در نیارم، من خواهش میکنم اگر کسی هست که ارتباطی داره با مجاهدین و روایتی رو میدونه مختصر بفرمام، ما بفهمیم اونجا چه خبر بوده از دید به اصطلاح سازمان. خیلی ممنونم، مرسی. اسفندیار جان خوشحالم دیدمت. فقط یه خواهش دارم، عزیز اجازه میدی میشه من مجید جان بده من یه توضیح کوچک بدم بعد شما بگو. نه باشه بفرما مجید. نه فقط اسفندیار من 8 ماه پیش دیدیم یک روم زده بودیم با حنیف در رابطه با اسیر گرفتن مجاهدین. من خواهش میکنم عزیز حروزه او خاطره 2 مرتبه برای من تعریف کن، من که نمیشناختمت. از 2 تا از رفیقات گفتی اگه یادت باشه، گفتی زخمی شده بودن، بقیش بعدم بگو. عزیز بفرمایید. مرسی مجید جان، سپاسگزارم. بذار امیر جان سخنشو بگه، بعد از امیر جان چون اون سر کار وقت نداره زیاد، بعد من پرسش جناب اسفندیار عزیز رو پاسخ خواهم داد. امیر جان بفرمایید، خواهش میکنم. امیر عزیز، امیر مارانی عزیز، ایشون سر کار، مایک هر وقت نداره، منم تعلل کردم در مایک دادن بهش. بسیار خوب، من میتونم صحبت کنم؟ امیر جان هر وقت مایک زد. بله بفرمایید محمد جان بفرمایید. بله. در مورد صداتون رفت متاسفانه. دوستانی که از ایرانن مایک بزنن که ما نخست به اونها مایک بدیم تا امیر جان برگرده. اسفندیار من حتما پرسشتون خیلی مهمه، من حتما پاسخ خواهم گفت. من یه سوال صدای من بود؟ بفرما. بذار گیرمر صداشو بکنه از ایرانه. گیرمر جان سوالتون پرسشو بکن. یه پرسش داشتم فقط بدونم که ریپلای اتاق سیو میشه یا نه، یعنی اون مدت زمانیشو در نظر دارین؟ چون بازم به طور آره عجیبی عزیز جان من آن کردم، اتاق آنه، رفرش آنه، حتما ضبط میشه. آره یعنی حالا اون لیمیتیشن این که چند ساعت باشه من نمیدونم الان جدیدن چقدره، ولی منم نمیدونم ولی آن هست، من رپلای آن زدم. بازم به صورت امدادهای غیبی پخش زنده غیب شد، متوجه؟ بازم غیب شد. آره اومده بود الان باز دوباره نیست. نمیدونم از ادمینا کسی، مهران جان کسی میتونن بیارن یا نه. عزیز من توی یوتیوب چک کردم 6 ساعت رو گذاشته توی یوتیوب هست. آها اوکی بسیار بسیار خوب. من خوب. ببینم پیدا کنم. بفرما پس امیر جان. بذاریم محمد جان سخن بگه. محمد جان بفرما. امیر اومده. امیر جان اگه میتونی صحبت کن. بذار محمد سخن بگه. محمد امیر اومده، بفرما امیر جان. ببخشید سر کار بود، من بعضی موقع نمیدونم. ممنون از لطفتون. ببین اون اولا خیلی خوشحالم که اکثر بچه ها اومدن و این جنایتی که همدستی این به قول معروف همه راستا کردن که علیه مجاهدین که یه همبستگی اعلام میکنن و واقعا جای خوشحالیه و این بچه مجاهد احساس نکنه که تنها، نه همه اونایی که دلشون به آزادی ایران و دموکرات هستن اونا میسوزه و همدل هستن با اونا، هرچند که هزاران دروغ و به قول معروف به میچسبونن
و امثال منظرپورها که مشخصه و من تعجب میکنم که اصلا شما شک میکنید. این تا دیروز با تلویزیون جمهوری اسلامی در حینی که مردم تو خیابون بودن مصاحبه میکرد، یا اون سردار سلیمانی اصلا یه آدم مشخصیه. اون بقیه‌شون هم اینا، اولا اون اتاقا بیشترش اینو بهتون بگم اینا فیک هم هست. اون آدمایی که اونجا بیشترشون شرکت میکنن، فکر نکنید که آدمای واقعی هم هستن. اینا هم در نظر داشته باشید. این روما میرن میخرن، یا میگه 3000 نفر اومدن اونجا، یعنی اینا هم داشته باشید. به هر حال ببینین این واقعیت. شما وقتی که میبینی آقای نتانیاهو شازده رو میبره اونجا، اینا حمله میکنن به مجاهدین، حمله میکنن به کردا، اینا مشخصه، اینا دقیقا میدونن چی کار میکنن، ولی فکر کنم کور خوندن. امیدوارم مردم ایران، جوان ایران اجازه نخواهند داد همون بلایی که خمینی به سر اون انقلاب آورد، اینا هم همین کلک بزنن. به قول معروف بگن که اون مخالفین اصلی را از بین ببریم، کردا را، مجاهدین و چپا را، بعد اون موقع زمینه برای شاهنشاه ما آماده بشه. و اینم مطمئن باشید شما، من قبلا اینو گفتم، آقای مؤیدی ها که اتاق میذارن، اون رئیس زندان میاره، شما دقت کن اونجا از آقای رضا پهلوی به اصطلاح تعریف تمجید میکنه. همون مؤیدی که تا دیروز میگفت بچهای اطلاعاتی، الان همه اینا در همون اتاق. جالبه که به خود رئیسی و خامنه‌ای هم حمله میکردن. اینا حساب شده است. اینا فکر میکنن که با همدستی ملاها که 90% هم اصلا اونا عاشق سلطنتن. حتی خمینی هم اون موقع، اینا خمینی هم تو اقلیت بود، اینو بهتون بگم، این واقعیت تاریخ به اصطلاح همین ملاها رو هم نگاه بکنین، خمینی هم تو اینا اتفاقا تنها بود. اینا بیشترشون علیه خمینی هم بودن، اینا حقوق بگیر رژیم شاه بودن. الان برمیگردن به اون اصلیت خودشون. مطمئن باشین اصلاح طلبان، اونایی که از سپاه از این رژیم میبرن، اینا بهتر مکانشون سلطنته. و اینی که اینا میگن که ما سلطنت نمیدونم مشروط، اینا کشکه، اینا پهلویسم میخوان. اصلا مسئلهشون مسئله پادشاهی پارلمانی هم نیست، چون اگه اعتقادی ندارن اصلا به این قضیه. شما بزرگترینشون حزب مشروطه که از اون رژیم چی بود، میگه استبدادی نبوده. چی انتظار داریم؟ به هر حال این یعنی مشخصه، اینا حساب شده است. اینا تو این زمان درست میان حمله میکنن به مجاهدین. چرا مجاهدین جلوی اینا وایستاده؟ حالا این به این مفهوم نیست که ما انتقادی نداریم به برخوردهای مجاهدین یا یه سری چیزای خودشون، این به این مفهوم نیست. ولی در مجموع خب مجاهدین به هیچ عنوان نمیتونید تو مثل جمهوری اسلامی یا نمیدونم سلطنتی حساب بکنید. آقا جان 40 سال اینا در مقابل این رژیم وایستادن. بعد یک کلک دیگه هم اینو بهتون بگم، یه وقتتون نگیرم. همه میگن که این بچهای مجاهدین بچهای خیلی خوبی ان و فلان، رهبریشون. این تاکتیک همه مرتجعینه. آقا جان رهبری مگه میتونه خیلی بسیار جدا باشه از بدنش؟ درسته که میتونه یه سری به قول معروف تفاوت‌های داشته باشه، ولی اون انعکاسی از بدنشه. چون دیگه روشون نمیشه. اون بچه‌ها که تو همون سال 67 دار کشیدن، با یه سری اون توابا که حالا من اسم نبرم، یکی که میگه من مجاهد بودم 10 سال، از این باید بپرس مرد حساب تو میتونستی اصلا بگی من مجاهدم تو اون زندان؟ دیگه به من نباید بگی دیگه. حالا شدی تو انقلابی و 24 ساعت علیه رجوی و مریم رجوی صحبت کنی، میگی که منو برده بودن نمیدونم جنازه موسی خیابانی نشون میدن. تو چه پوزیشنی داشتی اون موقع؟ چطوری تو رو میتونستن؟ و یه آدم مهمی بودی. اگه اون موقع تو اگه میگفتم مهاجم، همونجا تیربارانت میکردن. حالا شدی دم دسته که رضا پهلوی و علیه مجاهدین و چپا حمله میکنی، خجالت هم نمیکشی. ادعای همه چی هم میدونه، همه اطلاعات هم داره، میدونی که کی را میگم، یه احتیاج نیست من صحبت بکنم. شرم‌آورم هست خودش به قول معروف دموکرات و این چیزا هم جا میزنه. امیر جان منظرپور میگی؟ نه مصداقی‌ها رو میگم من.
ولم کن تو. آره گرفتم، معذرت خب من آره. دیگه زیاد صحبت کردم، با امیر اجازه جان من درود بر تو. امیر جان درود بر تو، بر این تجزیه و تحلیلت. ببینید دوستان، سازمان مجاهدین خوب یا بد، رهبری خوب یا بد، ما از همه رهبری های عالم در ایران، در جهان خواهش میکنیم، تمنا میکنیم از سازمان مجاهدین و رهبریش بهتر بیافرینن. گر تو بهتر میزنی بستان بران. آقا شما برید رهبری درست بکنید، 2000 3000 نفر در یک جا نه، 50,000شون در هر کدوم شهرهای اروپایی در همه اروپا پخشن نه، در هر شهری یک نه، در هر پایتخت کشورهای اروپا، در هر پایتختشون یک نماینده سیاسی دارن. چند تا پایتخت هست توی اروپا و توی جهان بعد از ایران؟ در هر جا تو بگو، تو هند، تو اسپانیا، تو آفریقا، توی لندن، توی اسکاندیناوی، هر شهری که بگی، در پایتخت هر شهری سازمان مجاهدین یک کادر داره، کادر نماینده. چند نفر میشن؟ استان پایتخت رو حساب بکنید، 3000 تا هم اونجا داره، به علاوه 50,000 که هر وقت تظاهرات میگذاره. شما میتونید 1000 تا درست کنید، بعد از رهبریش ایراد بگیرید. نمیدونم نوبت ها رو مهران جان شما پذیرفتی تا من ناهاری بخورم؟ آره شما جواب مجید جان نوبت ها رو به موقع داشته باش، خودت هم دخالت زیاد نکن، بذار اونا حرف بزنن، ما ادمینا زیاد سخن میگیم گاهی وقت. صدای من هست؟ فکر کنم نوبت محمد جانه. محمد جان بفرمایید. بله مرسی. صدای منو دارید؟ بله بله بفرمایید. بله صداتون هست قربان. ببینید یکی از دلایلی که به سازمان مجاهدین حمله شد در آلبانی، ببینید اینها متاسفانه باید بگم که تاریخ مصرف سازمان مجاهدی در این لول، در این ورژن داره به پایان میرسه. یعنی در سطحی که اینها جامعهشون کهن سالان هستن دیگه، بازنشستگان. که دود از کنده برخیزد، که دود از کنده برخیزد، که دود از کنده برخیزد. به همین خاطر زدن؟ ای بابا محمد جان، واقعا که محمد عزیزم این چه حرفیه؟ این چه حرفیه؟ همه دنیا مجاهد شدن، پیر شدن، رفتن. ای بابا این چه حرفیه؟ دوست عزیز مهرداد جان بفرما. سلام عرض میکنم، وقت شما بخیر باشه. لطفا مایکتون رو ببندید جناب عزیز، صدا داره پخش میشه. مرسی. اینجا من راستش داشتم صدای دوستان رو میشنیدم روی استیج، موضوعات مختلفی رو شنیدم و دوست دارم خیلی کوتاه بخشن به گفتگوهای این دوستان یک اشارت داده باشم و اگر بتونم مبسوط راجع به تایتل صحبت بکنم. ما یک سازمانی داریم به اسم سازمان مجاهدین که در قیاس این سازمان با سایر جریانات، ساختارهایی که اسمشون اپوزیسیون هست، میبینیم که مجاهدین سابق توی عراق تحمل نشد و به اون وضعیتی که دیدیم از اونجا به فجیع ترین شکل ممکن خارج شدن و از اینها خیلی کشته دادن و کشتن و از کشته های اینها پشته ساختن. اما شما متقابلا یک سری ساختارهای دیگه دارید به اسم مثلا کومله، دموکرات، پکاکا که توی اون مرزها چسبیده به دولت ایرانی دارن فعالیت میکنن، 30-40 ساله برای خودشون هستن، اردوگاهشون رو دارن، امنیتشون رو دارن. هر چند وقت یک بار هم در یک تقابل نمایشی، در یک مواجهه فیک، 3 تا 2 تا موشک به اینها میزنن، 3 نفر رو میکشن، 4 نفر رو میکشن، یکم با اینها نمایش میدن اما متقابلا مجاهدین رو حتی شما میبینید در قلب اروپا توی آلبانی اینها امنیت هم ندارن. اول من یه چیزی بگم، من مجاهدین نیستم واقعا، دوستان مجاهدی دارم از نزدیک، حتی باهاشون توی آلمان من رفت و آمد دارم، اما نه به مجاهدین سمپات دارم نه هیچ وقت عضو مجاهدین بودم. این رو صادقانه میگم.
ولی میخوام اینجا حقایق رو بگم. سازمان مجاهدین یک سازمان کاملا منسجم هست. به نظر من تنها جریان واقعی هست که در تضاد با دولت جعلی ایرانی قرار داره، میتونه یک تهدید جدی باشه. نیروهاش و اعضاش به طور جدی واقعا فداکارانه با تمام وجود زندگیشون رو در راه مبارزه گذاشتن. ببینید دوستان، اینهایی که میان میگن مجاهدین خیانت کردن، رفتن با صدام به ایران حمله کردن، این ایران چیه؟ نه سرباز وطن کشتن. سرباز وطن کیه؟ مگر دولت ایرانی چه چیزی هست به جز نیروهای مزدور سرکوبگرش که اینها رو تغذیه میکنه، که اینها در برابر با هر نوع قیام مردمی و هر نوع تهدید مردمی بایستند. شما بیار برای من از روزی که خامنه ای 18 سالش بوده تا همین الانش با اردنگی یک لاک پشت و لگد زده باشه؟ نزده. داره یک سری ساختار داره، پول چاپ میکنه، منابع نامحدود مالی و یک سری مافیا در اختیار گرفتن، یک سری مزدور رو استخدام کردن تحت نام سپاه و ارتش و نیروی انتظامی و ناجا و ضد شورش. اینها رو یک زیر استخون میندازن جلوی اینها و اینها میان وسط خیابون به مردم شلیک میکنن. مگر اون کسی که توی خیابون به برادر من شلیک میکنه و میکشتش خود فرمانده سپاهه، خود قاسم سلیمانی؟ نه، همین سربازان. هر کسی زیر پرچم جمهوری اسلامی ایستاد، سرود سرزد از افق رو خوند و پرچم جمهوری اسلامی روی بازوش روی لباسش حک شد، این شخص موجودیتش، عملکردش در راستای تداوم و بقای دولت ایرانی هستش. و من وقتی که بخوام به پاستور برسم باید اول صف اول رو در هم بشکنم. صف اول که همین هان. من که از دور نمیتونم برم بزنم تو سر خامنه ای، برم پاستور رو بگیرم، برم مجلس رو بگیرم، برم به صدا و سیما رو فتح بکنم، برم مؤسسات رو بگیرم. یک سری موانعی هست. موانع اول مثل بازی شطرنج همین سربازان. این سربازها میخوان برادر من باشن. این شیادی، این رمالی سیاسی اینها رو میکنن قبای عثمان که مظلوم نمایی بکنن و مجاهدین رو منفور بکنن و بگن که اوه اینا سرباز کشتن و اینا بیگناه بودن و به وطن خیانت کردن. کدوم وطن؟ شما به چی میگی وطن؟ به دولت ایرانی میگی وطن؟ سایبری رو چجور باید شناخت دوستان؟ یعنی دولت ایرانی میاد یک سایبری رو یه چپی میندازه دور گردنش، اینو دعوت میکنه توی اخبار 8 و 30 به ما بگه یا فاطمه یا مقام عظما. نه، سایبری ها رو از روی مواضعشون، ادبیاتشون و نحوه برخوردشون شما باید بشناسیدشون. این یک مطلب دیگه. و به صحبتام رو زیاد طولانی نکنم، به یکی دو تا دیگه موضوع اشاره بکنم. این یک درسی بود برای مجاهدین، این داستان آلبانی، که دیگه به آمریکا، به غرب، به دولت‌های سرمایه‌داری غربی پشت گرم نکنه و اینها رو این به این زنگی‌های مست خوشخط و خال هیچ وقت امید نبنده. اینها 40 سال خودشون، اسرائیل، انگلیس، آمریکا، غرب کلن، این آخوندها رو آوردن سر کار. هر جا اینها در پیچ و خم سرنگونی بودن به اینها سلاح و پول تزریق کردن، با مماشات، با چشپوشی، با دو پهلو برخورد کردن. سلولهای تنفسی اینها رو دوباره از نو نفسهای تازه‌ای توش دمیدن. لذا الان مجاهدین دیگه تکلیفش با خودش روشن شد که آمریکا چطوری نیست. شاید هم از قبل میدونست، که حتم بالیقین میدونست یک سازمانی مثل مجاهدین و شاید منافعی داشته که حالا منافع ساختاری بوده، درون حزبی بوده، سیاسی بوده، چطور بوده من نمیخوام وارد اون موضوعات بشم. مسئله آخر من اینه، فکر میکنم یک جریان واقعی وجود داره امروز، جریانی که نیروی نظامی داره ها، وگرنه جریان‌های واقعی دیگه‌ای هم وجود دارن. در قیاس مجاهدین با کومله و دموکرات و پکاکا و فرشگرد و سلطنت طلب و تمام این یعجوج و معجوج های برساخته خود سیستم دارم عرض میکنم، تمام اینها نمایشی هن. تمام این مواجهه ها فیک هستش
و من از آقای عزیز تشکر میکنم. با وجود تمام تضادهایی که با ایشون دارم که برخلاف مابقی برساختگان فیک و نمایشی خود سیستم اومد امروز بیطرفانه مثل بقیه سعی نکرد که با استفراغ کردن و جفتک زدن بیاد اون رگه های درونی و ماهیتی آخوندی خودش رو چیز بکنه، به نوعی نمایش بده. امروز اینهایی که جفتک میزنن از چپ و راست که وای اینها به سربازهای ما رو کشتن، اینها فلان کردن، اینها مرتجعن. ارتجاع تو به چی میگی ارتجاع؟ تو خودت یک آخوند به تمام معنای با تمام وجود مرتجعی، ولی با کراوات قرمز و ریش و سبیل سیتیقه و کت شلوار اتو شده. مرسی، من مایکم رو میبندم. آقا ممنون. سپاسگزارم عزیز دل من، سپاسگزارم. مرسی از اینکه مجاهد هم نبودی گفتی، اما حقیقت رو گفتی. من اگر اجازه داشته باشم از ادمینای گرامی، اسفندیار جان پرسشی کرد، بسیار بسیار مهم بود. محمد جان شما دوباره اومدید بالا، اگر سازمان مجاهدین رو با 120,000 کشته خاتمه نمیدید و نمیگید که عصر روزگارشون گذشته، این خونها اونقدر برکت دادن امروز که شاخ و برشون آمده سایه انداخته تو همه احزاب و سازمانهای سیاسی، داره فریاد تک تک دانه های این درخت تنومند اتحاد در همه اروپا داره فریاد میزنن. هر دانه سبز و سرخ و رنگینشون دارن فریاد میزنن که همه ما امروز با مجاهدینیم، با مجاهدین با ما. عزیز من چی به سر آمده؟ اگه میخوای از این حرفا بزنی خواهشاً نه منو بدنام پایین انداختن بکن و نه خودتو تغییر بکن. اسفندیار عزیز، صدا من هست؟ صدا من گیل هست؟ مرجان بگو. من قبل از اینکه دوستمون شروع کنه دقیقا میخواستم این واقعا گفتین دود از کنده بلند میشه، میخواستم به مجید بگم که ببین علیرضا آقا در حال نهار خوردنم قشنگ بلده که یه ساز ناکوک و سریع بدون سر صدا بندازه قطع کنه و یه صدای زیبایی مثل صدای زیبا و جوون مهرداد رو واسه ما پخش کنه که یه جوونی رو دقیقاً آفتاب آمد دلیل آفتاب، یعنی اون چیزی رو که عزیز آقا میخواست با یه اشاره ابرو به نظر من به ما فهمون که دوست من عزیز من که میخوای بگیم آخیش باز صدای تو رو گرفت سیدلی دیوس بیشرف. اسفندیار جان، من درباره پرسش گرانمایه شما عرض میکنم که از هفته پیش که قرار بود جناب رئیس جمهور امریکا مبلغ تحریم، بفرما گیل جان بفرما. نداره این به عنوان مخاطباتی که اجازه دارم بگم که این دوست عزیز ما مرداد یه صدای جوونی که از تو خود به قول معروف ایران یه بچه جوون نسل جدید ایرانی داره حرف میزنه که فرق بین مبارز و کسی که داره هزینه میده و با کسی که نشسته و داره حرف آیه یأس میخونه یا داره در حقیقت توی پروپاگاندای جمهوری اسلامی یه جوری بازی میکنه، این دوتا فرقشه. دوست من محمد جان اگر میخوای ادامه بدی ادامه بده، ما گوش میدیم، ولی بدون عزیز واقعا مرد هوشیاریه، نمیذاره جشن زیبای امروز رو هیچ کس خرابش کنه. واقعا ما بعد از این انقلاب ژینا، بعد از این همه فداکاری که سازمان مجاهدین تمام این 9 ماه گذشته بدون اینکه هیچ ادعای خاصی داشته باشه اومد توی این مبارزه شرکت کرد، واقعا نذار ما این جشن اتحاد و شکرگزاری از مبارزه رو خراب کنیم. دوست من اونایی که میگی پیرن، اونا همه کسایی هستن که تمام عمرشون رو واسه مبارزه گذاشتن، هر کدومشون واسه ما یکی از لژندای ملی آینده خواهند شد اگر ما قدرشون رو بدونیم، اگر ما به آزادی برسیم. اگر نه که بیفتیم تو دام همین سلطنت و رضا پهلوی و سپاه و اطلاعات و منظرپور و نمیدونم رؤوف که تا الا ماشاءالله ما ادامه پیدا میکنیم. ولی واقعا من افتخار میکنم به
وسعت نظر عزیز آقا که تو نهار خوردن هم حواسش به همه چیز هست. مرسی. سپاسگزارم دوستان عزیز. شما وقتی میگی 3700 نفر توی این کمپ هستن، این 3700 نفر اگر سنشون 60-70 ساله باشن، هر کدومشون 3 بچه داشته باشن، بچه هاشون 30-20 سالن. به علاوه 50,000 نفرم تو تمام اروپا دارن. به علاوه این 50,000 نفرم فرزند دارن و به علاوه برادران، عموها، خواهرها، خواهرزاده ها، برادرزاده ها در ایران. اینها نامیراین. ما به بلوچا بهشون میگیم نمیرانه نسل، یعنی نسلی که هرگز نمیمیرد، نمیرانین. اما اجازه بدید پیش از هر چیز محمد جان بخوای سخن بگی، شما رو معطل نکنم. بفرمایید، خواهش میکنم. پوزش هم میخوام، شما رو پایین انداختم. بفرمایید. بله لطف کنید اول کامل صحبت ها رو بشنویم بعد بندازیم پایین. اولا من اعلام کنم که میخوام دفاع کنم از سازمان مجاهدین. صدامو که دارید؟ منم میبوسمتون. بفرمایید. اولا اینو بگم که سازمان مجاهدین خلق قدرتمندترین اپوزیسیون در ایرانه و نه تنها قدرتمندترین در بعد رسانه‌ای و حمایت مالی و تسلیحاتی مبارزان، بلکه در داخل ایران هم اینها نیروی بسیاری دارن. صدامو دارین؟ بله بله بفرمایید. قربون، صدای شکرین شما رو داریم. بفرمایید. ببینید این اتفاق، خب این حمله به آلبانی نقطه عطفی است خب برای آغاز براندازی حقیقی نظام جمهوری اسلامی. ببینید در مورد مسئله فلسطین، اول اینها میدونید که با سنگ و اینها مبارزه میکردن، حمله میکردن به اسرائیلی ها و اینها. ولی اتفاقاتی که رخ داد که اینا اومدن حمایت های نمیدونم مالی کردن، سپاه اومد تو لبنان حمایت کرد و اینها، کلینتون از این به عنوان خاورمیانه جدید، دردهای زایمان خاورمیانه جدید صحبت کرد. خب صدامو که دارین؟ بله بفرمایید. این اتفاق دردهای زایمانی است. خب یک اپوزیسیون واقعی ظهور پیدا کنه در داخل ایران و اون مجاهدین این اتوماتیک رخ خواهد. معذرت میخوام محمد انداختنش پایین. بفرمایید. کی بودین؟ صدا نداره. ایشون طرفدار اون چیز است، محمد چی بهش میگن، همون چیز کمدیانی هست، از نسل خلیفه عباسی بود. ولش کن. درست. ببینید سازمان مجاهدین، اگر بخوام در جمعیت مبارزان داخل ایران بگم، در صورتی که این ورژن ایجاد بشه، خب این ورژن جدید سازمان مجاهدین ظهور پیدا کنه که نسل جوان و با حمایت با تجربگان این ورژن رو تشکیل خواهد داد. جمعیت مبارزان سازمان مجاهدین طبق برآوردهایی که انجام شده 8 میلیون نفر در داخل ایران سازمان مجاهدین مبارزه واقعی داره. یعنی هر وقت اینها اراده کنن میتونن سنگین کشتار بذارن رو دست آخوند و پاسدار و اینها. و صدامو که دارین؟ چون من اینجا دارم نات کانکت میشنم. بله صدامو دارین؟ بله. ببینید واقعیت اینه. صدا قطع شد واسه. نه صداتون هست. هر وقت صداتون نباشه من مایک میزنم. الان صداتون نیست. الان نیست. ولی ما منتظر میمونیم تا صداتون برگرده. که همش میان روسری استعمال میکنن. خود مریم رجبی باید کسی باشه که حجاب را از سر برداره و این پاسخ. میدونید که اصلا حجاب نماد دیکتاتوری است برای رژیم. و حالا پاسخ داده خانم رجبی هم که گفته نه این آزادی بیان، ما مخالفتی با حجاب نداریم
ولی خودمون روسری میذاریم، مثلا اختیاری باید باشه حجاب، در صورتی که این حجابه خودش باعث یه جور سردی روابط داخل مردم داخل ایران و سازمان مجاهدین خواهد شد. صدامو که دارین؟ بله بله. بفرمایید. بله. پس خانم رجوی برای آغاز این اصلاحات باید اقدام کنه، چون رژیم ایران میدونید که اینا در داخل آلبانی هم نفوذ دارن طریق سپاه قدس. خب اونا از طریق اونها باز شدن که اینا یک حمله بکنن، بخوان اسنادی رو از سازمان بدزدن و نمیدونم بدنام کنن سازمان و کلا حذف کنن. میخوان هدف رژیم اینه که کاری کنه که سازمان مجاهدین رو از مرزهای خودش دور کنه. اینا مطمئن باشید به زودی اختلافاتی پیش میاد، دولت آلبانی مثل عراق سازمان مجاهدین رو طرد خواهد کرد و حالا اینا ببینید کدوم پایگاه جدید میخوان تأسیس کنن در کدوم کشور. اینطوری نیست. الان بذار الان صحبت نه اشتباه داری صحبت. مجید جان بگذار. صدا؟ بله مجید جان نرو تو سخنش، مجید جان بذار. صدامو داشتین؟ صداتون هست محمد جان، صداتون هست. پس ببینید خانم رجوی به عنوان رهبر گروه سازمان مجاهدین خلق باید روسری خودش را در دست بگیره و با آتش بکشه، یا الان مثلا برداره بگه کل خانم خاصا روسری رو بردارن. و این قیام میدونید که قیام ژینا، زن زندگی آزادی مرد میهن آبادی، بیسش فورس پرسون در ایالات متحده داده بود. بر اساس اون الگوگیری این قیام در ایران شکل گرفت و هنوز هم ادامه داره، مثلا دردسر ایجاد کرد برای این سیستم. صدای من هست؟ بله عزیزم صدا شما هست. بله. پس اولین گام برای این اصلاحات سازمانی این هست که روسری ها برداشته بشه. در صورتی که روسری، چون الان نگاه کنید مثلا بیس این قیام مثلا حجاب بوده، وقتی سازمانی ها رو میبینن که اینا اصلا حجاب دارن میگن اینا با اینا دستشون توی یک کاسه است دیگه، اینا چه توهین اصلا به مبارزان قیام ژینا که اینا به خاطر حجاب اومدن کشته شدن، ولی اینا هنوز حجاب رو بر نداشتن به عنوان یک اعتراض، به عنوان یک اعتراض نمادین. و از سمتی خود خانم رجوی تصاویری ازش هست، خب مشخصه دیگه، هم در اینترنت هم شما نگاه کنید که حجاب اعتقادی نداره خودش، واقعا حجاب اعتقادی نداره خانم رجوی. و از جلسات ایشون هست که با آقای مصطفی آزمایش و اینها هم یک نشست هایی داشتن، اصلا حجاب نداشته خودش. پس چرا الان در آشکارات باز هم جلو دوربین میاد و حجاب به سر میکنه؟ وقتی اعتقاد نداره خب این چه لزومی داره که بیاد دوباره حجاب به سر کنه؟ و اینم از نظر اون عقیده‌ایه که میگن حالا من عقیدم اسلامی و من حجاب میذارم. خب در صورتی که واقعا حجاب اعتقادی نداره ولی چرا استفاده میکنه اونجا سواله. پس در صورتی که خواهش میکنم عبدالرحیم جان، شما عبدالرحیم جان تو قانون این رومو میدونیم. عبدالرحیم جان عزیز دل من، تو بهتر از من قانون این رومو میدونی. تو سخن کسی نمیریم مگه اینکه اجازه نداشته باشه سخن بگه. هرگاه ادمین اجازه داده توی سخن کسی نرید. محمد جان پوزش بفرمایید. محمد جان صداتون بریده شد، یه 20 ثانیه‌ای صداتون نیست. محمد صدا رو عزیز. داریم؟ بله بفرمایید. پس این مسئله حجاب، حالا آقای علیرضا فکر کنم گفتن که کی گفته حجاب نه. خب شما تصاویر رو هست دیگه، مشخصه، شما یه سرچ کنید خانم مریم رجوی در جلسه با مصطفی آزمایش و دیدار با دراویش خارج کشور. خب این اصلا مشخصه، اصلا حجاب خودش نداشته دیگه، اصلا تصاویرش هست، میخوان تصویرش الان من بذارم اینجا. و اعتقاد واقعا از نظر اعتقاد، خب میدونید در اسلام هم حجاب اصلا اجبار نیست که اینا میخوان چیز کنن روش مانور بدن اینها. پس این مسئله حجاب، این چون این انقلابی که در اینجا رخ داده بیسش حجاب هست، یعنی آزادی، و به چون حجاب نماد یک دیکتاتوری است که بهانه‌ای شده برای تسلط ایدئولوژیکی خودش بر مردم و خیلی خون ریختن. میدونید که در خیلی دختران بیگناه به خاطر همین روسری
اینا کشتن. صدامو دارین؟ آقا عزیز اگر میشه بله بله اگر میشه بله چون به من قطع میشه متاسفانه. صدا رو نداشتم یه لحظه. بله هست. پس این اولین گامی هست که سازمان مجاهدین باید اصلاحات انجام بده، اینه که حجاب اینا از سر بردارن کلا. یعنی این نماد این روسری که نماد فساد و دروغ و دیکتاتوری است، اینا کلا حذف کنن و از بین ببرن. و دوم این که جوانان، یعنی نسل جوان، با همراهی با تجربگان مثل آقای عزیز که شما هستین، یک سیستم نوینی رو تشکیل بدن و ورژن جدیدی از سازمان رو رونمایی کنن. خب صدام دارین؟ آقا صدا بله داریم. بله صداتون آقا هست. عزیز هرگاه آقا عزیز صداتون نباشه من مایک میزنم. صداتون هست. عزیز جان عبدالرحیم آقای جان اسفندیار آقا سوال اینجا هیچ کس تو میگم سخن محمد نمیره. اجازه هیچ بعد بدین عزیزان تا صحبت سخن بکنم. محمد تمام 15 نشده کسی دقیقه حرف حرف خودت نمیزنه. تمام شد 15 عبدالرحیم دقیقه جان اجازه بدید دوستان عزیز، قانون ما رو اجازه به بدین هم آقای نزنید. عبدالرحیم و آقای مجید صحبت کنن ببینم عبدالرحیم جان نظرشون چیه در این نه بازی. شما سخنتون رو بگین. من نمیخوام سخن شما بریده بشه چون ما میخوایم نتیجه نه گیری اشکال بکنیم. نداره. بفرمایید. حالا بله درسته. حالا شما آقای عبدالرحیم و آقای مجیدم صحبت کنن که ببینم مثلا تا کجا پیش اومدن نه با نه اینا. من یه سوال دیگه داشتم معذرت میخواستم. آقا اگر عزیز میشه به اسفندیار من باید مجید آقای عبدالرحیم مجید معذرت میخوام. اسفندیار میخواد بره عزیز نمیتونه با سر کار باید باشه. اون جوابش بده اگه لطفا عبدالرحیم جان 30 ثانیه. نه من یک دقیقه چون یک من دقیقه یک دقیقه باشه. یک دقیقه بله شما بله سخن بگو بعد محمد جان سخنشو میگیره. بله بفرمایید. بله اول محمد فکرهای اشتباه میده و ببین هیچ وقت اجباری نیست حجاب من مجاهد نیستم ولی میدونم سازمان مجاهد خلق میدونم هیچ وقت اجباری حجاب ندارن و اگر اینایی که مثل محمد و امثال محمد دنبال آزاد میگردن و میخوان آزادی باشن این روسری در اهواز نمیندازن. یعنی ما آزادی نمیخوایم یا در بلوچستان نمیندازن. یعنی ما آزادی نمیخوایم. شما میگی هر چی که روسری داره این یعنی آزادی نمیخواست. نه آقا این فرهنگه. این که نوع سنتی فرهنگه در اهواز عربستان ها خوزستان دلی در بلوچستان همینجوری. این زندگی آزادی یک عده حتی 2% از کل ملت های داخل ایران نمیشه که میخوان روسری میندازن. نمیگیم همه ملت های داخل ایران میخوان بدون حجاب لخت باشه. نه آقا زمان شاه پدر شاه ما جنگیدیم با روی همین حجاب. جنگیدیم شعار هم دادیم. جنگیدیم که میخواست عقال ما میندازه و شال عرب زنای عرب میندازن. اینقدر شهید دادیم اینقدر کشتیم از همین پدر سوخته شاه. نه فکر میکنی شما همه ملت میخواد دیگه لخت بشن میرن برای میرخصن؟ نه میلیون عرب همشون سنی هستن. این آزادی که شما میخوایم ما نمیخوایم. آزادی بیان، آزادی قلم، با همین لباس ما میخوایم. با همین زنای ما با همین لباسشون در تظاهرات میان و با عبا. عبدالرحیم جان سپاس تفهیم شد. نه وایسا بذار تکمیل کنم. نه بعضی که فکر میکنن همه ملت های داخل ایران میخواد لخت بشن آزاد بشن. نه ما در اروپا هستیم. خانم هم نمیتونه جرأت نداره میره بیرون بدون حجاب. اصلا یک روز من داخل خونم نمیداد. یک ساعت. فهمیدی چی میگم؟ یک ساعت ما 20 سال اینجا هستیم. یک ساعت در داخل خون نمیذارم داخل بشه. خودش هم عبدالرحیم جان سپاس. یک دقیقه شد بله خودش هم تفهیم شد. نمیخواد. محمدم اما گرفت. عزیز بسیار اما عزیز ببخشید جان. یه لحظه اگر به من اجازه بدی من یه 30 ثانیه یه محمد مطلبی رو سخنش ناتمام مونده حنیف جان. میدونم در رابطه هم صحبت آقا محمده، پس بذاری صحبت بکنه باشه من بعد ولی صحبت اگه بذاری محمد جان سخنشو بگه بعد شما توضیح بده. اجازه بدین آقای حتما بله اجازه بدین آقای حنیف صحبت کنن. اجازه بدین آقای باشه حنیف حنیف صحبت جان بگو کنن. پس. سیستم چگونه داره. اولا که من عرض ادب دارم آقای عبدالرحیم، خدمت شما عرض ادب داریم. سلام علیکم، ارسل تحیاتنا الی اخوان و همه دوستان عربی که در خدمتشون هستیم.
و عزیزانی که در آدینسن. ببین دوست عزیز، بچه‌هایی که داخل سازمان هستن قبل از اینکه وارد سازمان مجاهدین خلق ایران به عنوان یک سازمان سیاسی نظامی بشن مسلمان بودن. سازمان هیچگاه با حجاب مبارزه نکرد، هیچگاه. در طول 401 اصلا اتفاقی که در 401 رقم خورد، در خرداد 401 خانم رجوی اومد توییت این بحثو زد که دلیل اتکای ما بر روی فوکوس به خاطر مبارزه با اجبار حجاب به چه دلایلی بوده و دلیلش هم همون خرداد بود، اردیبهشت 401 بود. خانم رجوی تو توییتش اعلام کرد که ما معتقدیم نیروی زن به دلیل مؤلفه‌های جامعه شناختی و اون مباحث سنتی و فرهنگی در ایران یک نیروی فراگیر و اثرگذاریه و متصل به سایر نیروهای داخل کشوره، هم نیروهای طبقاتی هم همه نیروها. و اگر نیروی زن آزاد بشه مطمئناً خیلی از نیروها رو میتونه به دنبال خودش آزاد بکنه. به همین دلیل فوکوس روی مبارزه با اجبار حجاب شد. ما به همون اندازه که با اجبار حجاب مخالفیم، به همون اندازه هم اجازه نداریم به کسانی که خودشون به دلخواه حجاب میکنند بخوایم با اونا برخورد بکنیم و با اونا مخالفت بکنیم. این دقیقاً دو سوی یک ترازو در رفتار و پراتیک ما که باید اصلا تلرانسش رعایت بشه. دو، سازمان مجاهدین خلق یک سازمانیه که روابط و قوانین درون تشکیلاتیش قوانین یک سازمان انقلابی و مبارز سیاسی نظامیه. در قوانین این سازمان اومده کسانی که در داخل این سازمان در مقرهای ستادیش و اماکن رسمیش فعالیت میکنند، این لباس و پوشش فرم این سازمانه و یک لباس داخلی، اصلا به جامعه ربطی نداره. مثل ارتش، اگه اون ارتشی که لباس نظامی تنش میکنه فرنج تنش میکنه میاد تو خیابون به من مثلا دانشجو میگه که تو غلط کردی شلوار و تیشرت پوشیدی، شما فردا باید بیاید همتون فرنج بپوشید. هر لباسی متناسب با شرایط خودش تعیین میشه و تو دستور کار قرار میگیره. سازمان هم یک لباس فرمی در درون خودش داره برای مراسم‌های خودش، برای روابط و مناسبات درونی خودش و نیروهایی که درون اون ساختار قرار میگیرن این لباس رو به تن میکنن. این اصلا ربطی به این نداره که خانم رجبی بیاد روسریشو در بیاره ورداره نمیدونم آتیش بزنه افردا به خیر. ما به همون اندازه که با جمهوری اسلامی بر سر اجبار حجاب، اجبار، اصلا اینجا حجاب موضوع نیستا، اینجا موضوع اجباره، به همون اندازه که بر سر اجبار با جمهوری اسلامی درگیریم، به همون اندازه هم در دوران رضا شاه با اجبار برداشتن درگیر بودن مردم ما. پس از اساس ما با اجبار مسئله داریم. ما یک مردمی هستیم، یک پیشینه‌ای داریم، ادیان و مذاهبی که در داخل کشورمون هست مشخصه، میزان مردمی که ادیان و فرق موحدی رو پیشه کردن مشخصه، زرتشتی، یهودی، مسیحی، مسلمان، اهل تشیع، اهل تسنن همه مشخصن. این که ما بخوایم یه نسخه ای رو بخوایم بپیشیم، نسخه ای که نه پشتوانه علمی داره نه هیچ، اینا به نظر من خارج از تمام اون در واقع محتوا و محصولاتیه که باید علمی بهش نگاه بشه. به همین جهت حالا اگر سازمان قراره وارد فضای جدیدی بشه که شده، همین چند وقت پیش سازمان اطلاعیه داده نزدیک 3700 تا از نیروهای سازمان در داخل ایران از سرنوشتشون هیچ اطلاعی در جریان، اصلا هیچ کسی از سرنوشتش اطلاعی نداره. معلوم نیست اینا به شهادت رسیدن، اعدام شدن، تو درگیری تو خیابون زدنشون این بچه‌ها رو. پس سازمان ارتباط داشته و داره و کماکان به عنوان اولین و اولویت و جدی‌ترین تهدید برای جمهوری اسلامی در حوزه امنیت ملی شناخته میشه. از در حوزه امنیت ملی، نه امنیت ملی به معنای اتم امنیت ملی، به معنای آن چیزی که جمهوری اسلامی به عنوان یک استیت و حاکمیت در داخل ایران تعریف میکنه. اولویتش و جدی‌ترین تهدیدش سازمان مجاهدین خلقه. جمهوری اسلامی برای هیچ یک از نیروهای سیاسی پی عملیات بمبگذاری از سوی نیروی اطلاعاتی که در پوشش دیپلماتیک در اروپا بود، چه اون ایامی که در سرکنسولی بودن، چه اون ایامی که در سفارت بودن، هیچ وقت پی این رو به تنش نمالید در خصوص جریان دیگری این مدلی بیاد اقدام و عملیات تروریستی بکنه. اما در برابر سازمان این کار رو انجام داد. هیچگاه جمهوری اسلامی نیومده
در فرم هایی که با سازمان مجاهدین مواجهه داشته با سایر نیروها مواجهه داشته باشه. چرا؟ در رابطه با نیروهای کرد و نیروهای بلوچ هجوم، قتل عام، حملات مسلحانه داشته، کماکان هم داره و همین چند روز پیش هم ادامه داشت دیگه. اما شکل برخورد با سازمان این مدلی نبوده که با سایر نیروها باشه. جمهوری اسلامی هیچ کدوم از نیروهای سیاسی که در یک سری از کمپ‌ها به شکل خلع اصلاح شده حضور داشتند رو نرفته با موشک کاتیوشا مینی کاتیوشا تو سرشون بزنه. تو هیچ یک از مقرهای سیاسی نیروهای سیاسی ایران نیروهای شبه نظامی رو با سلاح انفرادی نفرستاده نزدیک به چند ده نفر از بچه‌ها رو کنار هم بخوابونن و خلاصی بزنن. پس این نشون میده که کماکان سازمان مجاهدین اولویته و سازمان توانسته خودش رو زیست سیاسیش رو دنبال بکنه و با جامعه در ارتباط باشه، برخلاف تمام پروپاگاندا، برخلاف تمام هزینه هایی که کرده، میلیارد دلار هزینه کرده برای مقابله با این مسئله و متاسفانه هنوز هم نفهمیده جمهوری اسلامی که سازمان مجاهدین خلق ایران یک اندیشه است و اندیشه با کشت و کشتار تموم نمیشه. همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم خبر اومد دقایق پیش تو پاریس یه بمب منفجر شد. همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم. برای چی دقیقاً حول و حوش اجرای مراسم سالانه سازمان مجاهدین این مدل ما رفتارا رو داریم میبینیم که بدون شک بنده هیچ گزارشی رو نخوندم، هیچ مجموعه‌ای و هیچ در واقع مرجعی هم گزارش نداده هنوز، اما چشم بسته میگم خط و ربط این مدل عملیات‌ها به تهران میخوره. پس ما یکم نگاهمون رو باید عمیق‌تر بکنیم، دامنه بدیم به نگاهمون. یک سازمانی یک ایدئولوژی داره، اثبات کرد به تمام دنیا که با پیروی از مؤلفه‌های ایدئولوژیک خودش، آموزه‌های تشکیلاتی خودش، تجربه‌های کار سیاسی خودش در طول دهه‌های گذشته قریب به بیش از نیم قرن زیست سیاسی اثرگذار داشته. بیش از نیم قرن زیست سیاسی اثرگذار داشته. این خودش فکر میکنم بیش از هر چیزی گواه وضعیت سازمانه. یکی از مسائلی هم که من امروز دیدم تو خیلی از اتاقا هم صحبتش شد، من خیلی این رو دیدم، جمهوری اسلامی خیلی داره تلاش میکنه، چون راهبرد جمهوری اسلامی در مواجهه با نیروی اپوزیشنش زیست استراتژی زیست در شکاف بوده، شکاف ایجاد بکنه و بره در اون شکاف زیست انگلوار خودش رو دنبال بکنه. سازمان مجاهدین خلق ایران نسبت به تمام نیروهایی که علیه سیستم فاشیستی حاکم، علیه ظلم در حال مبارزه هست، همواره مواضعش مشخص بوده. ما دستمون به روی همه بازه، همه رو کاور میکنیم، همه رو کمک میکنیم و قرار هم نیست اینجا بیایم ما مرجع گزینش نیستیم. با تنها نیروهایی که نسبت بهشون واکنش نشون داده سازمان، نیروهایی بودن که سازمان به عنوان پدیده ضد انقلابی ارزیابیشون کرده، من جمله شخص رضای پهلوی و اون سیرکی که تو سال 401 راه افتاد. بله، نسبت به اون ما واکنش نشون دادیم چون یه پدیده ضد انقلابی ارزیابیش کردیم در خط سیر مبارزات، اما نه نسبت به نیروهای چپ، نسبت به بچهای بلوچ، نسبت به نیروهای کرد، نسبت به تمام نیروهای سیاسی که دارن فعالیت میکنن، جمهوری خواه، فدرال، هر سازمان دستش باز بوده، آغوشش باز بوده به روی همه این نیروها، همواره هم داره تلاش میکنه همه رو کاور بکنه. اصلا شورای ملی مقاومت رو با همین اندیشه ایجاد کردش که بتونه ظرفیت‌های سیاسی رو کانالیزه بکنه، یک پارچه بکنه، بتونه راندمان و بازدهی این نیروهای سیاسی رو به بالاترین حد خودش برسونه. به خاطر همین این صحبت هم من با صحبت محمد آقا اصلا مرتبط نبودش، ولی چون شنیدیم این صحبت هم من گفتم بگم یادم نره این موضوع رو که اصلا این مسئله ربطی نداره. یک اتفاقی افتاده، این اتفاق از لحاظ اخلاقی، از لحاظ سیاسی، از لحاظ قانونی، از لحاظ عقلانی، از لحاظ انسانیت، از هر کانسپتی که بهش بخوای بپردازی این کار محکومه. امروز سازمانه و اگر اینها خدا نکنه روزی کارشون با سازمان مجاهدین تموم بشه و این سیستم در داخل ایران کماکان بتونه این مدلی اقدامات تروریستی و اقدامات این مدلی انجام بده در جای جای دنیا، که بدون شک ما باید شاهد حوادثی باشیم که در دهه 70 رخ داد، که حالا هستن بزرگترایی که سنشون از من بیشتره و خب یا بعضا شاهدین عینی این اتفاقات بودن و یا بعضا خب در اون رخدادها بودن و حضور داشتن، اسنادش یا خود وقایع رخدادها رو تونستن ببینن و تحلیل دادن. خدا نکنه این اتفاق بیفته و اینکه این مسئله اصلا خیلی پیچیده نیستش.
پس ما در روزهایی که الان افشین فرجی عزیز برادر عزیزمون به شهادت رسید، اون گونه بچه‌هایی که الان تو کما هن، تو بیمارستانن، مصدومینی که منتقل شدن، تو روزهایی که ما باید بیایم همه توانمون رو بذاریم، هر کسی با هر نقطه نظر و دیدگاهی که داره بدوند که یک هموطن مبارزش که تمام زندگی خودش رو در مسیر مبارزه گذاشت و عزیزترین داراییش که جانش بود رو بدون هیچ گونه درخواست و بدون هیچ توقعی گذاشت در طبق اخلاص بینی و بین الله گذاشتن وسط. ما امروز مرسی توقعمون مرسی اینه حنیف همه جان. بیان کنار هم قرار بگیرن. ببخشید اما عزیز، من مایکمو میبندم. سپاس حنیف جان. روم مال بله شماست مرسی حنیف جان، من که چیز نیستم. روم از آن شماست، برای شماست. من فقط کمککار شما هستم. روم رو به خاطر شما زدیم، به خاطر هواداران سازمان و به خاطر اون درد و رنجی که شما دارید میکشید. خانواده اصلی از شماست، ما یاران و یاوران شما هستیم. روم از آن شماست. محمد جان بفرمایید، خواهش میکنم. بله در مورد این لباس فرم گفتن آقای حنیف، ببینید آیا من یه سوال از شما دارم، تمام اعضای مجاهدین که روسری بر سر دارن همون لباس فرم، آیا خودشون راضی هستن از این لباس فرم؟ چرا بهشون اختیار عمل نخواهند داد که طرف ممکنه بخواد مثلا بی حجاب باشه ولی لباس فرمش باید با حجاب باشه؟ چرا لباس فرم مثلا اینجا حتما حجابه باید باشه؟ این که بحث عجیبیه. خب این یه جور دیکتاتوری نیست به نظر شما این لباس فرم رو شما سازمان بخواد به زور مشخص کنه با یک روسری با رنگ هایی که سالها مثلا چند سال یه بار عوض میشه رنگ‌هاش؟ خب این منطقی نیست. این خودش اصلا پیام دیکتاتوری داره میده. اینا یعنی ما ایدئولوژی هستیم. و حنیف جان به این خب پاسخ بدید، کم کم میریم جلو. به این سوال صداتون قطع محمد شد جان پاسخ سامان، بدید. صداتون قطع شد. خیر، دیکتاتوری نیستش. تمام نیروهایی که درون سازمان حضور پیدا میکنن قبل از اینکه کسی رو رفتن به زور اسلحه آوردن تو سازمان، دوست عزیز، یا با کس مثلا رفتن دم در خونه کسی با دست کلنگ وایسادن گفتن شما فردا صبح باید بیای عضو سازمان بشی. مگه میشه همچین چیزی هستن؟ هر کسی که وارد سازمان مجاهدین میشه صبح که از در میاد که صاف نمیاد بره تو سازمان، که این یک پلکان داره، یک کار تشکیلات و یک کار ساختارمنده. در این تشکیلات نیرو از اون جایگاهی که داره پله پله رشد میکنه و در نهایت میاد میره میشه این بدنه و کادری که شما داری میبینی. مطمئناً هم در طول این مسیر که هیچ قبل از اینکه وارد این مسیر بشه توجیهه، داره وارد چه فضایی میشه و قراره چه زندگی داشته باشه و قراره چه اقداماتی رو رقم بزنه. اینم بهت بگم اون کسی که مخالفت بکنه بدون شک سازمان توی این مباحث خیلی اوپن برخورد میکنه و خب ما داریم میبینیم خیلی از هواداری سازمان اصلا محجبه نیستن، خیلی بی‌حجاب الان تو تا مراسم‌های سازمان هم میاد، تو همین ویلپند میومدن خیلی بی‌حجاب بودن. اما اون کسی که وارد ساختار میشه مطمئنا این دیکتاتوری نیستش به نظر من، اتفاقا احترام گذاشتن به حقوق همدیگه است. بله ببینید دیدگاه بنده این هست، حالا شما دیدگاهتون اینه، ولی به نظر من این حجابی که سازمان داره محمد جان من صدات قطع آقا شد. بده من دو بله جمله بگم. حجاب بذارید دیگرانم این پیامو میده که آقای ما آقا عزیز به بذارید دنبال جذب دیگرانم این افراد نظرشون رو هست. بدن. این آقا بحث بذار اجازه بحث بدید حجاب محمد جان اول بیشتر این محمد جان تموم انقلاب بکنه. ما این بحث رو آقا با عزیز محمد آزادی جان خواهانی هستند. خب آقا عزیز به ما هم یه اجازه ورژن بدید. جدید اسلام چشم رو قبول اجازه دارن، بدید، نه اون اجازه ورژنی بدید. که ما سازمان مجاهدین قبل به دنبال جذب بدنه اون افراد هست. ببین محمد جان، من به صدامو عنوان داشتون؟ محمد جان صدا شما هست، ولی یک دو جمله از من گوش کنید. محمد جان عزیز، هر کدوم از سازمان‌های سیاسی یک ضوابط تشکیلاتی دارن. یعنی مثلا یک منشور داره سازمان مجاهدین، نیروهای دهقانان بی سواد و شبانان بی سواد در مرکزیت عضویت تشکیلاتی سازمان نیستن. یعنی نیروهایی که با سوادن، دانش آموزن، دانش آموختند، میان منشور خوانن، میان منشور تشکیلاتی سازمان مجاهدین دو تا تشکیلات داره. یک تشکیلات شورای مقاومت ملیه، یک سازمان تشکیلاتی خود سازمان خداباوران هست، یعنی دین دارن.
این تشکیلات سازمان برای خودش یک منشور داره. در این منشور هر آنچه را که یک عضو میخواند و از روی اختیار تام، اختیار کامل میپذیرد اعلام میکند، در یک جلسه حزبی، سازمانی، تشکیلاتی اعلام میکنه من دیشب یا پریشب یا این هفته یا این ماه منشور سازمان مجاهدین را خواندم، دختر یا پسر، میپذیرم، امضا میکنه. امضا که کرد تمام شد رفت. حالا توی این منشور ممکنه این هست که تشکیلات سازمان مجاهد به باورمندان مسلمانش میگوید که مثلا این لباس فرمه، کفش اینجوری، لباس نظامی اینجوری، روسری اینجوری، کلاه اینجوری، فرزن. این عضو تشکیلاتی است دیگه، اما اجباری نیست، چون منشور رو باید بخونه. سازمان مجاهدین یک سازمان دینی مطابق با علم روز هست. با علم روز یعنی چی؟ یعنی در مذهب اسلام شما نمیتوانید اگر دست کافر تر باشد دست بزنید، نجس میشود. سازمان مجاهدین میگوید به تفسیر من نمیشود. ما میتوانیم با کمونیست ها در یک ظرف غذا بخوریم، در یک رخت خواب هم بخوابیم. اینو تو زندان هم نشان دادن، الان هم نشان میدن. در تشکیلات ما کمونیست ها بی خدایان، خدا باوران میتوانند در یک تشکیلات قرار بگیرند. در تشکیلات ما نیروهایی که نمیخواهند روسری داشته باشند در شورای ملی مقاومت میتوانند باشند، نمیتوانند، اختیار با خودشونه. شعار ما حجاب اختیاری است، اجباری نیست. اجباری که نیست یعنی هر کس پوشید آزاد است، هر کس نپوشید هم نپوشید. این بهترین شعار و سیاسی است که این شعار سیاسی سازمان مجاهدین درباره پوشاک، پوشش، حجاب شعاری است که حزب چپ ایران دارد، حزب کمونیست دارد، حزب جمهوری خواهان دارد. حجاب اجباری نیست. این همون شعار سازمان مجاهدین، شعارش همینه. حالا مریم رجبی میخواهد با شورت بیاید در مجلس، یا میخواد، اجازه بدید یه لحظه، میخواد با شورت بیاید در مجلس ملی فردا شرکت بکند، یا با مانتو. میخواهد خدا باور باشد یا خدا ناباور، اما حق ندارد آیین مذهبی خود را وارد پارلمان کند. این اصل قضیه است، خوانده شده است. ما چه مثلا بنده یک کسی هستم که نقد اسلامی نوشتم 1360 صفحه که محمد دروغ است فرزند. یک لحظه دوستان که نه، یک لحظه که صحبت بکنم. چشم نه، این خیلی مهمه دوست از کوشنده. من الان ماک میدم بهتون که بنده عزیز دادیار ضد ناباوری به خدا هستم، منتقد اسلامی هستم. نوشتم در کتابم که محمد دروغ است، همه اینا اراجیف است، اما با حنیف با هم در مبارزه هستیم. من براش میمیرم، اونم برای من میمیره. بنده کمونیستم، سوسیالیستم، حزب چپم، ایشون مجاهدینه. من برای مجاهد میمیرم، اون برای من میمیره. هیچ ابایی هم از هم نداریم، همدیگر رو یکسان دوست داریم. اما یک ملا اینجوری نمیکنه. یه آدم مال ابوالعلا مودودی این کارو نمیکنه، مال سید قطب این کارو نمیکنه. این ویژه است. سپاسگزارم، مرسی. آقا عزیز ما من اجازه دارم نوبت گرفتم من. آقا عزیز ما آقای کوشنده یک کامنت دارن، یک دقیقه بفرمایید. این دوستان همه من دیدم که صحبت‌ها رو مثل کردن نوبتی هم باشه نوبت منه. حالا به هر حال هر جور ادمین دوست دارن. بفرمایید کوشنده. من همونطور که بله دوستان گرامی هم فرمودن، ببینید این که یک سازمان سیاسی مقرراتی تعیین میکنه. ببین من هوادار مجاهدین نیستم، ولی اینجا باید این رو انصافاً بگم. یک سازمان سیاسی وقتی مقرراتی تعیین میکنه برای اعضاش، بله این اعضا داوطلبانه اومدن به اون سازمان سیاسی، میتونه مقررات اعلام مواضع خاص تعیین بکنه. همچنین مقررات در مورد لباس، بله شما اومدین تو این سازمان یک شرطش اینه که مثلا فلان پوشش رو رعایت بکنید. این دیکتاتوری نیست دوستان گرامی. در حزب‌های دیگه دموکراتیک هم این وجود داره. ما در قدیم سرخ جامگان بابک خرمدین رو داشتیم. در عصر جدید هم این چیزها فراوان. الان ارتشی ها مثلا پرسنل ارتش همه باید با لباس نظامی بیان. توی سوئد هم همینطوره، تو فنلاند هم همینجوره.
آیا اینا دیکتاتوریه؟ حالا یک سازمان سیاسی، برای مثال چند وقت پیش یکی از اعضای این حزب سوسیال دموکرات آلمان اومد یه نظر شخصی داد در مورد مهاجران که بله اینا باید محدود بشن و نباید اینقدر بیان و اینها. خب اینو از حزب اخراج کردن. چرا؟ چون موضعش با موضع رسمی حزب تفاوت آشکار داشت. این دیکتاتوری نیست، این حزبه. اگر بخواد اینو در سطح ملی هم اعمال بکنه اون وقت میشه دیکتاتوری. بله، هیچ کس حق نداره که یک ملت رو دستور بده که فلان لباس، فلان پوشش، فلان عقیده رو باید ابراز بکنن. اما در مورد اعضای خودش حق داره تا حد زیادی. یعنی مثلا مسئله پوشش رو میتونه میگه آره با این پوشش زور که نکردن به قول دوستمون. طرف یه آیین‌نامه‌ای یه مقرراتی رو پذیرفته اومده درون این سازمان و این دیکتاتوری نیست. دوستان گرامی تحقیق بفرمایید، در جاهای دیگه جهان هم همین جور هست در کشورهای دموکراتیک. آقای عزیز دادیار، من در مورد تیتر هم میتونم یه صحبتی بکنم؟ اجازه هست که من در مورد تیتر هم صحبتی بکنم، در مورد این ماجرایی که برای مجاهدین اتفاق افتاده؟ خب سکوت علامت رضاست. عرض کنم که زنده باشید. در مورد این ماجرایی که اتفاق افتاده، اولا من برام باعث خوشحالی هستش که گروه‌های مختلف سیاسی اجتماعی حمایت کردن از مجاهدین در برابر این ستمی که از طرف پلیس آلبانی نسبت به این گروه اعمال شده. این جای خوشحالیه. به جز 2 تا جریان، یکی رژیم منحوس جمهوری اسلامی و دیگری جریان سلطنت طلب، اینا ابراز خوشحالی کردن و پایین و بالا پریدن و اینها. خب ولی بقیه جریان‌های سیاسی اجتماعی که اعلام نظر کردن تا اونجا که من دیدم همه ابراز تأسف کردن از این ماجرا. عرض کنم در موردی که حالا علت این قضیه چی بود. ببین من هوادار مجاهدین نیستم، انتقاد هم دارم و این صحبت‌هایی هم میکنم واقعا به عنوان یک ناظر بی‌طرف خودمو میدونم. اما حالا علتیابی بکنیم این چرا این اتفاق افتاد ماجرای آلبانی. ما در اینجا چند تا گفتمان داریم. یکی گفتمان دولت آلبانی. دولت آلبانی ادعا میکنه که مجاهدین دارای اتهامات سایبری هستن، تخلفاتی کردن و بعد اومده تعدادی رو با به حکم دادگاه، یعنی حالا فکر کنم منظورشون دادستانی بوده، به هر حال به حکم قوه قضاییه آلبانی براشون حکم جلب صادر شده، اومده اینا رو بازداشت بکنه و مقاومت کردن مجاهدین. این گفتمان دولت آلبانیه که معتقد این اقدام قانونی بوده. گفتمان دوم گفتمان سازمان مجاهدینه که میگه که این اقدام غیر قانونی بوده و به درخواست و با فشار رژیم جمهوری اسلامی انجام گرفته. خب اینم دومه. من خیلی کوتاه میگم، زیاد تفسیر نمیدم. هر کدوم از اینا جای بحث داره مسلما. یک در واقع تئوری سوم هم هست که هیچ کدوم از این دوتا نبوده. یعنی نه دولت آلبانی اومده قانون اعمال بکنه و نه اینکه جمهوری اسلامی موجب این عمل شده. جمهوری اسلامی هم اونقدر بزرگ و قوی نیست که ازش اینطور چیزی بر بیاد که در هر جای دنیا بتونه اثرات به این نیرومندی بگذاره. نه، یه قدرت دیگه‌ای هستش که بنا به مصالحی و با پیچیدگی‌های فراوان تصمیم گرفته که مجاهدین رو از آلبانی برانه. حالا این چرا و به چه صورتش میگم اونم جای بحث داره، ولی اینجوری نیست که جمهوری اسلامی فشار آورده. جمهوری اسلامی همیشه فشار میاره. واقعا کسی در دنیا محلی به رژیم جمهوری اسلامی نمیگذاره. و از طرفی دولت آلبانی هم خب این که میگه ادعای قانونمندی عجیبه، این واقعا قابل باور نیست. ولی قدرت‌ها در جهان قدرت‌های مختلفی وجود دارن و توطئه‌ها فراوانه. توطئه دیگری هست که این مجاهدین حالا به هر دلیل از آلبانی خارج بکنن. به هر حال هر کدوم از اینا باشه یک نتیجه میشه اینجا گرفت دوستان گرامی، و اون اینه که یک مرتبه دیگه یادآوری میشه به کنشگران ایرانی و به مردم ایران که هیچ قدرتی در جهان حامی و پشتیبان مورد اطمینان ملت ایران نیست. ملت ایران برای خلاصی از این رژیم کثیف جمهوری اسلامی فقط متکی به نیروی خودشه. واقعا کس نخواهد پشت من جز ناخن انگشت من. به هیچ وجه نمیشه تکیه کرد به حکومت‌ها و قدرت‌های خارجی.
سپاسگزارم. گوش میدم به دوستان گرامی. میتونم صحبت کنم؟ کی میخواد صحبت بکنه؟ میتونم صحبت کنم؟ صدامو داری؟ محمد جان بفرمایید. شما حرفتون ناتمام موند. 1 دقیقه دیگه بفرمایید، 1 دقیقه و نیم دیگه بفرمایید. ببین اولا اینکه رژیم ایران اصلا دنبال اینه که مجاهدین از دور خودش دور کنه. این بعد از اینکه مطمئن باشید آلبانی این کارو خواهد کرد و هیچ کشور اروپایی دیگه متحدن دیگه قبول نمیکنن کنه، به خاطر مسائل ایدئولوژیکی که اینا با جمهوری اسلامی دارن، به خاطر مسائل اینا درگیر خواهند شد به زودی در مورد مسائل آذربایجان. اینها ممکنه ترکیه مجاهدین رو قبول کنه یا به سمت کشور آفریقایی بره یا دیگه آمریکای جنوبی دیگه اصلا دور میشن کلا به سمت آمریکا و آمریکای جنوبی پایگاه بره اونجا، اصلا کلا دور خواهند شد. ممکنه یا ترکیه یا مراکش مغرب اینها پایگاه بعدی مجاهدین خلق باشه. اما در مورد اینکه یک مشکلی هست که اپوزیسیون، بنده خودم امریکن لاف هستم، خب من نه سازمان مجاهدین هستم، نه سلطنت طلبم، نه اون گروه روی سارتی هستم، نه هیچ کدوم. صدامو دارین؟ بله بله صداتون داریم. یه 20 ثانیه دیگه بی زحمت. ایران این تاریخ محکوم به تکرار است. خب انقلاب بعدی ایران فورس آف جولای با مدل آمریکایی، یعنی کاملا اتفاقاتی که در آمریکا اتفاق افتاد برای انقلابی که علیه انگلستان و فرانسه انجام شد و استقلال رقم خود در آمریکا، در ایران داره تکرار خواهد شد. این بار منجر به اخراج انگلیس ها و روس ها و چینی ها خواهد شد و استقلال ایران رقم میخوره. این سیستم خب دنبال این نیست که حرف مجاهدین به کرسی بشینه یا سلطنت طلبها. پس اینجاست که وقتی تاریخ محکوم به تکراره و قطعا انقلاب بعدی خب فورس آف جولای آمریکایی است، یعنی یک انقلابی همانند آمریکا و این شعار زن زندگی آزادی که اصلا دردسر شد 4-5 ماه رژیم رو اصلا سرکوب کرد با 1-2% جمعیت، یعنی اصلا کل خیابان ها مردم نترس ریخته بودن بیرون و کشتار میکردن و رژیم اصلا سرکوب شده بود این وسط. و این خیلی مسئله مهم که انقلاب بعدی نه سلطنت است نه جمهوری، خب نه، یعنی هیچ کدوم از این اپوزیسیون ها نمیتونه مردم رو با خودش همراه کنه. این مردم هستند خب که خودجوش این انقلاب رقم خواهند زد. صدامو دارین؟ بله بله بی زحمت یه جنبندی هم بکنید. عزیز جان پشت سرم سوال انقلاب قانون اساسی، ببینید بنده با فخرآورم چیز نیستم ولی انقلابی که در ایران رخ خواهد داد در آینده انقلاب آمریکایی است، یعنی بیسش انقلابیه که در آمریکا تکرار شد. همون ولی امریکا جمهوری است. شما میگین نه جمهوری است نه پادشاهی. در امریکا جمهوری است. نه اصلا سیستم در آمریکا یه مدل دیگه ای داره. میدونی چی میگم؟ جمهوری فدرال قربان، جمهوری فدرال آمریکا. سیستم دیگری نیست. ما 2 سیستم بیشتر نداریم در جهان. درسته. جمهوری خب یعنی قانون سالاری، دموکرات یعنی مردم سالاری. اصلا سیستمی که در آمریکا هست جلوی دیکتاتوری رو میگیره. پادشاه که نداره، یعنی سلطنتی نیست. این مبحث درازی است. شما بی زحمت این مبحث درازی است. در این مبحث محمد جان در این مبحث به این بزرگی ما باید یه رومی با خود شما داشته باشیم. اگه موافق باشید من بعد از 1 ساعت دیگه رومی میزنم با شما وارد گفتگو میشیم درباره سیستم آینده ایران. من یه روم میزنم درباره من یا ما و محمد درباره سیستم آینده ایران سخن میگیم، چون تو 1-2 دقیقه نمیشه اینو پاسخ بدم، مردم منتظرن. خب آقا عزیز من روم میزنم با شما در این زمینه درباره سیستم آینده ایران و انقلاب ویژه ایران با محمد یه گفتگو میکنیم با هم دیگه. موافقی؟ محمد جان موافقی؟ آقا عزیز جان من نگاه کنید، اجازه بدید دوستانم، این الان نزدیک نیم ساعتی که یک دیالوگ دو طرفه. بله دقیقاً خود من هم یه پرسشی از من شده بود درباره اینکه چرا به چه علت
در کمپ آلبانی این تجاوز صورت گرفته. من میخواستم پاسخ بدم به یکی که نشد، ولی اجازه بدید من کامنت از هیچ کس نمیگیرم. دوستان دست یک لحظه دوستان دست یک لحظه دوستان علیرضا جان یک لحظه دوستان علیرضا جان یک لحظه به این دوستان ما یکی دو دقیقه برسیم. استاد نیکروش هم اومده، همه دوستان اومدن. این دوستانی که به نوبتن 3 دقیقه سخن بگن، بعد وارد گفتگو میشیم. بفرمایید جناب شبتاب عزیز نوبتشونه یا وریا عزیز؟ وریای عزیز فکر کنم وریای عزیز نوبتشون باشه. وریای عزیز بفرمایید. عزیز آقا من بالا هستم. فکر می‌کنم نوبت من باشه. من 3 دقیقه صحبت میکنم، جمع‌بندی میکنم و میرم. باشه شما بفرما. عرض به خدمت شما که سوال این هست که چرا به در واقع سازمان مجاهدین در آلبانی حمله شد. این در واقع یک تیر و 2 نشان برای غرب هست. یک تیر و 2 نشان. حالا چجوری استدلال چیه؟ ببینید غربی ها میخوان که ایران رو پای میز در واقع مذاکره و برجام بنشونن. خب با این حرکت میخوان به ایران بگن که ما مجاهدین رو میگیریم، ما ترامپ رو همطور که دیدی دادگاهی کردن میگیریم، ما اجازه نمیدیم که کسی به شما صدمه بزنه، فقط شما بیایید پای میز برجام و در واقع برجام رو امضا بکنید و بیایید و در واقع یک توافقی صورت بدید. این یک تیر هست. و تیر دوم این هست که اگر در ایران صاحبان جدیدی که تولید شده توسط ریستارتی ها و اجازه نخواهند داد که این اتفاق بیفته، اگر این اتفاق نیفتاد قصدشون این هست که در واقع اصلاح سلطنت طلب ها که همون اصلاح طلب ها هستند رو با مجاهدین در واقع متحد بکنن و یک به قول معروف مترسکی درست بکنن برای نظام جمهوری اسلامی که نظام جمهوری اسلامی رو بترسونه. این یه مطلب که در واقع یک تیر و 2 نشان هست و از فرانسه هم نشأت میگیره. فرانسوی ها این نقشه رو چیدن. یعنی دلیل تجاوز به تجاوز بگیم و حمله به اون بچه‌های سازمان مجاهدین خلق در آلبانی این 2 دلیل هست. یکی این که بتونن با رضا خشتک که خشتکش هم به زور میتیکشه بالا سازمان مجاهدین رو بتونن متحد بکنن و یک به قول معروف دشمن برای جمهوری اسلامی بتراشن و 2 اینکه بتونن بگن که آقا ما میگیریم میزنیم بگیر و ببند میکنیم، شما نترس بیا پای میز برجام، اگر نه پای میز برجام و اینها رو با هم دیگه متحد میکنیم. مطلب دوم این که من میخوام یک تاریخچه خیلی کوتاه از سازمان مجاهدین خلق بگم و بگم که چرا سر سازمان مجاهدین خلق در زمان جنگ ایران و عراق چه کلاه گشادی رفت توسط فرح پهلوی. از خدمت شما که سازمان مجاهدین خلق همه ما میدونیم یا باید بدونیم، اونهایی که نمیدونن پسمانده های مشروط خواهان دوره قاجار هستند که در واقع زمان قاجار مشروطه میخواستن، نظام مشروطه میخواستن، حکومت مشروطه میخواستن، دموکراسی میخواستن و خب این نوع دموکراسی رو خمینی آورد و شعار خمینی تا زمانی که زنده بود و میتونست حرفی بزنه و قبل از اینکه خامنه‌ای و رفسنجانی دوزیست در واقع حکومت رو رژیم رو بدزدن از خمینی، شعار خمینی این بود که میزان رأی ملت است. پس بنابراین این نظام مشروطه و در واقع دموکراسی که اونها میخواستن پیاده بکنن در ایران جواب نداد، چون مدلش رو خمینی پیاده کرد دیگه، جواب نمیده.
و جواب نداد. کورش خمینی نکته دیوته سوم خمینی دیوته نکته نه سوم خمینی که خمینی ببینید خودش آدم بدی نبود، خب یک آدم نه بی نه احساس آدم بدی احمق و بود. آدم بدی حالا و ببینید پدر میشه سوخته لطفا دوستان مایک دخالت من نکنید، نیاید. دوستان دخالت میشه نکنید. لطفا 30 ثانیه دیگه ایشون داره، دخالت من نکنید. بفرمایید. اجازه بدید 30 مطلب ثانیه، در 30 سوم رو ثانیه جمع بگم. کنید. بله اصلا رشته کلام رو پاره میکنن، اجازه نمیدن من شما از یک فراموش کردم. جنایتکار مطلب سوم این که از عزیز یک من جنایتکار اجازه دفاع میدید، مطلب سوم این که کلاهی که بر سر مجاهدین خلق رفت در جنگ ایران و عراق و باعث اون کشتار شدن، سازمان مجاهدین خلق کشتاری را انجام دادن در ایران، فرح پهلوی میاد به صدام پول میده، با سران اون زمان در سران مجاهدین و صدام حسین جلسه میذاره، پول میده به اینها برای اینکه برگرده، در واقع مجاهدین خلق رو میندازه به جون خودی ها و در واقع یک قتل عامی مرسی شبتاب مجاهدین گرامی، خلق وقتتون انجام تموم میدن. شد. و وقتتون تموم شد. اینجاست سپاسگزارم که از شما. در مرسی. سه کلمه و اینجاست که سازمان مجاهدین خلق منفور میشن در نزد مردم ایران و هیچ در واقع تقاضا یا وقتی توهین میکنی به سازمان مجاهدین به عنوان سازمان منفور، دیگه میری پایین از من. اینجا ستایش از سازمان مجاهدینه. نقد رو میتونیم بپذیریم ولی نه اونجایی که به منفور و خائن و فلان اینا برسیم. سپاسگزارم از شما. آقا از اجازه است من کوتاه صحبت کنم و برم من بله کیا هستن؟ اجازه است کوتاه وقت کیا جان، نوبت شما نیست الان. من فکر میکنم شما بعد از نیکروش اومدید. نمیدونم، من اجازه بدید من ببینم. آقا عزیز کی من انداخت پایین؟ فقط این سال بود. جا من شما رو انداختم پایین، شما رعایت نمیکنید. شما عین رعایت مکرانید. میکنه آقا عبدالرحیم جان، عزیز. شما عین مکران رعایت روم ما رو نمیکنی. من عزیز من من ازت خواهش میکنم برادر آقا جان، عزیز. وسط حرف کسی نباید بپریم، ولو اینکه بد بگه، ولو اینکه ما مخالف باشیم، وسط حرف کسی نریم. من چاکرتم، نوکرتم. ما برادریم با هم دیگه، با هم فکریم دیگه. حرف هم دیگه رو قبول کنیم، قانون رو به هم نزنیم، وسط حرف کسی نریم ولو مخالف باشه. خب یک سپاسگزارم ازت. شخص یه دقیقه من خواهم نزدم ولی یک شخص یا از یک جنایتکار به نام خمینی دفاع میکنه و تا آخر حرفاش آخرش دیدی شما گفت یک سازمان منفور. خب اینا از همین پدر سوخته بسیجی و به یه شکل دیگه یا از چیز همین شاهنشاه به آره شکل ولی دیگه اینو اومد. بگذاری به عهده ادمین دیگه. من آدم چیزی نیست، آدم چیزی غیر حرفاشو سیاسی نیستم دیگه. من میگیرم اونجایی که باید باشه، من تشخیص میدم دیگه. برای چی منو گذاشتن ادمین دیگه؟ برای چی من این روم زدم؟ اجازه بدید قانون رو به هم نزنیم. اونجایی که اون میپره به اونجایی که نباید بره، من متوجهم دیگه. اجازه بدید جناب نیکرویشان بفرمایید، خواهش میکنم. اولا درود بر شما و با تاسف بسیار از وضعیتی که در آلبانی برای سر مجاهدین بار دیگر نوک در واقع اون نگاه و نفرت رژیم داعشی حاکم بر ایران بر علیه مجاهدین دوباره با دسیسه هایی که در واقع با دنیای غرب داره دوباره به کار افتاده. همین الان هم یک هفته تمامه که در کردستان در کوههای سوالان درگیری شدید یک هفته کامل هنوزم تمام نشد. کلی کشته و زخمی هم هست اون وسط. خودی بله، خود رژیمی کار میکنه و این بود تا یه چی که تو بیایی که مثلا از تو نه بچه ها دارن برنامه زدن. مثلا الان من همین الان من دعوتشون برم تو روم بچه های کرد. دوست برنامه هست البته به زبان کردی، به زبان فارسی هم زدن. یکی هم هست تو زبان فارسی در همین زمینه. یعنی 3 تا روم به زبان کردی، یه رومی هم به زبان فارسی همینجا هستش تو کلاب هاوس. اونجا یه هفته تمام درگیری شدیده. خیلی از مناطق و رژیم با آتش کشیده شده. وقتی نمیتونه در مقابل نیروهای مقاومت کرد موفق بشه، کورکورانه و وحشیانه بمباران با بمبای خوشه‌ای و بمبای آتش‌زا مناطق خیلی وسیع رو با آتش کشیده. یعنی 10 هکتار، شاید بیشتر هم از این
جنگل ها و مراتع تو آتش میسوزن. همین چند روزی وحشتناکاره. بعد خبری هم به شما بدم که یعنی اینا به هم گره خوردین. مثلا حمله به آلبانی کشور فقیریه، بدون چراغ سبز آمریکا و جناب بایدن این کار نمیکنن. حکومت فعلی آمریکا، خود بروکسل هم یکی از نماینده‌های دولت بلژیک استعفا داد دیروز به خاطر همون دعوت از شهردار جنایتکار رژیم که آمده بود در کنفرانس بروکسل، شهردارا در بروکسل شرکت کرده بود. الان امشب برنامه اینه اپوزیسیون بلژیک در واقع خیلی اصرار جدی داره که باید وزیر خارجه بلژیک، یک الجزایر تبار خانومیه که عضو حزب لیبرال، این گویا رژیم پولایی هم بهش داده و شرکت های خصوصی هم قراردادهای گاز و نفت با رژیم بستن تا خواستن که استعفا بده. یعنی برنامه، یعنی الان 2 روز تمام میدیای بلژیک منتظر استعفای این وزیر خارجه بلژیک به اسم خانم حاجالا حبیب هستن. امیدوارم استفاده پس فطرت و همین حرکتی هم که بر علیه مجاهدین در آلبانی شده، این ادامه اون نفرت دائمی کینه داعشی و حیوانی آخونداست به مجاهدین. و مسئله امروز اون آقای محمد آمد به بحث مسئله ایدئولوژیکش بود، به جاهایی هستن انحراف دادن بحث ها را در واقع هیچ وقت نیت سالمی پشتش نیست. چون امروز مسئله مجاهدین به عنوان یک نیروهای اپوزیسیون مورد حمله ناجوانمرده و فاشیستی رژیم آخوندا قرار گرفتن. اینجا تنها و تنها یه چیز، تمام انسان‌های آزاده فرای هر ایدئولوژی که دارن باید به عنوان یک همدردی و پشتیبانی از این جریان بیان میدان، نه اینکه مثلا بیان بهانه‌های در واقع لنگ در هوا را بندازن که چرا مجاهدین حجاب دارن یا ندارن. خب این مسئله خودشونه. این ایدئولوژی داره، یا سازمانی، تشکیلات داره، انضباطی داره، برای خودش میزنه. ولی هیچگاه در هیچ اساسنامه و برنامه مجاهدین نبوده که اینو تعمین بده به اجتماع، بگیم همه مردم باید اینو بخوان. هیچ وقت مجاهدین نگفته که فردا ما قوانین اسلامی رو در یک نظام آینده دموکراتیک یا فدرال میخوایم بخش از شریعت رو بیاریم تو مسائل قانون کشور. یعنی در واقع بعضی‌ها تحت عنوان عناوین بی مورد جایی که لازم به همبستگی میان با این موضوعاتی که اصلا وقت در واقع اعصاب خرد کن و بی مورده. به تیت نگاهی هم به تیت نمیکنه که مسئله چیه، مسئله رو به جای دیگه میکشون. اینی که از کاربردهای شاه اللهی یا حزب اللهی هست، مثلا دستور بهشون میدن که مثلا بیان آمدن تو روما مثلا وقت زیادی از جرات انقلابی و مترقی رو بگیرن که اینطور یک نوع برنامه‌شون اگه بتونن به انحراف ببرن فبها، اگه نتونستن حداقل کاری که بکنن بخش زیادی از انرژیش و وقتش رو افرادو به هدر بدن. اینم خیلی باید دقت کرد. یکی دیگه هم میگم جناب دادیار، خیلی باید دقت کنید تو مسئله وقت دادن به نوبت‌ها و رعایت اصل دموکراتیک. وظیفه همه از شما منو میشناسید، من هیچ وقت 2 ساعتم بشینم ولی اینکه خیلی جلو من رفتن نمیام داد بیداد کنم که چرا وقت من تقریبا ضایع شده. چون ولی رعایت حقوق دموکراتیک همه یک اصل دموکراتیکه. اینه که خیلی کسا عجولانه میان و حرفی هم دارن و حرفاشون هم در واقع نه پایه علمی داره، نه پایه سیاسی داره، نه پایه دانش تاریخی داره. یه چیزایی میگن بر حسب ذهنیاتی که مسائل دارن، ولی واقعیت اینه که رژیم این کارا رو میکنه بدون از وضعیت جنگ اوکراین که در واقع الان شده جنگ بین 2 بلوک واقعیتیه و همه مسائل دنیا متمرکزش رو به طرف این قضیه و اون رژیم هم تمام سرمایه های ایران رو با ارزانترین قیمت به شرکت های فراملیتی آمریکای اروپایی حاضر ارزان فروش کنه. اینا چنان دنبال سود هستن که به خاطر اینکه همین منابع طبیعی رو از دست چنگ رژیم با ارزان‌ترین قیمت گیر بیارن، چون همین گاو شیرده‌ای که این لولویی که آمد 44 سال پیش خمینی خودشون آوردنش، همین قضیه شاه اللهی راه انداختن خود اینا این کارا کردن. اینا در واقع مسائلیه که خیلی باید با دقت بهشون نگاه کنیم و
وجود یک جریان لولوی اسلامی از نوع رژیم آخوندهای ایران در واقع باعث میشه که تمام کشورهای منطقه رو بترسونن و به همشون تمام سلاح‌ها و مهمات کهنه‌شون رو بفروشن که دیگه جنگ مستمرا در این منطقه رواج داشته باشه. همون تئوری جریان حجتی حلال شیعه که اینا برن جنگ جهانی را بندازه تا خود مهدی برگرده، اندیشه از همین انگلیس کثافت بهشون رسید، یعنی از ساختار دولت فخیمه بهشون رسیده. ما باید خیلی مواظب باشیم. امروز روز همبستگی با مجاهدین و هر کس میاد مثلا چیزهای بی‌مورد تکرار میکنه، در واقع یا نادانه یا در واقع با منظوری آمده این کارو میکنه و منظورش در واقع هولوش همدردی، اتحاد نیروهای مترقی و مبارزه مشترک بر علیه رژیم نیست، فقط تلف وقت کردن و بعضیاشون از موضوع نادانی و بعضیشون هم خط داده شده بهشون بیان مثلا به همین بر علیه همین جریانات حرف بزنن که شگردایی کار رژیم همیشه اینطور بوده، در واقع افرادی رو پرورش بده در که هر کدام یک جایی برن بر علیه یک جریان، یک سازمانی در واقع مرسی همین. بله همینجا مرسی، سپاسگزارم، بسیار سپاسگزارم نیک روش عزیز. ببینید دوستان، من باید به یه پرسشی پاسخ بدم. دوستان 3-4 بار پرسیدن. ببینید دوستان، بزرگترین معامله ماندگاری رژیم فرا رسیده. بزرگترین نقشه طرح ماندگاری رژیم توسط امریکا و غربی ها فرا رسیده. ملا بجز حکومت ملا یک حاکمیت ملی برای غربی ها در شرایطی که روس و چین هم آمدن در ایران برای امریکا غیر قابل تحمل هست. به همین دلیل میخواهد برهم بزند. از هفته‌ای که اعلام کرده که بایدن میخواد پول ایرانو برگردونه و سر مسئله اتمی هم با هم به کنار آمدن به یه طریقی و حاکمیت اسلامی راضی شده تا حدی که به حکومت سعودی و آل سعود هم در واقع سواری بدهد که در کشورش حق تعیین مکان بکند. تا اونجا حاکمیت اسلامی حاضر شده به هر نحو باید تن بده. جنبش در انقلاب در حال پیروزی است. در داخل همه چیزو از دست داده، فقط به خارج متوسل شده. برای اون در حالی که محاصره در بلوچستان و در کردستان محاصره کامل شده حکومت و جنبش سیاسی در شهرها، مراکز شهری هم به منشور 12 گانه تشکل‌های صنفی رسیده، احزاب در خارج از کشور همه متشکل شدن و سازمانی متشکل به نام سازمان مجاهدین هم در جریان هست و همه احزاب و سازمان‌های سیاسی منتظر اتحاد با سازمان مجاهدین هستند. حاکمیت اسلامی به سعودی گفته شما سازمان مجاهدین را از میان بردارید، من هر کاری که بکنید میکنم. چون این اتحاد کارپایش نه توسط حزب دموکرات به تنها نه چپها، تا سازمان مجاهدین همراه نباشه، یک پلتفرم متشکل ندن بیرون، اینها بر علیه من پیروز نخواهند شد. لذا سازمان مجاهدین باید برداشته شود. این عین قضیه است. به همین دلیل هم وقتی که بایدن این پوله ها رو آزاد کرد، بلا فاصله سلمان بلند شد رفت در فرانسه، نشست مجاهدین رو ممنوع کرد. بلا فاصله وزیر امور خارجه سعودی رفت در ایران، با ملا سیدری گفتگو کردن. همان روز بعدش بلا فاصله به سازمان مجاهدین حمله بردن. اینه که سازمان مجاهدین هم از اونجایی که خود امریکا گذاشته بود و در واقع اون اینجور حساب میکرد که سازمان مجاهدین هم سازمانی سازشکار، هرگاه که بخواهد او را در ید خود داشته باشد، هرگاه که بخواهد او را مورد معامله خودش قرار بدهد. اما نمیدانست که این بچه ها از کشته ها پشت ساختن و تسلیم هیچ چیز نخواهند شد. به علاوه که اتحاد سیاسی نیروهای سیاسی فراهم رسیده است. پس باید این سازمان را باید مرغ بسمل این جنبش بکنیم. هیچ چیز دیگری در میان نیست دوستان عزیز بجز برداشتن سازمان مجاهدین. اما کور خواندن. سازمان مجاهدین امروز در آغوش همه نیروهای سیاسی و اتحاد بزرگ سازمانهای سیاسی سر گرفته شده. امروز یا فرداست که بیانیه مشترک 100% بیرون خواهد آمد از همه سازمانهای سیاسی و
آلترناتیو جنبش سیاسی تحمیل به پارلمان های اروپایی خواهد شد و سازمان مجاهدین را دست نخواهند زد، یعنی نمیتوانند دست بزنند. چرا؟ برای اینکه این اتحاد سیاسی شکل خواهد گرفت و آنها خودشون به عنوان یک آلترناتیو قوی به پارلمان های اروپایی تحمیل خواهند کرد و سازمان مجاهدین جزو یکی از اعضای این آلترناتیو سیاسی خواهد بود که دنیا و پارلمان های سیاسی مجبور به در واقع قبول کردن این اتحاد سیاسی باشن به عنوان تنها آلترناتیو جنبش سیاسی ایران. این کل نقشه است دوستان عزیز، و الا هیچ دلیلی ندارد که بلا فاصله پس از باز کردن دلارهای امریکایی به سوی ایران آمدن بن سلیمان بن سلمان در فرانسه و آمدن وزیر امور خارجه سعودی بلا فاصله به کمپ‌های مجاهدین با حمله برن. یعنی چی؟ آدم اگر گاو باشد هم میفهمد. این اصل قضیه است. جناب ولی عزیز بفرما، خواهش میکنم. ولی عزیز بفرما. از آقا سلام. من در اول یک تیکه شعر میخوام بخونم، اونو تقدیم به تمام کسانی که مورد ظلم و ستم پلیس آلبانی قرار گرفتن. کهکشان ها، کو سرزمینم، سرزمین کو. یه ذره بلندتر بخوانید شعر زیباتون. ولی عزیز بفرمایید، ولی یکم بلندتر. باشه چشم، رو چشم. در اول گفتم این تیکه شعر یه چند شعر تقدیم کنم به تمام عزیزانی که مورد خشونت پلیس آلبانی قرار گرفتن. ما با توجه به ظرف ایرانی بودنمون، جدا از هر مرام و هر عقیده‌ای که داریم، باید ظرف ایرانی بودنمون رو رعایت کنیم. من جناب حنیف یا جناب عزیز هر گونه نظری یا هر گونه عقیده‌ای که دارن، عقیده محترم است برای خودشون، عقیده منم برای خودم محترم، اما ما ایرانی هستیم. من کردم ولی خب ایرانی هستم. من احزاب کردی هر گونه پیشنهادی بدم به عنوان یک کرد 100% رعایت میکنم تو کرمانشاه. اما ایرانی بودنمان در مرحله اوله باید در این مکان و زمان حساس که جمهوری اسلامی برای بقا و ماندن دست به هر گونه معامله‌ای که میزنه باید خیلی مراقب بود. سازمان مجاهدین و حزب دموکرات چنان ترکی بر گسل‌های اقتصادی و سیاسی و امنیتی و اجتماعی جمهوری اسلامی زده که در طول 43 سال سابقه نداشته. اگه خوب دقت کنید با حمله‌های موشکی و پهپادی به مقرهای حزب دموکرات و همچنین فشارهایی که به بچه‌های مجاهد میارن، اینا خود نمود این است که خوب فهمیدن از چه سوراخی اینا گزیده شدن. دوباره من بیت شعرمو میخونم، تقدیم میکنم به تمام عزیزانی که مظلومانه توسط پلیس مورد ضرب و شتم قرار گرفتن. کهکشان ها، کو سرزمینم، سرزمین کو وطنم، وطن کو خانم، خانه کو عزیزانم. خیلی ممنونم که من فرصت دادید. من داخل ایران هستم، خیلی بسته حرف زدم. ممنونم، سپاسگزارم. درود بر تو گرامی، مرسی، سپاسگزارم. جناب رودسری عزیز. وقت شما بخیر عزیز آقا، بقیه دوستان گرامی، عرضم به خدمت شما. یه ذره بلندتر قربان، یه ذره بلندتر عزیزم. این فیلم های هندی رو که احتمالاً همه تون دیدید دیگه، یک اون نقش مثبت فیلم همیشه از اون جایی ضربه میخوره که میخواد کار خوب انجام بده، مثلا دروغ نگه، نمیدونم به مادرش کمک کنه. خب ولی اون نقش منفی چون این مشکل رو نداره، در واقع این پرنسیپ رو نداره، دچار همچین مشکلاتی نمیشه. معمولا تو فیلم ها زیاده میبینیم. این منو در واقع چجوری یاد اون قضیه افتادم، قضیه مجاهدین. ببینید این که معامله صورت گرفته با جمهوری اسلامی که اینها میان با خیال راحت مجاهدین رو
ارزم به خدمت شما شود که تحت فشار قرار میدن تا دل جمهوری اسلامی رو به دست بیارن. این جرأت رو چجوری به دست میارن؟ از این به دست میارن که میدونن مجاهدین چون واقعی هستن و برای ایران، برای مردم ایران واقعا در هر صورت تلاش خواهند کرد، چه اینها بهشون کمک نکنن چه بکنن. پس خیالشون راحته که اگر الان امروز به مجاهدین پشت کردند، این مجاهدین چون از یه طرف نیازم به مجاهدین دارن دیگه، اگه یه روزی مثلا فلان جا خواسته باشه از جمهوری اسلامی باج بگیره، چجوری باید بگیره؟ باید یک گروهی باشه، یک گروه فشاری داشته باشه، این مثلا بترسونن ازش، بگن آقا این اگر نمیدونم از فلان با ما ندی، ما از این گروه مجاهدین فرضاً حمایت میکنیم، خب که جمهوری اسلامی بترسه باج بده. بنابراین اونا نیاز دارن. خب ولی چون میدونن که این گروهیه که واقعیه و در هر صورت ما حتی اگه امروز هم بهش خیانت بکنیم، فردا میاد باز هم چیکار میکنه؟ اون کمک ها و چیزی که ما ازش انتظار داریم موقع باجگیری از جمهوری اسلامی، بازم در هر صورت این کارش خواهد کرد. یعنی اینطور نیستش که بگه آقا مجاهدین بگه آقا حالا که مثلا سال نمیدونم 402 فلان جا اومدیم مثلا ما رو تروریستی اعلام کردیم، ما رو نمیدونم چیکار کردیم، ما الان دیگه اصلا دست از مخالفت با مبارزه با رژیم برمیداریم، شما بمونید و این جمهوری اسلامی خودتون ببینیم چیکار میکنید بدون ما. میدونن که یه همچین این در واقع دارن سوء استفاده میکنن از شرافت و آزادگی و ارزم به خدمتش پرنسیپ مجاهدین. و ببینید همین اخیراً بود دیگه، همین فکر کنم صحبت یه هفته دو هفته پیش که پولهای ایران توی بانک‌های کره جنوبی و عراق آزاد شدن، میلیاردها دلار. خب برای من خود جای سوال بود که خب اینا 100% یک امتیازی دادن، پیش پرداخت که نمیکنن اینا که. یعنی آقای کوشندی، آقای کی بود، یه آقای اومد اسمش نمیدونم رفت پایین بکنم، خیلی هم داشت مثلا سریع صحبت کنم و فلان اینا، میگفتش که ارزم به چون قرار بعدن بیان برجام رو امضا بکنن، اینا دارن یه پیش پرداختی کردن که اینها جمهوری اسلامی خوشش بیاد، بعدن بیاد بگه آقا ما بیام برجام امضا کنیم، در حالی که تو سیاست اینا اصلا چیزی به نام پیش پرداخت ندارن، اینا هم من پرداخت شده. نبودم دوست گرامی قرار کوچنده، من شما نبودم این بودی؟ حرف زدم. نه من نمیدونم یه نبودم. آقای بود اینجا، آره نه شما نبودی، یه آقای دیگه بود رفتش. خلاصه ما حالا کار نداریم، من بس حالا این که مثلا چه خیانتایی شده، ولی در کل مطمئن باشید اینها خودشون هم میدونن به مجاهدین نیاز دارن. اینطور نیستش که مثلا بتونن اینها رو کنار بذارن به صورت کلی، مثلا یا کلا دیگه نمیدونم. نه اینجا از بالاخره یه بازی‌های سیاسی هست، اینا موقتیه و این ارزش مجاهدین رو میرسونیم که اینقدر ارزم به خدمت شما شود که جمهوری اسلامی حاضر براش باج بده، برای ضربه زدن به اون از همه خواستاش بگذره، به خاطر اینکه فقط مثلا حالا به مجاهدین ضربه بزنه، چون میدونه که اگه اونجا رو بزنه بقیه یا ضعیفن یا اینکه چیزن دیگه اصلا مال خودشونن. همین الان من دوستان آشنا هستم، من چند ماه پیش شاید مثلا 6 ماه پیش 8 ماه پیش مثلا تابستون صحبت میکردیم با خیلی از دوستان، میگفتیم آقا این ارزم به خدمت شما شد پهلوی و اون مسیح علی نژاد و اون یکی که آقای جدید اومده آقای اسماعیلیون. اسماعیلیون، بچه هایی که اینا واسه خودشون الان کاسبی رو انداختن، اینها رو قبلا مردم فکر میکردن اینا با هم خیلی اختلافات دارن. خب توی اعتراضات پاییز سال قبل که پیش اومد، رژیم از ترس فعالیت‌های همین مجاهدین بودش که در یک دستور، به نظر من همونجا گفتم و الان این صحبت الان هم نیست، الان شاید تو همین کلاب هاوس هم من
صدام ضبط شده باشه برید نگاه کنید هست. همون صحبت مهره. میگن گفتم اینها از ترس مجاهدین بودش که اومدن همه این تخم مرغایشون که تو سوادهای مختلف چیده بودن رو اووردن یک کاسه کردن که اینها بتونن یک آلترناتیو ساختگی ایجاد بکنن که چون غرب اون موقع نیاز داشت که آقا ببینه یک اپوزیسیون از کی باید حمایت بکنه. جمهوری اسلامی از این ترسید که بره به سمت مجاهدین، اینا رو هم هر چی داشت و همه رو یک کاسه کرد توی یه پکیجی آورد وسط که آقا این مجاهدین رو بزنن، یعنی فقط به خاطر این. بعد که یه ذره اعتراضات خوابید، جمهوری اسلامی دوباره بهشون دستور داد که سواداتون رو جدا کنید، چون من یکیتون بشکنه مثلا نمیدونم این بشکنه اون یکی رو باید همه رو تو خمرقاشو گذاشت تو سوادهای مختلف. خب این که ما حداقل تونستیم همین رو ثابت کنیم که آقا اینا همشون یک از یک بقول همین اپوزیسیون فیک که ما میبینیم که ظاهرا اینا با هم دعوا دارن ولی از یک منشأ آب میخورن، از یک جا که همون سرشش برمیگرده به خود رژیم ایران. اینو کی تونه ثابت کنه؟ این رو ترس در واقع همین مجاهدین بودن تونستن ثابت کنن. یعنی این حرکت خیلی بزرگ بود، یه صحنه‌ای بود که این رو ما باید هر روز یادآوری کنیم که آقا ما دیدیم که شما همه گروه ها همتون رفته بودید توی یه سبد، ما این صحنه رو فراموش. الان هر چی نقش بازی بکنید بگید پهلوی با اون بده اون با این بده ما باور نمیکنیم. ما دیدیم، ما لختتون رو دیدیم. خب دیدیم که اونجا اصلتون اونجا ماهیت اصلیتون رو تو اون صحنه دیدیم، تو اون بزنگاه دیدیم که همتون رفتی توی یه کاسه. الان مثلا ما نمیدونم میگن این شاهزاده با اون بده فلان، کار نداره. بحث حجاب، ببین الان این یکی دوستان بحث حجاب میکرد. ببینید شما به این کمپ مجاهدین توی آلبانی به عنوان یک قلعه نظامی باید نگاه کنید. چرا؟ ببینید الان خیلی افرادی هستن توی داخل ایران، اینها عضو مثلا کانون‌های شورشی هستن، اینها دارن فعالیت میکنن. سازمان مجاهدین خلق هم تنها سازمانیه که در قانون ایران به عنوان تروریست شناخته شده. یعنی بقیه ما خیلی چیز زیاد داریم، ما مثلا نمیدونم کرد داریم، بلوچ داریم، این ور داریم اون ور داریم، بالاخره ولی هیچ کدوم در سطح قانون ایران تروریست نیستن. خب شما نمیتونید در داخل اصلا کوچکترین حمایتی از سازمان مجاهدین یعنی جزو سازمان تروریستی هستید. خب فرد تروریست هستید، اصلا به محاربی کلا. خب شما یه همچین افرادی اطلاعاتشون کجا جمعه همین تو همین کمپ اشرف. یعنی کوچکترین خلالی تو این قلعه نظامی مردم ایرانه در واقع. اونجا یه درز اطلاعاتی رخ بده، یک چیزی یه افراد نفوذی وجود داشته باشه، پدر اون ده ها هزار نفری که فعالیت میدانی میکنن توی داخل ایران و اصلا خیلی اصلا نمیشناسن کی هست کی نیست، اینا اطلاعاتشون لو میره. ببینید من خودم یه تجربه شخصی خودم حالا چه ارزشی نداره اینجا تو مثلا شما اصلا من نمیشناسید، ولی من یه جایی یه اطلاعاتی دادم به یکی از این الان به خدمت شما هست شود که این آقای سازگار، حالا اسمش هم ببرم، اون موقع نمیدونستم، اون موقع مثلا فکر می‌کردم آدم مثلا براندازه فلان. بعدها که وزارت اطلاعات من دستگیر کرد، از الف تا یه اون هر چیزایی که اونجا منتقل کرده بوده همشو داشتون، همشو وزارت اطلاعات، انگار که من اصلا مستقیم دادم به وزارت اطلاعات. گوش میدید؟ خب ولی شما حالا به اطلاعاتی که مردم ایران میدن به سازمان مجاهدین دارن ارزم به خدمت شما اونجا مدیریت میکنن. اینها شما هر کسی ببینید بعد از 40 سال بیش از 50 سال 60 سال دارن اینا مبارزه میکنن. خب تجربه است. شما نمیتونید مثلا کسی که حالا مثلا تازه 5 سال تازه طرف برانداز شده حالا میخواد مثلا یاد بده به سازمان مجاهدینی که 60 سال داره کار میکنه. ببین اونا هر کدومشون شما میبینین کوچکترینشون حداقل چند سال زندان رفتن.
یعنی تو که خیلی ادعات میشه میگه آقا من تازه برنده هستم، واقعا هم فعالیت کردی، یعنی امثال منو دارم میگم، حالا از من بزرگتر هست، باید به دو زانوی عدد بریم اونجا پیششون بشینیم آقا چیه تو، من بیام بهمون بگم آقا تو این کارو بکن. حتی ممکنه مثلا یه اشکالاتی هم داشته باشیم ولی باید اینها رو در طول زمان بفهمیم. بعد میگذره میبینیم من مثلا فلان، من خودم مثلا همین آقای محمد اومد اینجا گفت صحبت حجاب و بیجاب و اون اوایل همین صحبت رو میکردم من، نه تو کلاب هاست با مثلا دوستان موجود، گفت چقدر خوب میشه این مریم رجبی بیاد رو سرش برداره. من خودم هم چون خود اصلا نه مسلمونم نه اصلا من کافرم خب کلا خب، ولی بعدها الان در واقع حداقل الان نظرم اینه که ببینید این حجاب برای اون هسته ارزم بخد اون حفظ پرنسیپ برای سازمان مجاهدین مفیده، متوجهی؟ حتی مثلا من ممکنه مثلا حجاب اعتقاد نشم ولی اون یه پرنسیپی به دست آورده، یه این رو کنار بذاره بیشتر به ضررش تموم میشه. حالا مثالش مشهورش همون سیبیل هیتلر دیگه. به هیتلر گفتن آقا شما حالا شاید دوستان بعدشون بیاد این مثال میزنن، گفتن آقا شما چه سیبیل مدلت فرق نمیزنید یه مدل دیگه بزنید یه جیبه. آقا من مردم اینجوری، من اصلا من همین دیگه این پرنسیپ منه. خب شما این بحثای نمیدونم حجاب و پجاب و اینا اصلا اینا رو بذار کنار. آقا ببین کارشون چیه؟ کارشون اینه که دارن سازماندهی میکنن و بیشتر ضربه به چه در داخل کشور چه در خارج کشور به رژیم زدن، اونم در طولانی مدت. ببین شما ممکنه بتونی 5 سال بجنگی، الان این گروه اپوزیسیون ها رو ببین همه عمرشون کلا 5 سال 10 سال. خب اونایی که تازه فعالیت میکنن نه مثلا رضا پهلوی که اون مثلا میگه فعالیت کردم، بعد فعالیتش میبینی بررسی میکنی میبینی چیه، یه اولین فعالیتش میگه نامه زده بود خمینی. رودسری عزیز اگه یه جنبندی هم بکنی سپاسگزار میشم ازت. سخنان بسیار شیرینی میگید، بفرمایید. خواهش میکنم. عرضم به خدمت شما که ببینید دیگه حالا من فقط همین رو بگم که شما اگر چیز رو اشکال دارید، خب منم مثل شما خیلی اشکالات داشتم به سازمان مجاهدین، خب ولی اجازه بدید که اونها با تجربه بالاترشون تصمیم بگیرن، آزادی خودشون رو داشته باشن. اگر اومدن آزادی شما رو محدود کردن بگید اوکی، ولی اونها که اصلا نمیگن که آقا همه مجبورید نمیدونم چادر. اتفاقا یه میدونید که یکی از اعضای خانواده نزدیکان خود، یعنی مثلا بگید در حد مثلا چه بگم حالا خود نزدیکان درجه یک خانم رجبی و اینا همشون بی حجاب هستن. خب تو کارهای شخصی هیچ کار نداره اصلا. اگر میخوان به عنوان نیروی سازمانی عمل بکنن، خب اونجا آقا یه لباس خاص خودشونو داره، دیسیپلین خاص خودشون، یعنی طرف فرضاً مدت ها توی کم بوده میخواد بیاد بیرون، خب به خاطر اطلاعات که اونجا هست همینجوری مثلا اجازه نداره که از اون قلعه نظامی خارج بشه که مثلا سرعت 5 ماه 6 ماه نمیدونم 3 ماه میبرنش یه جایی که اطلاعات جدید بهش نرسه، اطلاعاتش سوخت بشه که اگه رفت بیرون بخاطر ممکنه توسط رژیم هم خریداری بشه، اطلاعات داغ نداشته باشه. خب در واقع یک نگاه درست اگه داشته باشیم میتونیم درک درستری داشته باشیم به اینکه چرا مثلا یک رفتار خاصی داره. مرسی رودسری جان، سپاسگزار از گفتار بسیار شیرینت. یه جمله دیگه من به گفتار شما اضافه بکنم که سازمان مجاهدین ضمن اینکه یک سازمان با دیسیپلین و مقاوم و استوار هست و یک نیروی انقلابی در مبارزه با دو رژیم هست، مورد قبول همه احزاب و سازمانهای سیاسی همردیف مبارز در واقع در هر دو رژیم هست. یعنی یاران احزاب و سازمانهای سیاسی با اون موافقن و اون جز متحدین خودشون میدونن، به همین دلیل نمیخوان که اون در این اتحاد قرار بگیره، به همین دلیل بر اون تهاجم کردن. سپاسگزارم. لطیف عزیز بفرمایید، خواهش میکنم.
دوستان عزیز، همه احزاب و سازمان‌های سیاسی از جمله حزب چپ امروز براشون بیانیه حمایت دادن و از اونا حمایت کردن و همه این حمله رو هر شکلش رو محکوم کردن و قشنگ توضیح دادن که برای چی این حمله انجام گرفته. خواهش میکنم بخونید. من بیانیه حزب چپ دو بار در اینجا خوندم. جبهه متحد بلوچستان ایران هم من بیانیه‌شو خوندم. دوستان بلوچ هم اومدن، دوستان عرب هم اومدن، همه ملیت ها از سازمان مجاهدین دفاع کردن. لطیف جان بفرمایید، خواهش میکنم. ببخشید که به درازا میکشه، برای که جان گیلمر جان بخوای چیزی بگی بفرما. گیلمر جان بفرما. یه دو سه نکته. یکیش این که یکی از معجزات این واقعه این بود که ما برای اولین بار آقای روسری توی استیج بودیم و با هم دیگه نظرات یکی داشتیم. این خودش یه نشانی مبارکه. واقعا این شرفی رو که این بچه‌های مبارز نشون میدن اونقدر قویه که همه اختلافات رو موجب میشه میذاره کنار. یعنی به قول روسری هممون باید زانو به ادب بزنیم زمین جلوی این همه رشادت و تداوم توی مبارزه. اینکه یه دفعه یه شبه یکی انقلابی بشه و یکی برانداز بشه و پس فردا دوباره بیفته تو بغل رژیم، اون خیلی ارزشی نداره. این تداوم مبارزه است که به قول رودسری باعث میشه که هممون زانو بزنیم. یه چیز دیگه میخوام بهتون بگم عزیز جان. یه اتاق دیگه هم الان تشکیل شده، بچهای کرد گذاشتن و در حقیقت در مورد این میلیتاریزه کردن کوهسالان دارن حرف میزنن. اونم به نظر من به همین اندازه جنایتی که توی آلبانی اتفاق افتاده مهمه و من خواهش میکنم موقعی که میخوای اتاقتو ببندی لینک اتاق اونا رو بذاریم بالا که بچه ها برن از اینجا مستقیم برن اون اتاق و بدونن که ما در مورد فجایعی که تو کردستان هم رخ میده بی تفاوت نیستیم. همین خواهش رو ازت دارم که در مورد مبارزات توی بلوچستان هم سعی بکنی اینا رو هم تداومش رو داشته باشی. واقعا این جمعه های سیستان بود که هر جمعه میگفت مرگ بر ستمگر، چه باشه چه رهبر. این خط رو واقعا بلوچا واسه ما هر هفته تکرار کردن، شعار سازمان بود و الان ما داریم میفهمیم که چقدر مهمه که ما بفهمیم که دشمن اصلی ما یه عقبه‌ای داره، کتاب منظرپور و سلطنت و یاسمین و همه اینا امتداد داره. درود به همه اونایی که به مبارزه و آزادی خواهی و ارزش قائلن. من یه چیز مهم دیگه هم بهتون بگم. رژیم آلبانی حدود 1 سال 2 سال پیش کلاً به خاطر حملات سایبری جمهوری اسلامی با جمهوری اسلامی قطع رابطه کرده. یعنی تمام دیپلماتاشو اخراج کرده و بزرگترین آسیب دیده از جمهوری اسلامی به صورت دولتی خود رژیم آلبانی بوده. پس در نتیجه اینکه بخوان دشمن جمهوری اسلامی رو الان سرکوب بکنن هیچ چیزی نیست بجز اون چراغ سبزی که همه دوستان به خوبی اشاره کردن. آمریکا داره بهشون نشون میده، ولی ما سال 88 یادمونه وقتی دیدیم که دولت آمریکا میخواد روی رژیم یک دست ایران احمدی نژاد میخواست باشون مماشات کنه، گفتیم اوباما یا با اونا یا با ما. این دفعه مطمئن باشین پشت مجاهدین، پشت کردا، پشت بلوچا همه مردم ایران هستن و بازم بهشون میگن یا با اونا یا با ما. اینا انتخابی به جز این ندارن که به صد. بله سپاسگزارم. به هر حال همه رشته های حکومت ملایان پنبه شد و برای ملت ایران ثابت شد که سازمان مجاهدین خلق ایران با هیچ ابرقدرتی سازش نکرده، بلکه مورد تهاجم همه قدرت‌های غربی قرار گرفته، از امریکا گرفته تا فرانسه، از فرانسه گرفته تا آلبانی و دیگه و تا سعودی و دیگر کشورهایی که اقمار غرب بودن. سپاسگزارم، مرسی. ما نیم ساعت دیگه رومو داریم. اگر آمدی دوباره گیلمر جان اون لینک کردها رو بفرست برای من که بعد در نیم ساعت همه میریم اونجا، همه به توافق میریم اونجا
و بعد 100% روم حنیف عزیز ادامه خواهد داشت شب. سپاسگزارم. اون چیزو بذار، ما نیم ساعت دیگه روم میبندیم. دوستانی که سخن دارن هر کدوم 3-4 دقیقه سخن بگن. سپاسگزارم. از لطیف جان سخن نگفتی شما، لطیف عزیز گل من. لطیف جان ما منتظرتیم. لطیف عزیز. بعد روم من اگر لطیف جان سخن نگفت میذارم در خدمت علیرضا جان که سخن داشتن، ما داشتیم توضیح میدادیم، یا آقای کوشنده اگه بخوان حرفی بزنن. ام عزیز هم سخن نگفتن. ام عزیز شما سخنی دارید بگید؟ ام آی عزیز. ام آی عزیز. ام گل. نه. جناب علیرضا، استاد علیرضا جان شما هستید؟ بله، با سلام. بله بفرمایید، خواهش میکنم. با سلام مجدد. اینجا مسائل متعددی مطرح شد در رابطه با مسئله حجاب و تا آن چیزی که کسانی در رابطه با سازش مجاهدین با فرای پهلوی و تا امثالهم و مسائلی که اصلا به مسائل روز ما بر نمیگرده. همون جوری که خودتون اعلام کردید این روم در رابطه با آن چیزی گذاشته شده که در دیروز در آلبانی اتفاق افتاده. اما در رابطه با مسئله‌ای که گفت شد، نگاه کنید، هر ایدئولوژی، هر تفکر، هر اندیشه‌ای در قالب یک شکلی خودش رو بیان میکنه. بنابراین همون جوری که در درون تشکیلات مجاهدین برای مردان اونها خب یک اصول و چارچوب و در واقع بر اساس اساسنامه سازمان وجود داره، برای خانوما هم همین اصل وجود داره. اما آیا تا کنون این حجابی که زنان مجاهد خلق داشتن مانعی، ردایی در مسیر مبارزه اونها ایجاد کرده؟ آیا باعث شده که اونها در مبارزه کدام سازمان و جریانی بوده که به صورت این چنین گسترده زنان رو به عرصه مبارزه کشونده، به اونها در عرصه حتی استفاده از سلاح‌های سنگین همچون تانک و نمیدونم چه کارهایی که فقط از عهده تاریخاً از عهده مردان در همه جنگ‌ها بر اومده، حالا این سازمان مجاهدین خلق ایران این رو در عرصه زنان هم برداشته برده. اصلا در تاریخ مبارزات بشر شما اصلا نمیتوانید اون رو ببینید. بعد دوستانی میان میگن که آقا چون مجاهدین حجاب دارن بنابراین این حجاب دارای این چنین اشکالی هست و دموکراتیک نیست و نمیدونم این چگونه است. آیا از یاد برده ایم که همین مجاهدین در اول انقلاب که خمینی حجاب اجباری رو در واقع اعلام کرد چگونه در مقابل اون وایستاد و दुनिया इज्जत गंज
बहारानी बिचार कश्तो के शारानी बिचार चलेंगा हाथा माड़िया सावट किनारानी बिचार द्राही जिहाने गोहरेंगंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरेंगंज बलूचिस्तान में सोगेन पमातानी ग्वरान बरजाइदारे संगरान मागोवती शी सरा गोकुचे गोको हो जिरान द्राही जिहाने गोहरेंगंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरेंगंज बलूचिस्तान में बेपा मड़ाई नो हतान बंदे बलूची सन्नतान नेले इदाबी कोन्नता जुल्मे नाराज़ीन चोहतान द्राही जिहाने गोहरेंगंज बलूचिस्तान में दुनिया सदगंजी दरेंगंज बलूचिस्तान में सोगन बलूची ब्रातिये तंजानी शूदेन